سلام و درود به شما هموطنان عزیز و به نهایت مهربان. خوش آمدید به برنامه نوبتی ما که این برنامه نامگذاری شده است سوگند به قلم. همه شما را خوش آمدید میگویم و موضوع امروزه ما خیلی موضوع جالب خواهد بود. این موضوع درباره این خواهد بود که اگر رفت و امروز مثلا امام الرحمن مرد، در جای او کی میشیند، کی پرزیدنت می شود و حالت تاجیکستان چطور تغییر می‌یابد. در همین موضوع امروز صحبت خواهیم داشت و چون که شما میدونید دوستان عزیز، من یک ماه می شود که کمی فعالتر هستم و از دوستانی که نواری جنگ زنبور با شاهدانا رو تماشا نکردن خواهش میکنم اون نوار رو تماشا کنین و با دستگیری شما دیده شدین که انشالله که این سومین برنامه است که ما در پخش زنده پیشکش شما میگردونیم و اگر که صدای من خوب بشنوین خواهش میکنم که برای من تذکر بتین که صدا من خوب میشنوین. صدای من دارین برادرای عزیز؟ اگر صدای من داشته باشین خواهش میکنم که بنویسین که صدای من خوب دارین. خوب دوستای عزیز، موضوع امروزه ما موضوع جالب خواهد بود. انشالله که فراموش نکنین که این پخش زنده را به تمام دوستان و نزدیکان خود روان بکنین که یک صحبت خوبی معنوی داشته باشیم که از این صحبت همه ما و شما بتوانیم هم استفاده معنوی و هم یک استفاده ببریم که در آینده از این صحبت ها یک فایده باشد، چون همیشه کاری که ما میکنیم به خاطر او است که در آینده ملت بتواند که بدون ای که یک نفر او را راهنمایی کند خودش راه خودش پیدا بکنه چون که دنیا در عوض شوی هست و مقصد ما هم از این برنامه ها این هست که مردم تای پاپا بکنیم که خود به حال خود بتونن کارهای خود انجام بدن، از حق خود طلب بکنن و همین خاطر است که ما امروز در پخش زنده با شما هستیم. دوستانی که میخواهید صحبت بکنین میتوانین که داخل برنامه بشین و همون لینکی که من گذاشتم فکر میکنم که شما میبینید و میتوانید که انشالله در اینجا با ما در صحبت باشید. خوب، این هفته یعنی پر اخباری بود، بسیار چیزها در این هفته گذشت و چنانکه که ما و شما میبینیم روز تا روز سیاست تغییر یافته ایستاده است و جهان نیز تغییر مییابد، چون که عصر 21 خوب یک دهش گذشت و تغییرات بزرگی را باید انتظار شد، چون که هر یک عصر و هر یک متاسفم هر یک عصر و هر یک سال نوآوری خود دارد و به همون خاطر انشالله که بتوانیم در این افیر درباره همه آن چیزهایی که به ما و شما ربط دارند صحبت بکنیم. امروز ها میبینیم که در کشور ما ظلم و آن کارهایی که نباید بشوند در فوج هستند و مردم روز تا روز زندگیشون بد می شود و از همه حالت که ما نگاه بکنیم مردم ما در یک حالت سخت گرفتار هستند. بله، از این طرف مخالفین و از آن طرف دولت همه کوشش دارند که هر یک نفر به هدف خودش برسه. خب هدف ها مشخص هستند. هدف مخالفین این هست که مردم فهمانه دهی بکنه که مردم در آینده بتونن بدون مشکل حقوق خود طلب بکنن و خوب طرف حکومت هم در کوشش هست که مردم را یک کاری بکنه که مردم هرچه بیشتر ساکت باشن و از حقوقهای خود طلب نکنن و در آن دنیایی که آنها یعنی حکومتی ها برای این مردم آماده ساختن در آن دنیا زندگی بکنن. اون چی دنیا هست؟ اون دنیایی هست که در این دنیا باید که تنها خفی باشد، در اون دنیا باید نوآوری نباشد و این را حکومت عمیق میخواهد که در سر مردم بغنجاند که شما بدون ما هیچ کار کردن نمیتونید و باید حتما ما سردار شما باشیم. و اما ما میبینیم که مردم هم روز در روز سطح سیاسیش بالا رفته است و کوشش داره که همان حق و حقوقی که در دوام 30 سال طلب نکرده بود طلب بکنه و این توانسته است که باعث مشکلات بزرگی برای حکومت بشود و اونها را از همه طرف برای سیاه‌کنی مردم، برای بدگفتن مخالفین کوشش دارن و این هم ما و شما هر روزه میبینیم.
خوب دوستانی که در من کوشش میکنم که نفرانی که داخل استودیو نمیشین بتونم کامنتاری های شما را بخونم. فرمایید دوستای عزیز، کامنتاری داریم بنویسین کامنتاریاتو. و همون یک سوال دیگه هست، همون لینکی که من گذاشتگیم برای داخل شدن استودیو، شما دوستان عزیز میبینین امورا؟ نفرایی که در همینجا هستن میدونن، برادر لیون و دیگر نفرایی که در اینجا هستن کن نگاه کنین، همون لینکی که ما گذاشتیم برای در افیر داخل شدن شما او را میبینین. بله، نوار زنبور این یک ایجادیات خودم بود و کوشش میکنم که بعض ایجادیات کوشش بکنم برای شما پیشکش بنمایم، چون من میدونم که تمامی زندگی وابسته از علم است و وابسته از ایجادیات است و هر یک نفر کوشش میکنه که آن چیزی که در فکر دارد، در عقیده دارد، روی صحنه بیارد و برای مردم بفهماند که اگر که حالت چنین برود مردم تبدیل میشن به زنبور و به قصر شاه حمله میکنن. این یک ایجادیاتی کوتاه بود، اما انشالله که با شما خوش آمده باشد، چون که من دیدم اکثریت تا آخر آن نوار تماشا کردند و کوشش میکنیم که باز این ایجادیات را بیشتر بکنیم و بیشتر بتوانیم که از این ایجادیات، مقصد از این ایجادیات چیست دوستای عزیز؟ مقصد از این صحبت ها چیست دوستان عزیز؟ مقصد از این ایجادیات این هست که ما هم بتوانیم با نقل مردم را در سطح صحبت شو برو ببریم که مردم بتواند فکر بکند، ایجاد بکند و همون فانتزیایی که در داخل خود دارد او را استفاده ببرد. و این برنامه هم ربط به همون فانتزیایی دارد که ما و شما امروز در سر خود میپروریم که مثلا اگر که امروز امامعلی رحمان مرد، فردا در تاجیکستان چی گپ میشود، کیها میان سر قدرت و کیها آماده قدرت گیری هستند. این یک موضوعی هستند که هر روز میتوانند در کشور یعنی با وقوع بپیوندند و این میتواند که یک دیگرگونی بزرگ را بیارد. و مقصدم از این موضوع این هست دوستای عزیز که ما بتوانیم مردم آماده بسازیم که یک نفر دیگر که آمد مردم باز هم مثل همیشه هیکل او را نگذارن، او را تعریف توصیف نکنن و یک باره از اون چاپلوس های، از اون لیسک هایی که همیشه کوشش میکنن که به خاطر فایده خود، به خاطر اینکه یک رئیس جمهور برای آنها وظیفه بده، هیکل میسازند، شعر میگویند و کوشش میکنن که حد اکثر برای خود استفاده برن از این رئیس جمهوری احمق. و خوب ما و شما هم میبینیم. تاج‌الدین اینجا یک برادر نوشته است: منوچهر سلام برادر، همان صحبت های نیم شوخی و نیم جدی را پیش برید، تلفظتان هم به افغان ها مانند کنید. دوستی عزیز، تلفظ خوبی، تلفظ یک چیزی هست دوستا اون وابسته به اون برنامه دارد. بعضی برنامه هایی هستند که تلفظ هایی در کار می شود که در آن همون صحبتی که میکنی، همون صحبت برای همون شنونده در همون موضوع فهمو باشه. این طور نمی شود که مثلا در صحبت عادی هم باید یک آدم صحبت بکنه و در صحبت بعضی چیزها را نقل کردن هم. و همون خاطر ما کوشش میکنیم که اون صحبت های نیم شوخی نیم بازی، اصلا اکثریت فکر میکنن که سیاست فقط باید همین خیلی بشینی، همین خیلی گپ زنی که تمام دیگه تمام مردم بترسن. اول که اکثری اون نفرایی که فکر میکنن که هو اگه تمام با 4 نفر تماشابین تمام دنیا را گرفتن، این اصلا یک کار حماقت است و به همون خاطر این را فهمیدن در کار که این مردم اگر که یک نفر نو آمد، جالبتر آمد، دنبال او را خواهند کرد و از این چیز هم ناراحت نباید شد که بعضی ها مثلا در بعضی موضوع ها خنده میکنن و همون مسخره های سیاسی که در دنیایی که ما زندگی داریم، در این کشورهایی که ما زندگی داریم، در این کشورها بیشتر به اون چیزها تمرکز میکنن و مردم در این باره ها صحبت میکنن. این به خاطر چی است؟ این به خاطر این هست که عادی سازی روابط مردم با حکومت، یعنی حکومت فکر نکنه که خدا هست در بالای مردم. این موضوع ها برای آن لازم هستند که حکومت فکری او را نکنه که برای مردم تمام چیز این حکومت است. نه، مردم خود هست و مردم میتواند که درباره رئیس جمهوری خود شوخی بکند و اون نفرایی که مثلا میگن که ها اجازه نیست که درباره سیاست شوخی بکنی، اون نفر اصلا باید به سیاست نیاین. سیاست خوب از اول نگاه بکنیم که
راهبری کردن یک خلق، او در او خلق همه نوع ایجادیات هست و همه مردم میتوانند که درباره فکر عقیده خود، درباره آن چیزهایی که احساس میکنن، مهم از همه به قلم آوردن اون احساساتی که مردم دارن. وقتی که ما و شما اون احساسی که داریم به قلم میاریم، اون چیزهایی که در دل ما نهفته است به قلم میاریم، برای آینده در کار میشوند. دیروز یک کتابی را گوش داشتم، کتابی صوتی گوش میکنم اکثریت وقت. در اونجا نوشته شده است که از اکثری عالم ها و نفرای نویسنده در یک روز زیاده از 400 کلمه می نویسند. این به آن معنا هست دوستای عزیز که هر چیزی که به قلم بیاید او برای جامعه فایده خواهد آورد. امروز چرا ما گرفتاری بیسوادی هستیم؟ چرا امروز ما گرفتاری آن هستیم که پیشرفت نمیکنیم؟ به خاطر آنکه آن احساساتی که ما در دل داریم، آن احساساتی که در وجود ما و شما هست، اون احساسات را نمیتوانیم روی قلم بیاریم. اکثر فانتزیه ها و آن چیزهایی که در داخل انسان هست، تنها اون را میتواند با کوشش روی قلم آورد. یعنی یک کاری کرد که برای مردم اون چیز شنوا باشه. مثلا اکثریت مردم در فکرهاشون زیاد فکرها دارن، نه فکر میکنن که فلان کارو میکنم فلان کارو میکنم. اگر همو را در یک چیز بنویسه، حتما که با او کار انجام میده، چون که اصلا مغز انسان مثل یک بحر بزرگی هست که در اون بحر همه فکرها کلق و تک میزنن و مثل که ما در اون صحبتی که داشتیم درباره کلق و تک زدن پیشوا، خوب امین ایجادیاتی که من در امین نواری جنگ شاهدان و بازنبور برای شما مثلا پیشکش نمودم، در اون صحبت اگر که شما درک کرده باشید، من گفتم که شاه آنقدر تنبل بود که 4 کنیز بوزبله او را به لب حبس می بردن که تا او آوازی کنه. این به این معنا هست دوستای عزیز که همون نشان داد و همون چیزی که امروز در سیاست کشور ما و شما میگذرد، ما و شما او چیزا میبینیم و میبینیم که تنها همون تنبلی هست و نارسایی همون فانتزیای علمی هست که دولتدارای ما نمیتونن که برای مردم کوشش بکنن، برای مردم کاری را ایجاد بکنن که مردم بتوانند در آینده راه خود پیدا بکنن. خوب اینجا دوستای عزیز کامنتاری های شما را میخونم و در استودیو فعلا یگان نفر نیست. من فکر میکنم که همون لینکی که من گذاشتم شما ببینید، چون این سومین برنامه هست و همون خاطر بعضی از مشکلات هم شاید باشند و آن انشالله که کوشش میکنیم هر برنامه بیشتر و بیشتر آن چیزهایی که ناآموخته بودیم بیاموزیم. و من همیشه در صحبتام میگویم دوستای عزیز که همین نفرایی که شما امروز در اینترنت هستید و کامنتاری هم مینویسید، از شما کرده استادهای بزرگ نیست. یعنی امروز وقتی که همون کامنتاری های همون نواری شاهدان را میخوندم، در اونجا بسیار نفرای یعنی فکر عقیده خود نوشتن که من از آنها چیزی آموختم و همیشه به همون خاطر همیشه تاکید میکنم که دوستای عزیز همیشه کامنتاری بنویسین که از اون این کامنتاری تنها برای خود شما نیست، همه نوارایی که ثبت میشن اون کامنتاری ها را مردم میخونن و اون چیزهایی که در کاری هم برای خود میگیرن و همون خاطر کوشش کردن در کار که اون احساساتی که دارید روی قلم بیارید و برای مردم و برای آینده خود و برای بیشتر ایجادی شدن خود به کار ببرین. خوب اینا کوشش میکنیم که کامنتاری های شما را دوستای عزیز بخونیم. بله خوب لایک میگذارین و باز پخش میکنین، این انشالله که کار شما هست، میتوانین که در اینجا کوشش بکنین و من فکر میکنم که در اینجا تنها ما برنامه نداریم، اما این برنامه اصلا در این روز این برنامه ما بود و نمیدونم که چرا دیگر نفر رو برنامه کردن، اما این همی است سیاست، همی از دوستای عزیز که همیشه باید که در یک کاری که میکنیم باید یک نفر دیگه از اون چیز موتیواسیا بگیره و کوشش بکنه که همون کاری که تو میکنی از دنبال همون کارا بکنه. این یک چیزی عادی هست و چون برای بعضی ها همون استیمولی سیاسی نمیرسه. خوب
چنانه که ما با شما دوستای عزیز تاکید کردیم و گفتیم که همون لینکی که من گذاشتم دوستای عزیز، یک بار از شما سوال میکنم که همون لینکی که من گذاشتم شما همون را دیدین ندیدین؟ چون که در این برنامه نو هستم، به همون خاطر شاید که نتوانسته باشم همون لینکی که برای داخل شدن برای صحبت است بتوانم بگذارم. به همون خاطر انشالله که تماشا کنین، نگاه بکنین که همون لینکی که من گذاشتم به خاطر داخل شدن استودیو هست یا نه. آها، این بله، برنامه ما راستی یک روزی برای خود خواستیم که در آن روز یک روز انتخاب کردیم که در آن روز همه باشند و ما کوشش نکردیم که کسی را برنامه اش را بگیریم. و اما چنانی که میبینیم دوستای عزیز در برنامه هایی که برادرها تشکیل میکنن، خوب شاید که روزهای شود که در یوتیوب همه یک برنامه‌ای داشته باشند و در همون ساعت، اما هر نفر تماشابین خود را دارد و هر نفر همون نفری را تماشا میکند که به دل اون نزدیک است. و دوستانی که امروز در اینجا هستین میتوانید داخل بشوین و با ما هم صحبت باشین انشالله که از اون تمام تشکر برادر لیون کینگ که لینک گذاشته شده باشد در اون صحبت، در اون جایی که برای ما شما در کار است. و خوب میتونین که نفرایی که نمیتونین برآمد بکنین فکر عقیده خود در کامنت ها بنویسین و ما کوشش میکنیم که در همون سوال هایی که شما در همین کامنتاری ها مینویسین جواب بدیم و کوشش بکنیم که یک صحبت خوبی داشته باشیم، یک صحبت داشته باشیم که از این صحبت، چون که من پیشتر گفتم، یک استفاده خوب معنوی ببریم. بله، خدا همه مخالفین رو در پناه خودش نگه داره. بله دوستی عزیز، این اینترنتی همه هست و در اینجا هر یک نفر میتواند داخل بشود و مهم نیست که کدام ساعت کدام وقت، مهم آن هست که مثل که همیشه گفتم، مردم شاید فکر بکنن که اگر در یک جا یک رستوران باشه که در اوج خیلی مردم زیاد بروند و مثلا خریدار زیاد داشته باشه و در برش اگر یک نفر یک رستوران نگه بکشویه، شما فکر نکنین که او آدم پیدا نمیکنه. هر قدر که موضوع زیاد شد، هر قدر که برنامه ها زیاد شد، همون قدر بیشتر مردم سطح سیاسیش بالا میشه و نمیتونی بروی دایجه مردم مثلا فقط از سازی نغزی بپرسی و همون موضوعی که برای خود تیار کرده در اون موضوع باید صحبت کنی. خب امروز آغاز میکنیم صحبتی که باید داشته باشم تا برادرایی که داخل استودیو میشوند، تا صحبت با تمام برادرای عزیز ما میتوانیم که حدس بزنیم در سالهای نزدیک، شاید در روزهای نزدیک، امام علی رحمان از سر قدرت برود و ما میبینیم که در دیگر کشورها مثال عادی همسایه کشور ما هست که اسلام کریموف وقتی که وفات کرد، یک نفر دیگه آمد که اون هم دارد کم کم دیکتاتور می شود و ما کوشش بکنیم که اون حالتی که در ازبکستان آمد برای خود نگذاریم و یک قدم پیشتر بریم، چون این کارها همیشه در آسیای میانه کرده می شوند که یک نفر بمره یک نفر دیگه از پسش میاد و کار همون رو دوام میده. مثل ترکمنستان که مثال در ترکمنستان یک رئیس جمهوری دیکتاتور بر رفت، این دیگرش اومد از او بدتر کرده ایستاده است. به خاطر چی؟ به خاطر که مردم سطح سیاسی خودشو بالا نبرداشتن. و اما ما باوری داریم امروز که جوانان ما و مردم ما کوشش دارن و حرکت دارن که سطح سیاسی خود خوب کنن و فهمش سیاسی خود بالا ببرن و این هم باعث می شود که در آینده ما بتونیم یک حکومتی تشکیل بکنیم که در آن حکومت همه مردم کار بکنن. یعنی یک چیزی مهم است در سیاست و در همون حکومتی که ما شما میگیم، وقتی که حاکمیت مردم باشد، هر یک نفر احساس میکنه که همین حاکمیت من هست و کوشش میکنه که کاری بدی نکنه. اما وقتی که حکومت را تبدیل میدهند به یک حکومت خانوادگی، در آنجا ما و شما خوب میبینیم، درک میکنیم که دیگر کوشش میکنن مردم که یک کاری بکنن که بر ضد آنها باشه، چون که میبینن که آنها به خاطر مردم نیستن، آنها به خاطر ملت نیستن،
آنها برای آینده ملت کاری نمیکنند. همین طور هست دوستای عزیز. وقتی که یک حکومت مثلا خانوادگی می شود و دوام 30 سال یک نفر تنها حکمرانی میکنه، در اونجا دیگر همون فانتزی، همون ایجادیات دیگر نمیماند. آنها یگان برنامه‌ای برای پیشرفت ندارند. برای پیشرفت برنامه داشتن چطور به وجود می آید؟ امروز ما نگاه بکنیم در کشورهای غربی حکومت‌ها و پارلمان و رئیس جمهورهای آنها زود عوض میشوند. این با آن خاطر است که آوردن خونی نو، آوردن همون موتیواسیون در کاری، همون تحریک مهمی که میتواند مردم رو به پیش ببرد. چون که وقتی که ما و شما در یک موضوع، مثال یک نفر اقتصاد شناس است، اگر میآید درباره اقتصاد کار میکند و او تنها فکر عقیدش همو است، وقتی که یک رئیس جمهور مثلا دکتری دندان باشد و فهمش سیاسیش کم باشد، او خوب هم کاری را میکنه که تنها در فکر همون دندان است. اما ما به این فکر هستیم که حکومتی باید تشکیل کرد که در آن حکومت تمام مردم باشند، از همه مردم استفاده برده شود. و اینک هم یک نفر داخل استودیوی ما شد و کوشش میکنیم ان شاء الله به امر از خدا که با این برادری که داخل استودیو شد صحبت بکنیم. و ما خوشحال هستیم از اون که دوستای عزیز شما لایک میگذارین و بازپخش این نوار را میکنین. و چنانه که گفتم دوستای عزیز، من از اول با هیچ نفر، با هیچ مخالف، با هیچ نفر بدی و دشمنی ندارم. این ساعت برای من مثلا خوب اومد، در این ساعت ما برنامه را تشکیل کردیم. شاید هفته‌های دیگر در روز دیگر تشکیل بکنیم که کوشش بکنیم که همدیگر را یعنی چی میگن اون مردم غم نتیم. خوب دوستی عزیزمون برادر محمد علی بفرمایید صحبت کنین. هلو محمد علی بفرمایید صحبت کنین. خوب فکر میکنم که برادر ما برنامه را ادامه دادن میگیریم و چون این کارهایی هم در جامعه به انجام میرسند. و وقتی که ما جامعه میگیم چطور فهمیدن در کار میگیم جامعه شناس است. مردم خود جامعه هستند. وقتی که ما و شما میخواهیم مردم شناس باشیم و آینده یک کشور را در دست بگیریم، در اون کشور همیشه کادرهای نو در کار هستند. هر حکومتی که، هر نفری که فکر میکنه که در دوام 30 سال یا اینکه 40 سال میتواند یک کشور را به پیش ببره، این فکرش فکر خطا است. چرا؟ چون که وقتی که کادرها نمیرسند، وقتی که یک نفر در یک کار همیشه هست، او همون موضوعهای تکراری را تکرار میکند. بله، اکثر مردم از اون جمله مردم آسیای میانه به همون موضوعهای تکراری که بسیارتر لازم هست، بسیارتر نالازم هستند میپیوندند. مثال عادی، مثلا وقتی که ما و شما درباره یک سیاست صحبت میکنیم که او برای آینده کشور است، در او شاید تماشابین زیاد نداشته باشد. چرا؟ چون که مردم ما، مثلا مردم آسیای، اصلا کلی مردم آسیای میانه اگر که درباره فلانی مثلا نمیدونم امیر تیمور فلانی و فلانی اگر صحبت کنی، برای مردم جالب است، چون این کار 1000 سال پیش گذشته است. اما همونه که امروز مثلا آسیای میانه در پیشرفت نیست، از آن جمله کشور ما تاجیکستان، این هست دوستای عزیز که بیشتر میپردازن با آن چیزهایی که برای امروزه و آینده ملت هیچ فایده نمیارن. فایده آوردن برای یک جامعه به او وابستگی داره که آیا کادرها و انسانهایی که در سر اون حکومت هستند برای آینده ای کشور چی برنامه ریزی دارند. آیا آنها با همون فهمیشه که مثلا 100 سال پیش بود حکمرانی میکنند، یا اینکه آنها برنامه‌های نو دارند و میتوانند در آینده برای مردم کاری بکنند. خوب دوستان عزیز، من کامنتاری های شما را میخوانم که ما نگذاریم که مثلا یک نفر نمیتواند که داخل صحبت شود و صحبت بکند و ما ناعدالتی بکنیم، کامنت های اونها را نخوانیم، چون هم اینها را مردم هستند و اینها را میخواهند که کامنتاری و فکر و عقیده آنها خوانده شود. خوب میگذاریم به خواندن کامنتاری. برادر احسان، شما میتوانید که در داخل صحبت بشوین. بفرمایید برادر احسان. الو برادر احسان که شما اینجا هستین میتوانید که داخل استودیو شوین و صحبت بکنین.
احمد بله، یعنی بند ماندن در تاریخ گذشته خود به چی معنا هست؟ اینم باید که تحلیل کرد. بند ماندن در تاریخ گذشته به این هست که مثال بله ما گذشتگان خوب داشتیم، گذشتگانی داشتیم که آنها برای پیشرفت برای علم کارهای زیاد کردند، اما مثل که یک برادر همیشه در فیسبوک در کامنت ها می نویسه به قد گفتن دهان شیرین نمیشود، این هم همو است. یعنی ما در برابر اینکه درباره گذشته ها صحبت میکنیم، ما باید موضوع و همون برنامه های داشته باشیم که برای آینده مردم برنامه ریزی کنیم. وقتی که همون برنامه ریزی نمیرسد و اون جامعه و اون کشور دوچار آن مشکلات می شود که اون مشکلات مردم را به یک زندگی بد راهنمایی میکنن. دیروز یک برادر یک نوار روان کرد، من اون نوار را تماشا کردم، خیلی ناراحت شدم. یعنی یک موی سفید در همون نمیفهم پیش بازار بود چیزی میفروشه، یک کارگری بازار هست یا یک کارگری حکومت هست، داخل میشه یا اونقدر دشنام و تحقیر میکنه همون موی سفید رو که بریشش تحقیر میکنه، به شخصیتش تحقیر میکنه. در همونجا زیاده از 100 نفر نشستن، یگان نفر نمیگه که ای مردک همین کاری تو نادرسته. من کوشش میکنم که از همون نوار پیدا بکنم دوستای عزیز، اگر که بتوانم پیدا کردن برای شما نشان بدم که شما ببینید که در چی حالت مردم قرار دارن که همه در ترسن که آیا آنها باید کاری بکنن یا نه. نگاه کن دوستای عزیز که به همون مرد همون قدر تحقیر و ناسزایی میکنه، یگان نفر هم در اونجا پیدا نمیشه که بگه ای مردکی خوب، آخی این نفر هم حقی همین کشور داره، میگه که دولت طرف فلانت میکنه. یعنی تو این سطح مردم رفته ایستادن که دیگه در اونجا نفر زیاد هست، اما هیچ نفری کوشش نمیکنه که بگه که یه مردکی خوب، آخی همیرم انسان هست، چقدر تحقیرش میکنی. و این موی سفید میگه که آخی تو همه کارو میکنی، اینا ماشین تا آورده در راه مونده، یگون کس یگون گپت نمیگه، چرا که منم یک چیز در همینجا میفروشم میای من اذیت و آزار میکنی. این به همون معنا از دوستای عزیز که مردم این قدر در ترس هست. ما زیاد میگیم که ها اکثر مردم شاید داخل اینترنت هم بگن که ها تمام که ما این کارو میکنیم او کارو میکنیم، اما حقیقت این هست که وقتی که به یک نفر ظلم میشوه مردم هیچ کار انجام نمیدن، میشینن نگاه میکنن که همین کوچ کارش میکنه، فقط میتونن که با تلفن نوار برداری کنن. خدا را شکر که با همینم با تلفن نوار برداری میکنن. اگر که نوار برداری نکنن چی میشوه؟ یعنی یک ظلم آشکار در مابین زیاده از 300 400 نفر آرامانه میاد به یک موی سفید تحقیر میکنه و هیچ نفری هم پیدا نمیشه بگه که یک کلغوس حیوان، آخی همیرم انسان است، همیرم شهروند همین کشور است. نخود که آخی این قدر سطح مردم پس شود که نتوانند که به خاطر حفظ یک موی سفید یک بگذاریم که پرشکستش بگیم. خب در ما مردم زنها را پرشکسته میگن، اما امروز مردم ما خود پرشکسته شده است. بغیر ناله، بغیر شکایت، بغیر گریستن دیگه مردم ما دستانش بسته شده دیگه که کاری بکنه. این به اون معنا هست دوستای عزیز که ما در فکر اون نیستیم که آیا همین رحمانوف ممبره یا نه.
بیاین امروز در موضوع مردن رحمانوف گپ بزنیم. بیاین امروز در اون موضوع گپ بزنیم که امروز خیلی بگذار که این هم ملت به یک سطحی رسید که هیچ کار کردن نتونست. خوب که مرگم هست، زندگی، تولد شدن و مردن یکی از فرضیت ها است. این هم از دنیا میرود و پس مردم ما چیکار میکند؟ آیا با همون دستانی بسته نگاه میکند که چطور به سر هموطنی خود ظلم میشود؟ آیا کوشش میکند که برای حقی مردمش کوشش کنه، مبارزه بره، یا که مثل همیشه میشینه مردم در در پیش کامera صحبت میکنه 4 نفر تماشا میکنه و هیچ کس هم قادر به اون چیز نیست که بگه که ای مرد می کارت بد است. برادر اش شما هم هستین، بفرمایید اگر صحبت داشته باشین. اگر ممکن باشه صحبت کنم. خوب، دیرتر وقتی که آماده شدیم برای من بگین. من در همینجا برادر. میتونین صحبت کنین؟ نه من در همینجا کمتر بنده هستم، در پالین آدم هست. من اکنون با علاقه میدارم، من در همینجا استودیو می ایستم. خوب برادر احسان شما؟ خوب، و چنانه که ما شما نیز در این صحبت‌های خود قید کردیم، خوب نگاه بکنید خطر شما دوستای عزیز که امروز وقتی که بر سر یک نفری که نمیتوند خود حفظ کند، حفاظت بکند، بر سر او ظلم کرده می شود، این به اون معنا هست که هر فرد این ملت باید که در فکر او باشه که آینده این حکومت عوض بکنه، آینده کاری بکنه که مردم در این ظلم ظالمی نمونن. امروز وقتی که به پدرت ظلم شد، فردا به خودت ظلم میشه و فردای پس به فرزندت ظلم میشه و فرزندت میگه که آخه هیچ خیلی پدر بود که حتی اقل پیش از این که در فکر کودک باشه، فکر او را نکرد که همین کودک باید آزاد باشه، فکر او را نکرد که همین کودک بتونه که حتی اقل یک زندگی آرام داشته باشه. ما نمیگیم که باید که هر یک تاجیک در خونش 1 کیلو طلا داشته باشه، ما این را نمیگیم. ما میگیم که هر یک تاجیک در خونش آزادی داشته باشه، آزادی انتخاب داشته باشه، آزاد باشه در زندگیش، در کار و برش، که هیچ کس به او ظلم نکنه. و امروز همین ظلم ها هستند که مردم ما را بیچاره ساختند. وقتی که ملت در یک سطحی هست، در یک فهمیش سیاسیش در یک جای رسیده است که برای حقوق خود، برای طلب کردن آن چیزهایی که از دست رفته‌اند کار نمیکند، پس هیچ کس برای اون ملت چیزی انجام داده نمیتواند. شما امروز نگاه بکنید، اکثریت وقتی که ما در مبارزه اومدیم مثلا 7-8 سال پیش، با این فکر بودیم که خب ما تمام گپ و تمام چیزا به جامعه جهانی میرسونیم، جامعه جهانی کوشش میکنه که ما را مثلا درباره تاجیکستان گپ بزنن، تاجیکستان بگن که این کارو نکه، اذیت نکه. خب تا یک جای موفق شدن برادرها، اما نگاه بکنین که امروز دنیا زور طلب میکنه. وقتی که طالبا امروز مثلا با زور اومدن تونستن با قوه حکومت گرفتن، تمام مردم امروز دوران میگن که خیلی تمام که بیاین اینا بپذیریم که اینها هم حکومت دارن. به خاطر چی؟ به خاطری که آنها زور داشتند. ایره هر یک تاجیک باید بفهمه، ایره هر یک شهروند تاجیکستان باید بفهمه که تنها به نشان دادن کلغوسی، به نشان دادن گردنغوسی، به نشان دادن آن حرکت هایی که به نشان دادن آن که ما میتوانیم یک جامعه را آباد کنیم و نشان دادن که ما نمیترسیم و ظالم در روش میگیم و کار میکنیم که ظالم نتونه در سر ما ظلم بکنه، با این چیزها میتوان حکومت گرفت. بله، با ساختن مردم، در افکار مردم کار کردن، این اینترنت و این صحبتایی که میشن برای مردم فایده آور هستند. اما ما بیایم امروز در فکر او باشیم که اگر که رفت و مردم، یعنی همین بیماری مردم ما که امروز ترس از همین بیماری اگر تبابت نیافت، پس باید یک راه دیگر حتما گرفت، یا اینکه باز هم ما 10 سال دیگه باید بشینیم در پیش کامera گپ بزنیم که آینده در کشور چی میشود. به همون خاطر دوستای عزیز در این باره خوب فکر خود، تحلیل های خود بکنین و این صحبت ها گفته میشن، گپا گفته میشن با او خاطر از دوستای عزیز که شما فکر تو بیشتر شود در این باره ها. وقتی که ما در یک موضوع فکر میکنیم و راهی کشادن اون مشکل هم پیدا میشه و راهی رفع کردن اون مشکل هم پیدا میشه. بدبختتر از هم، یعنی بدبختترین کار همین است که درباره یک موضوع انسان فکر نکنه، درباره یک برنامه انسان بگه که خیلی بگذاریمش فردا کارش میکنم و فردا پس فردا همین خطی روزها وقتها میگذرن. اکثریت مردم میگن که به حالت این ملت باید گریست،
وقتی که ما امروز صحبت میکنیم باید با یک چهره صحبت بکنیم، نشان بدیم که همین کمک در گریه هستیم. بله دوستای عزیز، اما اکثر جوانهای ما که امروز در کشورهای در روسیه هستند و در غریبی هستند، در مهاجرت مهنتی هستند، آنها دارن همون وقتهای بهترین آنها دارد میگذرد، همون روزهای بهترین آنها دارن میگذرند. و امروز اگر ما میخواهیم برای آباد کردن کشور و از بین بردن این حکومت کاری بکنیم، باید با یک جایگی و با آن کوشش هایی که ما و شما میتوانیم که این حکومت را، این حکومتی خانوادگی را برانیم و کوشش بکنیم که مردم خودش در سر حاکمیت بیاید. برادرایی که در اینجا هستن خواهش میکنم که باز پخش بکنین و نگذارین که این صحبت ما همین طور رفتن بگیره. پخش زنده هست دوستای عزیز و من از شما انشالله امیدی را دارم که شما باز پخش میکنین، لایک میگذارین و نفرانی که امروز در اینجا ایستاده هستین میتونین داخل استودیو شوین. و سوال امروز ما این خواهد بود که اگر رحمانوف بمیرد فردا در تاجیکستان چی گپ میشود، چی نوآوری میآید و کی این حکومت را در دست میگیرد؟ آیا مخالفین حاضر هستند که این حکومت را در دست بگیرند، یا اینکه مثلا یک نفر تیار شده هست یا رستم اومدی رئیس جمهور میشود؟ در همین موضوع میخوام انشالله با شما صحبت داشته باشم و بعضی سوال‌هایی هستند که شما اگر آماده باشین در این باره صحبت بکنین داخل بشوین و انشالله که با شما صحبت خواهیم کرد و من از شما سوال خواهم پرسید و شما نیز بتوانید فکر عقیده خود بگویید که برای آینده شما بتونید کادرهای خوب بشین که دیگه لازم نباشه که تنها 4 نفر صحبت کنن، دیگه مردم خودش همه. این مقصد هم از این صحبتایی از دوستای عزیز که ما همون موضوعهایی که در سر داریم برای شما در سرای شما بگذاریم و شما برین در جامعه این موضوع رو تقسیم بکنین. وقتی که مثلا یک نفر یک گپ خوب میشنوه میره با 4 نفر دیگه میفهمونه، این یعنی کار خودش میکنه، وظیفه خودش میکنه. اگر هر یک نفری که ما و شما در اینجا هستیم به خاطر آینده کشور، به خاطر آبادی کشور، به خاطر رفع کردن ظلم، اگر که 5 نفر فهماندهی بکنیم، در آینده کار ما پیشتر و پیشتر میرود. اگر که ما کوشش نکنیم و مردم فهماندهی نکنیم، گپ تنها در همین اینترنت میمونه و تمام دیگه مسئلهش تمام میشود. اما من باوری دارم که انسان‌هایی هستند که کوشش میکنن که برای بیشتر شدن فهمیش سیاسی مردم، به خاطر مثلا یک بیماری را رفع کردن، مردم ما نیاز به چی داره؟ بیماری را رفع کردن نیاز به طبیب داریم و هر بیماری طبیب خود داره و هر طبیب به اون شکل خود تبابت میکنه. و ما امروز هر یک امروز یعنی طبیب های معنوی شده ایم در اینجا و کوشش میکنیم که مردم رو با این سخنهای خود و با این برنامه‌ریزی های خود به فکر بیاریم که مردم بتوانند در آینده همون راهی در کاری خود پیدا بکنن و انتخابی آزاد داشته باشند. یعنی انتخابی آزاد خیلی مهم است. امروز ما نسلی نورس داریم، امروز ما نسلی داریم که در آن کشوری هستند و در بالای سر آنها یک حکومتی آمده است که آنها را هم از سیاست باز می‌دارد و هم آنها نمی‌توانند که انتخاب بکنند. امروز باید ما در این فکر باشیم، اکثری که در اینجا نشستین شاید که از 20-25 سن سال شما زیادتر باشد، سن سال شما شاید نمیفهم از 40 زیادتر باشین، اما امروز یک نسل نوی دارد در تاجیکستان بزرگ می شود و ما حتما باید برنامه ریزی بکنیم که این نسلی که امروز ما در تاجیکستان داریم چطور ما بتوانیم که فهمیش سیاسی آنها را بالا ببریم، عقیده آنها را مستحکم بکنیم که در آینده کاری نشود که این ملت تبدیل به یک ملت شود که از این هم بدتر بشود و سطح غلامی باز هم 100% دیگر بیافزاید و مردم نتوانند که دیگر یک زندگی آرامی داشته باشند. خوب، باز هم دعوت میکنم از دوستانی که میخوان صحبت بکنن میتونین صحبت بکنین. این برنامه تنها به خاطر خود من نیست، این برنامه به خاطر همه شما است. شما دیگه همتون میتونین صحبت بکنین و همون لینکی که من گذاشتم میتونین که از اون لینک استفاده ببرین انشالله که خوب. موضوع حکومت داری هم همین دوستای عزیز. وقتی که ما امروز میخواهیم درباره مردن رحمانوف گپ بزنیم، این به این معنا هست که ما باید آماده باشیم.
آماده ای باشیم که وقتی که این خوتیک رفت با کی در جای ایمی اومده باشه، یا اینکه مردم دیگه به همون خلاصه رسیده است که دیگه بگه که نه ما خودمون باید آینده خود انتخاب بکنیم. اما وقتی که مردم به او خلاصه رسیده باشد که باید خود آینده خود انتخاب بکنه، چرا که امروز در کوشش اون است که آینده خود انتخاب بکنه؟ چرا امروز در باره آینده خود فکر نمیکنه؟ و همین چیزها هستند دوستای عزیز که میتوانند مردم ما را به فکر بیارن که وقتی که ما امروز کار نمیتونیم بکنیم برای آینده کشور، فردا چی میشده باشد. بله این به این معنی نیست که دوستای عزیز ما و شما بشینیم هر روز هم تا گریه کنیم، هم تا ملاقات در دست فقط هم تا گریه و زاری و هم تمام دیگه. نه، به این کارو نمیشه. هر یک کار برنامه‌ریزی داره. اگر من از خودم مثلا وقتی که یک فکر در سرت میاد، وقتی که او فکر نمینویسی، او فکر از سرت میره گم میشه. همین مبارزه کردن هم همین از دوستای عزیزی که وقتی که در پی همون موضوعی که داری در پی هم موضوع نمیره، اون موضوع دیگه از سرت میره. و چون گفتم مغز انسان مثل یک بحری است و فکرها مثل همون ماهیایی هستن که در همونجا کلق و تک میزنن. و همون خاطر بله انسان فکر خود کنترل کرده در بعض موردها نمیتونه. بسیاری از چیزهای در کاره که فکر انسان کنترل بکنه، اما دست برای آن داده شده است که ما و شما همون چیزی که در فکر ما هست قلم رو در دست بگیریم و بنویسیم. بله امروز جامعه دیجیتالی و جامعه پیشرفته که اکثریت مردم برای نوشتن دیگر خودکار روچکه و با گفتی مردم ما استفاده نمیبرند، دیگر با همون کامپیوتر، با تلفن، یعنی به هر سطحی که باشه مهم نوشتن است، مهم ایجاد کردن همون احساسات داخلی است و پیروی کردن از همون موضوع و همون امیدی که انسان داره میتواند که انسان به یک جای برسونه که انسان در آینده راه خود پیدا بکنه. در اینجا ما باید یگان نفر که جای کمبغل عذاب میتن، یک خواهر نوشته است چرا کمبغل عذاب میدهن؟ چرا کمبغل عذاب میدهن؟ امروز زیاده از 95% ما کمبغل است. امروز 95% مردم تاجیکستان کمبغل است و در بالای همین 95% ظلم میشود. به خاطری که مردم برای حق و حقوق خود کوشش نمیکنه. وقتی که برای حق و حقوق خود کوشش نکردی، حتمی است که آنها در سرت ظلم میکنن. اونها یعنی شعار آنها است که زندگی این یک جنگل هست که در اونجا گرگهای زور میتوانند که پیش صف باشن. این شعار آنها است که در این زندگی اگر که گرگ نباشی میخرند. این شعار آنها است. اینها با این شعار پیش میروند و در همین دوام 30 سال اخیر نیز اینها با این شعار پیشرفت کردند و توانستند که مردم به یک سطح بیارن که مردم خود از زرگوش احساس کنن و اونا گرگ. و به خاطری که از زرگوش به گرگ تبدیل دادن مردم باید کوشش کرد، باید برای این کار حرکت کرد. خب برادرایی که در اینجا هستند، باز در استودیو هر نفرید که میخواین، من دیگر شما را شخصا دعوت نمیکنم، کدام نفرید که میخواین میتونین میکروفون خود زیر بکنین، همون کنوبکه را بجخین داخل بشین. یاسمین کمی آز کوشش میکنیم که بمونیم. کمی انتظار باشین. از ما کوشش میکنیم که یک مدیراتور بگذاریم برای چت، به خاطری که اکثر مردم با فکرم شکایت دارن و همون نفرایی که مدیراتور میشن خواهش میکنیم که همه را شما بند نکنین، به خاطری که خوب کوشش بکنین که اول دعوت شو بکنین. یک نفر مثلا یک گپ گفت، شاید که فکر دیروز یک نفر شکایت کرده بود مدیراتور عزیز که نوشته بود در کامنتاری که من به خاطری که فکر عقیده خودم رو گفتم در چت محکم کردن. خب این کار رو نباید کرده شود، به خاطری که ما تا حد اکثر بگذاریم که همون مردم فکر عقیده خودشو یک بار بگن یا میدک بتوانن، یعنی به همون سطح بیاین که فکر عقیده خود گفته بتونن و بدون حقارت. خب حقارت کردن یک دو بار تذکر بتین که حقارت نکنین. وقتی که کوشش کردن دیگه گپ شما را نگرفتن، حقارت کردن، میتونین اونها رو بند بکنین. و باز هم اینک زیاده از 200 نفر در افیر ما هست
و فکرم کوشش میکنین برادر عزیز که باز پخش کنین و برنامه نو آغاز میشود و صحبت های جالب نو آغاز خواهند شد، چون دیگر برادرها شاید برنامه داشتن و ما کوشش میکنیم که در این برنامه نه تنها یعنی خود سرزنش بکنیم، ملت سرزنش بکنیم، بلکه برای همون بعضی چیزهایی هستند دوستای عزیز که بعضی مشکلاتی هستند که میشود که تنقید کرد. اما وقتی که ما تنقید میکنیم، وقتی که من میگم مثلا اینمی کامera خوب نیست، من باید یک الटरनेटिव داشته باشم بگم اینمیش خوبه. وقتی که ما میگیم مثلا اینمی کاری خوب نیست که اینها میکنن، ما چیزی داریم در برابر این که برای مردم نشون بده که اینی کار خوبه؟ وقتی که ما توانستیم با اون سطح آمدیم که مردم را گفته بتوانیم که اینی کاری خوب است، اینی کاری بد است، در اونجا ما در آن وقت ما میتوانیم که پیشرفت بکنیم. تنقید کردن کار خوب است، ما باید تنقید بکنیم و هر یک نفری که امروز میخواهد در سیاست باشد باید تنقید پذیر باشد. اما وقتی که ما تنقید میکنیم، وقتی که من میگم فلان کتاب خوب نیست، باید که در فکر او باشم که برای اون نفر یک کتاب پیشنهاد بکنیم که اینمی کتاب خوب است. از اون کتابی که مثلا تو میخونی خوب نیست، این کتاب بگی بخون. یعنی در برابر تنقید کردن و ایراد گرفتن ما باید برنامه داشته باشیم و فکری دیگری داشته باشیم که او را برای اون نفر فهماندهی بکنیم. وقتی که امروز ما میگیم این رئیس جمهور برای تاجیکستان خوب نیست، در دوام 30 سال خوبی ها نکرد، و ما باید برای مردم پیشنهاد داشته باشیم، بگیم که امروز مثلا اگر در تاجیکستان این حکومت از بین رفت، حکومت نو آمد، در آن حکومت نو چی کارها باید به انجام برسند؟ اولین کاری که کرده میشد او باید چی باشد؟ این باید فکرهای ما را مشغول بسازه که وقتی که این حکومت از بین رفت، وقتی که این خانواده از بین رفتن، اینها رفتنی هستند. حاکی است که هیچ حکومت، هیچ ظالمی در این دنیا ماندنی نیست. ظالم ها، نفرایی که ظلم میکنن، تنها زور آنها نمایان است، اما در قلب های مردم محبت آنها نیست. آنها نمیتوانند با زوری محبت خود در دل های مردم بگنجانند و هیچ با اون هدفهایی که آنها دارن. یک ظالم هدفش چی است؟ هدفش این است که از او بترسن، او را احترام بکنن. وقتی که یک نفر در زندگی کسی احترامش کردگی نیست، از رئیس کلخازی که یک بار رئیس جمهور میشوه، او فکر میکنه که تمام دنیا باید او را احترام بکنن، تمام مردم باید او را احترام بکنن. و نارسایی احترام وقتی که انسان مثلا در یک عائله تولد میشه و او را هیچ نفر احترام نمیکنه و یک بار در سر قدرت میآید، این به اون معناست اگر سطح معنویش خوب نباشه. ما داشتیم اکثریت مردم، اکثریت شاهها و پرزیدنت هایی که از یک خانواده فقیر بودند، اما سطح معنوی آنها که خوب بود، آنها توانستند که کشور و مردم خود پیش ببرند. این به اون معنا هست که ما باید برای پیشرفت معنویت مردم، برای مستحکم ساختن روحیه خوب مردم کوشش بکنیم و این کوشش ها میتوانند که مردم آماده بسازند که حتی پسر یک دهقان هم بتواند رئیس جمهور بشود، اما او رئیس جمهوری نه که به سطح همون دهقانی فکر بکنه. یک رئیس جمهوری باشه که فهمیشش خوب باشه، علمش خوب باشه و بتونه که در آینده مثلا بگه که حاضی ما در تاجیکستان وقتی که درباره تاجیکستان صحبت میکنیم، شاید اکثریت به این باور باشن که خیلی این حکومت از بین رفت و برنامه چی است، باید چیکار کرد برای پیشرفت مردم، چیکار کرد، چیکار باید کرد. این همین سوال شاید که ذهنهای شما را بم بکنه و یک نفری برای ما در کار است که بگه که مثلا اولین روزی که من مثلا یک پیشنهاد دارم، پیشنهاد خدمه و فکر عقیده خدمه، وقتی که این رئیس جمهور از بین می رود و یک حکومتی به سر دولت میاد که یعنی مردم در حکمران است و نفری میخواهد که رئیس جمهور شود، اول در فکر او باشد که این حکومت، این دولت داری و این وظیفه ها برای همیشه برای او نیستند و او از شکم مادر به خاطر این وظیفه تولد شده نیست. و چیکار بکند که مثلا یک کشور برای پیشرفتش کاری بکنه. مثال وقتی که من فکر عقیده من همین است که ما اول باید در فکر او باشیم که یک کشوری پارلمانی داشته باشیم که در اون کشور از همه ناحیه ها نماینده باشه که اون نماینده ها بتونن در آینده کوشش بکنن. مثال یک نفر اگر از ناحیه از کوهستان باشه، اون میدونه که مشکلات کوهستان چی است، اون میدونه که مثلا در فلان جا فلان چیز نمیرسد.
یک متخصص مثال در کوهستان اکثریت مردم مشکلات کوپرک سازی دارند. اکثر وقتی که آب میآید سیل میشود مردم کوپرک ها اینو از بین میروند و راههای اونها خراب میشوند. باید در کوهستان یک متخصصی گذاشت که اون متخصص نماینده مردم باشد و اون مشکلات مردم از پیش ببینه بدونه. وقتی که مثلا یک نفر از ته دشت میآید یک جایی که اصلا در اوجا سیل اومدگی نیست، برای او هیچ قابلی درک نیست که در کوهستان مثلا چه خیلی سیل میآید. یک مثال عادی هست و ما میتوانیم که در آینده در حکومت آینده برنامه سازی داشته باشیم و در اون برنامه سازی از هر یک ناحیه همون مردمی همون ناحیه را بگذاریم که اون مردم برای آینده کشور خود، برای آینده همون رایونی که هستن، همون ناحیه‌ای که هستن کوشش بکنن. در این حالت میشوه که مثلا مردم با او سطح برسن که بگن مثلا این مشکل ایجاد شده است، فلانی تو رئیس هستی، بیا همین مشکل ما حل بکنیم. وقتی که یک نفر در دوشنبه نشسته است و نمیدوند که مثلا در فلان جا چه مشکلاتی میتواند به پیش بیاد، در فصل سرما، در سردی، در گرمی چی گپا در اونجا میشه و او هیچ درکی این کارا نمیکنه. به همون خاطر من به این باور هستم که ما تمام قدرت را نباید در دست رئیس جمهور بگذاریم، نباید رئیس جمهور قدرت را در دست خود داشته باشد. یعنی امروز شما نگاه بکنید که تمام قدرت در دست یک نفر است و این نفر میتواند که مثلا هر یک نفر ما و شما وقتی که از خواب بیدار میشیم شاید که با خنده خوب بیدار نشیم، یک فکری در سرمون باشه، شاید که عصبمون خوب نباشه و در همین حالت میتونیم که یک کاری بکنیم که درست نباشه، یک کاری بکنیم که به یک نفری که مثلا اصلا از خوابش خوشحال بیدار شده است با اون نفر اصلا این کار درست نمیاد. این به اون معنا است که وقتی که ما یک حکومتی بتونیم بسازیم که در اون حکومت تمام مردم باشند و تمام قدرت در دست یک رئیس جمهور نباشد، در اون وقت مردم احساس میکنه که میخواه برای کشورش کاری بکنه و کوشش نمیکنه که همه با یک جایگی با فرزند و همه چی کوچ ببنده به دیگه کشورها. خوب زیاد اینجا صحبت کردم چون میبینیم که مردم در اینجا هستن و آماده صحبت حاضر نیستن. خوب ما را مجبور نمیکنیم یک نفر که بوره صحبت بکنه. باز هم یک بار تاکید میکنیم که در این برنامه ما موضوع این هست که اگر رئیس جمهور بمیرد، امامعلی رحمانov بمیرد، در آینده کی رئیس جمهور میشود و کیها میتوانند رئیس جمهوری را بگیرند و حالت تاجیکستان چطور تغییر مییابد. این هست موضوع امروزه ما و در این موضوع هر یک نفر شما با این لینکی که در اینجا گذاشته میتوانید داخل بشوید و با ما صحبت داشته باشید. یک کمی صبر کنید دوستای عزیز که من برای همین چت یک مدیریت بگذارم تا اینکه کمی صبر کنین که موضوع چت مردم کمی ناراحت ساخته است. خوب بابی دانه من شما را مدیریت رو گذاشتم و کی بود در اینجا یک خواهر دیگه به فکرم نسیمه موسوی و بود، او را مدیریت رو گذاشتیم. خوب مدیریت را کوشش نکنین که مردم به خاطر عقیده آنها به خاطر فکری آزاد آنها بند بکنین و با او در او کوشش نباشین که
همه را بم بکنین، بگذارین بعضی مردم فکر عقیده خود بگن. اگر که فقط من تنقید بکنن، اگر شخصیت من تنقید بکنن هیچ مشکل ندارد، یعنی حقارت نکنن، همین خودش بسنده است. در اینجا یک نفر داخلش برادر انصار میخواین صحبت کنین. فرمایین. السلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. شما موضوع امروزه ما را خوب به فکرم که متوجه هستین که چی موضوع داریم. نه اکا من نه همه برای افیر شوقتی محمد اینجا آمدم که تا اینجا با چیگاه باشه. ماشاءالله بهترین. خوش آمدین دوستی عزیز. برنامه امروزه ما، موضوع امروزه ما این هست که من در اینجا سوال گذاشتم که مردم فانتزیا بکنن، مردم ایجاد بکنن در فکر عقیده خود که آینده کشور چی طور میبینن. و این سوال مهمش همی است که اگر رفت و امروز رئیس جمهور امومالی رحمانوف مرد، فردا این کشور کی باز دوباره بگیم که کی به سر حکومت می آید، کی رئیس جمهور می شود؟ آیا با فکر شما مردم می توانند که خود یک رئیس جمهور انتخاب کنند، یا اینکه باز هم مثل ازبکستان می شود که یک نفر رئیس جمهور بود، باز یک نفر دیگر اومد که اون هم به دیکتاتور تبدیل شده ایستاده است، یا اینکه مثال ترکمنستان که در ترکمنستان هم یک رئیس جمهور بود که او هم دیکتاتور بود و یک کسی دیگر اومد که اون اصلا از اون گذراند، یعنی هم سطح زندگی مردم پس شد و همون فانتزی های ناسالمی که دارد با اون فانتزی هاش پیش رفته ایستاده است. با فکر عقیده شما که امروز مثلا فردای امومالی رحمانوف مرد، بعد چند روز در اخبارها اعلان کردن که رئیس جمهور نیست دیگه، با فکر شما حالت تاجیکستان چطور تغییر می‌یابد و چی کارها به انجام میرسند؟ در همین باره میتوانید که صحبت کنیم. خب واقعا جو یا خیلی همین دعوتهای سرید نیازه например Россия, Узбекистан, Туркменистан یا همش دولت‌های دیکتاتوری هم خداوند که همین رحمانوف بگیرد پرزیدنت آینده کشور خود ما باید خلق ویبر کنیم. همین خلق همه سرجم شده یک آدم را انتخاب کنند که بگوی در سر ما صاحبی کردن تا نه که در سر اویله خود. وقتی که ما رئیس جمهور را انتخاب میکنیم او باید در فکر خلق باشد، نه که در فکر کیسه خودش، نه که در کیسه بانک‌های شویتس یا امریکا پر از پول کند که وقتش که شد سمالیتور سال شد پرد بره. این خیلی نادولتی را باید مردم احتیاط نکنه. باید مردم خودش بیدار شده دیگه. خودش مردم میداند که کی را انتخاب کنه. یعنی شما با این فکر هستین که این مردم بیدار شده است. همین سطح مردمی ما با فکر شما بیداری مردمی ما چی فرقیتی از بیداری مردمی ازبکستان داره که اونجا هم یک رئیس جمهور آمد که امروز دارد کم کم دیکتاتور می شود و این هم ما و شما در ترکمنستان دیدیم و من از اون میترسم. یعنی میخوام همین جواب همین سوال بگیرم که آیا در کشور ما و شما وقتی که رئیس جمهور مرد یا اینکه ایواز شد، اون نفری که بر سر قدرت می آید آن هم به مثل ای همون کارا را پیش میبرد، یا اینکه مردم به همون سطح هست که همون روز که رئیس جمهور مرد در کوچه ها ببرن بگن که دیگه حکومت داری شما تمام شد، امروز میخوام مردم حکمرانی کنه. چی طور میشوه که مردم به همین حالت آورد؟ آیا با فکر شما دارین همون فانتزی که کمی مثلا بگین هر چیزی که مثلا در فکر شما میگذرد، شاید که یک جمله در همون مابین مهم بیاید که برای آینده در کار شود؟ بعد رئیس جمهور اکی مردم ما باوری کامل دارم که یگان اهل اولادی رحمانوف دیگه پرزیدنت کردن نیست. یگان نه بچه شد نه داماد شد. باید مردم خودش انتخاب کنه که مردم خودش بیدار شده که میدونه که کی را انتخاب کنه. ما نباید یک آدم را انتخاب کنیم که بر ضرر دولتی ما باشد، بر ضرر مردمی ما باشد.
عصر 21 شده مردم حول هم جنگ 92 93 رو میگن. ما که خودم 96 هم مردای از میره می گاو میزنم میگو همه دولت افغانستان رو ندیدیم سال 92 93 به خاطر تونیزه. آخه ما چیکار داریم به سال 92 93؟ ما امروز زندگی کنیم فردا رو بسود. نمیدونم اکی منوچهر کریستوانی خیلی جواب چم که نمیدونم. نه خب شما یک کوشش کنید فکر کنید مثال یک کمک میکنم. اینا می صبح شما بیدار شدین که مثلا پیاله چای خود با یک پیاله عسل نوش جان کردین و زنبورم در اوج شما را غم نداد. شما یعنی پیاله چای خود نوش جان کردید و یک لبی نون با یک پیاله عسل مثلا نوش جان کردید و زنبوران شما غم ندادن. شما از خواب بیدار شدین که همه خبرش شنیدین که این رئیس جمهور نیست دیگه. این تاجیکستان امامعلی رحمان مثلا در اخبارها میاد که بعد دیگه همون نفرایی که همون ژورنالیست‌ها و روزنامه‌نگارایی که میگن که پیشوای ملت، اساسگزار صلح و وحدت، رهبر معظم ملت، دیگه نمیدونن چی بگن. آخه نه میگن که خی اینا در آخر هم گپشو میگن که امروز رئیس جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان فرزند نافرزانه ملت وفات کرد. این در همین حالت چی گپ میشوه؟ و فکر شما باز هم یک نفر جایگزینی اون میکنن؟ نه مثلا دیگه رستم میاد مثلا تابوت پدرش میورداره میروه در بگیم که گورو چوش میکنه میگه که نه این خی تمام پدر ما بردم این از این بس رئیس جمهور من هستم. همین کار با این که رحمانوف مرد تو ای خود خستی شما از خواب خستین چای نوشی جان کردین میرین در کوچه میفروین میگن که ای مردکو ما دیگه تمام بس. همین مردم به همین سطح اومگه که همین رحمانوف مرد یکی مثل هم زنبورا و روی بفروی و بخیزه در میدان آزادی جمع شوه. همه میخیزه در میدان آزادی. نه که بچه این پرزنت کردن نمیخوان. این همه مردم وقتی که این رفتیم رئیس جمهور شدیم بچه اینمی رئیس جمهور شد. این رفتیم این بچه اومد رحمان میگه که با احترام همه شما یک کاغذ در دستش مثل پدرش همین تا 150 اوکی کدام وقتی که اومد او اگر گوید که من پرزیدنت دلنیش شما میشم آخر این خلق اعتراف نمیکند دیگه دولت آزاد میشه. همه سخن حق این سخن آزاد شد میگوید. آخه خیلی بگذار که مردم سخنی آزاد شد گفت. مردم همه که راضی نمیشه همین ناراضگی خود چخیل نشون میده. باز هم در اینترنت افیرها میشه برنامه یکه شوکت برادر یکه محمد اقبال و دیگه برادرها هم کس هم جمع میشن باز تحلیل میکنن که چی گپ میشه یا اینکه مردم بیرون میشن میرن میگن که تمام دیگه که این حکومت از بین رفت. با احترام همه کسایی که دیگه هستن از این روز پس حکومت در دست مردم است. با فکر ما که جان بعدی که او گذشت مردم همه سرجام میشن. با فکر ما میگن که اگه حکومت در دست خلق باید باشه نه در دست یک عائله. با فکر ما شخصیت خود شما اگر در تاجیکستان خیلی شما در تاجیکستان شاید نباشین این همین روز شما در غریبی هستین تا همین شما چیکار کردن میتونین به خاطر همین خیستن خلق؟ این بعد وفات رحمانوف شما برای خیستن مردم چیکار میکنین؟ خانه زنگ میزنین پدر مادر روان میکنین به کوچه ها یا اینکه خود پرواز میکنین شاید اون وقت پروازها بند شون؟ چی کار کردن میتونین؟ شخصیت خود شما اگر ما شخصی سوال بپرسیم. در کوهستانی حاز ما در ارمی روسیه خدمت داریم و کنم میدم در دست ما میدیو فقط همین زنگ زده خانه گفتن ناکاکی بخیزین دیگه جامعه رو بدر کنین برین حقیقتون ای حاضر بعدی و این گذاشتنش هم حقیقتون طلب کنین. ما که در خدمتم. شما در روسیه خدمت میکنین؟ بله کاوازی یعنی کزارم دایوم با همین
افیرای برادرها رو تماشا کرده. شما شرایط صحبت کردن دارین در اونجا؟ اکا جان خیلی برای خیلی صحبت ها ما باید وقت جدا کنیم. وقتی که ما وقت جدا نکنیم ما نمیدیم. برای دیگر فیلم های بیمانی که هست ما وقت میابیم برای برای آزاد، برای حق. ما همیشه وقت میابیم، همیشه. ماشاءالله، یعنی این هم یک باعث افتخار است که یک اسکر بچه تاجیک در دیگر کشور هم باشه، در فکر وطن خود هست. همین است وطن. وقتی که خونه زنگ میزنم اگر خیلی گم میزنم در باره یعنی رحمانов که همین خیلی این میگو بچه هم تو گم نزدم، این بچه هم همش خوبه، آخه کجا خوبه. من همین برادر نمیفهمم که مکو شما خودم چی با همین همسین سال شما ما اکا دارم با دیگه همسایه ها هست که برای چی هم پدر مادر هم همین برادرانی که ای ما کلام بودن تا ایدم حق خودشون طلب نکرده. من این همین ندارم همین برادر ما رو گوش کرده ندارم نمیگیده تا 3-4 ماه میشه. من همه قصد سوال دارم که برای چی مردم حق خودش طلب کردن نمیتونم. پدر مادری که صاحب 2-3 فرزند حق فرزند خودش طلب کردن نمیتونه، نمیره حق فرزند خودش طلب کند. بود که من پول سویت میتونم، پول آب میتونم برای چی؟ اما نه سویت نه آب نه اصر 21 مردم اوجه کسموس رفته سه کایهان برآمده خانه ساخته سن ما یه سویت رشد کردن نمیتونم. در این سوال تو جواب بتون برادر عزیز به خاطر چی؟ بیا اکا جان جواب. تمام. اول ای دوستای عزیز که وقتی که در سن سال شما شاید 20-21 ساله وقتی که من به مبارزه اومدم همین سوال ها رو نیز از خود میکردم. به همین سوال ها همیشه ذهنی من رو مشغول میکردم. میگفتم که همین نفرایی که همسین سال ما هستن یا اینکه از ما کلان سال هستن چرا که اینها حق خود طلب نکردن؟ اونها مثلا شاید که نتونستن حق خود طلب بکنن اما ما چرا حق خود طلب نکنیم؟ این سوال جوابش خیلی آسانه برادر عزیز. جواب این سوال ای است که امروز اگر شما که مثلا جوان هستین، یک نسل نو هستین، اگر که شما برای آینده خود کوشش نکنین فردا فرزندهای شما از خود همون سوالا و از شما همون سوالا میپرسن که شما چرا حق خود طلب نکردین. یعنی هر همون نسل از نسل دیگرش میپرسه که چرا حق خود طلب نکرد. یعنی من همیشه میگفتم که آخه این پدر مادر همین بزرگای ما چوه که فقط همین در تحت همین کنترل دیکتاتور انا میگن که همین رحمانov 100% ایه تمام دیگه هم 100% دیگه حق خود طلب نمیکنن، اصلا از همه چیز راضیان در حالی که هیچ چیز نیست اما حق خود طلب نمیکنن. به خاطر چی؟ اینم یک سوال از سوال میگن که پیدا میشه، از سوال پیدا میشه و اینم یک سوال است. من فکر میکنم که در اینجا همون برنامه ریزی که همون ترسی که همین رحمانov اگر 1000 کی تنقید هم کنیم که بعضی کاراشو باید قبول کرد. مثال رحمانov یک کاری کرد که توانست که مردم از همون فضای جنگ استفاده برای از ترسانیدن همون درباره جنگ، همون نسلی که خودت میگویی که مثلا در اون وقت شاید 2005 20 ساله بودن یا اینکه 2000 سال 18 و 20 و 25 ساله بودن حق طلب نکردن چون که اونها رو ترسانیدن. بعضی ها نو جنگ تیار شده بود، کمک مشکلات که دیده بودن اونها راضی بودن برای همه چیز. اما امروز چون این حالت نیست دوستای عزیز. امروز جنگ نیست، جنگ 30 سال شد که تمام شده است. در بعضی کشورها به خدا هر سال جنگ می شود اما اونها در حالت جنگ نیستن. هیچ کس مردم از جنگ نمیترسونه. رحمانov این قبول کنه که رحمانov توانست که مردم ترسون چک کنه. رحمانov توانست که مردم از همون جای ضعفش استفاده برای که مردم همین سوال از خودش نکنه. اما امروز شکر الله که شما این سوال میکنین و باوری ایگره دارم ان شاء الله که در آینده فرزندای شما نبیره های شما مجبور نشن که این سوال ای خود بپرسن که چرا پدر بزرگ ما در روسیه در عسکری بوده لیکن نمیپرسید، حق خود طلب نمیکرد. در اینجا دیگه
صاحب یک فرزند هستم که من نمیگذارم که فرزندی ما خدمه باشد، حقش طلب نکند. ما او را به همین یک راه حق روان میکنیم که اگر فردا حق خودش طلب قرار خود ما باور که نه او طرف نه این طرف من بین موندگی هم بین موندگی 6 سال شده تاجیکستان نرفته، نمیدونم چی گپ. نه که در همین رسانه ها میبینم، در همین اینترنت ها میبینم، خانه زنگ میزنم، باور که ای دلم دیگه میموند، دیگه دلم ریش میشه که برای چی مردمی توجیک تو این درجه رو مظلوم شده دیگه. باور کن که همین ای 89 بولو ای 80 بولو مردم همین 90%ش تاسو شده، تاسو شده. یک ایرو آخه ما در دنیابون نیستیم که اگر زندگی کنیم 50 60 70 خیلی 80 90 تا اوخه میمری فرض پیش الله چی جواب میدیم. ما نمیدونم که تو که ما الله با کمال ایمان ما باوری دارم که اوجه کم موندگی که ما دیگه این حکومت عیبان میبرم. ما ایره باوری دارم. ما انشاءالله تشکر زیاد برادر عزیز. شما در اینجا کمی انتظار باشین، باز هم میتونین که صحبت کنین. دیگر برادرای در اینجا هستن، یک 5 6 نفر دیگر. برادر کلوب 24، کلوب 8، احسان، کدومی که میخواین صحبت کنین بیاین در همین. اگر که در این سوال جواب داشته باشین میتونین که داخل استودیو شاین صحبت بکنین. ما ایره شکر جان، ما هم انتظار میشیم. برادر کلوب. برادر کلوب بفرمایید صحبت کنین. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله. برادر ما سوزی خوبی تنجی. تشکر زیاد. سوال شما فهمیدین که در چی باره میخوایم صحبت بکنیم یا اینکه یگون سوال دیگه از شما بپرسم؟ بله سوال بتیم سوالتون جواب بدید. درباره که سوالی گفتی که امام علی مقصد که مرد که رفت گوش کردیم رستمی که باید بچهش بیاد از سر جای پدرش بگیره. اگر وقتی که خیلی فکرهای خودمون چی فکری که اومد به سر خودمون هم پیشنهاد میکنیم کمی که میفهمیم. وقتی که ما خاموش ایستادیم، وقتی که ما نخواستیم، در زنده باید این کار کنیم برادر جان. در زنده بدن همه امام علی رحمان ما بخیزیم گپ زنیم، آزادی خودمون باید دفاع کنیم. وقتی که ما نخواستیم دفاع نکردیم آزادی خودمون چی خودمون، وقتی فردای ظالم که گذشت از دنیا با پسرش میاد بالای ملت ما با پرزیدنت میشه و خیلی که هم پدرش راست و دروغ هیچ که آواز شدگی نیست، خودش که هم میگذارون فرزندش هم رنگ پدرش میره. صحبت کنیم. اگر سوال دیگه داشته باشین انشاءالله که چینی دانستگیمون جواب میگیم برادر جان. باید که ما مردم باید همه زنده بدنش که اولش که ما مردم تاجیک مسلمانیم باید اتفاق شدیم که برای مبارزه باید بخیزیم برای آزادی خودمون. مقصد که یک ایاد غلام نگردیم، یک ایاد در تای پای باز این میبینیم که زنای تاجیک در تای پای خیتایی هم استفاده شون میبرن، هم غلامن. مادرای تاجیک، زنای تاجیک هم در تای پای روسیه که هم استفاده شون میبرن هم غلامن. وقتی که ما خاموش ایستادیم، وقتی که ما نخواستیم گپ نزدیم، خیلی ما همی بد چیدن میگیره. بله هم خیلی برادر جان. بله این واقعا همین طور هست. این گپا رو ما همیشه در تکرارن همه ما و شما میگیم. همون نفرایی که زنده شده اگر همون نفرایی که باوری دارن که دیگر میخوان حق و حقوق خود طلب بکنن. اما اینجا خوب در این برنامه میخوایم همین سوال گذاری بکنم که
اولش این که شما بیاموزین در سوالها چطور باید جواب داد، دومش این که خوب باید فانتزی شما بیدار شود. سوال همی است دوستی عزیز، خیلی رفت امروز امروز شما را زنگ میزنن، شما در ناحیه کولاب 2700 سالگی یا که 2705 سالگی را جشن گرفته، همینطور شیشتگی این که برای شما میگن که رحمانوف مرد، در همین حالت شما چیکار میکنین؟ اینمی کار شما چی است؟ یعنی میبرین در کوچه صدا میزنین یا استعفا میگین؟ در استعفا رفت در همین حالت که یکمش که ما الحمدلله شکرانه که آن خالق الله که ما را خلق کرد، ما شکرانه او را میکنیم که این ظالم از دنیا میروه. وقتی که ما مردم که یک مسلمان انتخاب کردیم، باید ما مردم یک مسلمان انتخاب کنیم. وقتی که ما دیدیم رفتار که دارای امی پرزیدنت که مردم باید انتخابش کنن ببوننش چکلی که ظالم موندن نه 30 سال ظلم کیسه نگاه کن در کار رفتاراش که با مردم یک خوبی میاره، پشت مردم نگاه میکنه یکم کم بیبودی میاره مردم دا. اگه وقتی که ما دیدیم بیبودی نیاور با میرن که امام علی باید که ظلم کرد، ایرم انشالله که باید اوبیراتش کنیم، باید دفعش کنیم. نه آخی تا همون وقتی انتخاب چیکار میکنین؟ یعنی امروز رئیس جمهور مرد، اولی گپ برای انتخاب نرفته است. او شاید مثلا وقت رئیس جمهور میمره یک نفر وظیفه‌دار کردگی است، قانونی اونو نوشتگی که فلانی باید حکومت بگیره، فلانی باید سر قدرت بیاید. اما اینها هم از همون شایعه رحمانوفن یا فرزنداش باشن یا همون نفری که با او کار میکنن یک جای، آیا مردم راضی به همون میشن که باز هم همون نفری که حکمرانی میکردن از همون رئیس جمهور شوه، یا تا این کار نشده مردم خودش از جاش میخیزه؟ برای چی سیستم برادر جان ما که باید مردم نه سیستم که مردم باید اتفاق شود بخیزه که ای سمیت دیگه نمونه پرزیدنت که بالای سری قدرت بالای سری مردم پرزیدنت شوه، رئیس جمهور شوه. فکری ما همیه برادر جان ما. نه همون چخیل نمونه، چیکار کنه؟ یعنی عملش انا باید چیکار کنه برادر جان ما؟ من چه برادر ما باید بخیزه مبارزه بره. مبارزه آزادی خودش مبارزه باید بره. برای بهترین مبارزه که وقتی که ما خواستیم مبارزه بردیم، روی مبارزه را گرفتیم، در راه یا که پیروزی میشه که در راه الله میبری. همین فکرای ما همیه برادر جان. برای که مردم خودمون باید مردم تاجیک باید دیگه خوب گرم باید بخیزیم، ببینیم، نگاه کنیم دنیا چقدر پیش رفته است. ما مردم تاجیک دیگه صاحبی نداریم، نه در اونجا صاحبی ممکنه خیلی صاحبی که الله داریم همه که انشاءالله که امید به الله مهربان هم داریم انشاءالله. برادر جون یک چیزی که بخشش وقتی برادر رو نمیگیریم منشی جون برادر که بخشش یک اول که شما بخشش میپرسیم که شما قدر تیار میبینین موضوع تیار میکنین که خیلی بخشش کنیم ای موضوع شما کم تا بیرون میریم یک چیزی که برس کنیم انشاءالله که شاید که رئیس جمهور امام علی که شاید به گوشش برسه که بشنوه که صدای مردم این ملت این جوانا که انشاءالله که بیدار شدستن. امام علی رحمان چه خیلی که رقصه و فاحشا آزاد میگردن، این حافظا و این سگا آزاد میگردن، اما طور مردم مسلمان آزاد با اون بگرده. برادرایی که زندانشون که در داخل زندان بعد جرم تروریسم گفته زندانشون کیسته و تمام زندانشون کیسته، رحمانوف حکمت رحمانوف والله آزادشون که بالله آزادشون که نگو که دولت ما با قوت جوانا و ملت تاجیک دستش ایچی نمیه. خوب گوش که حکمت رحمانوف در سایتوت هم نوشتیم
айта бо як борга узр мепурсем ки ами бародарро озод ка. Агар тенҷи сулҳ бихоҳӣ озод ка ки на мо иминои ами мардами кулоб ҷавонои кулоб мо иншоалло ки дарора интихоб кардем ё шодат ё ки пирӯзӣ ай дохили худат медироем. Эмомали озидам алҳамдулилло бародарое ки ай дохили худат ҳикмати худат тай як бор огоҳид мекунем да ҳамаи ами барномаҳо мебуроем гап зестем ки эмомали шояд иш садои мо ба гӯшта бирасад. Аз дохили ҳикмати худат медироем чӣ ки боша ай аделот ай қисмҳои арбит ай спецназ дар дохили амон алфа медироем ба яроқи худат ба автомати худат ба снайпери худат талбидагӣ ба гранатомёти худат. Агар ами бародароро озод накардӣ ба нами оружиёи худат ба техникаи ҷангии худат иншоалло худ тавбират мекунем. Эмомали и бародароро ки бегуноҳ зиндон қиссаи азобшон дода қиссаи терроризм гуфта озодшон кун. Эмомали ки мардам бародарое ки ҷавонони тоҷик ба истеъфо намешавад. ба вақте биромадем мубориза да бихел биё дар баъри мусалмон бародар дар баъри мо нарост шем. мо не кулобием не ғармӣ не помирӣ чаманзорем аз як шоҳзорем. тамизу рангу бӯ бар мо ҳаромест. ҳаромест ки ту бигӯӣ ман аз фалон минтақа ман аз фалон минтақа ту аз фалон минтақа. мо парвардаи як навбаҳорем. алҳамдулилло ки соли 92 пеши рӯ наёрем ки ҷанги кулоб ғарм помир. бародари ғармӣ бародари мо кулобиянд. бародари помир бародари мо кулобиянд. мо бародарои воем модарои во модарои мо. кай кунара бод накунем. Эмомали заное ки модарое ки дар муҳоҷиратанд фикри вода бошен. ина хабардортон мекунем ира гӯштон дур накунем ки аз дохили ҳикмати худат агар ки нами қарибӣ қатъи ҳамин бародароро озод накунӣ на мо як гурӯҳ ҷавонои шаҳри кулоб иншоалло ки шояд 200 нафар зиёдем шояд ки 10 нафарем шояд ки 100 нафар шояд миллион касем. як бор огоҳие бихоҳи сулҳ бихоҳи тинҷӣ дигар наме фитнат намегзара. фитнат наметавонӣ ки кулобиро қатъи ғармӣ ҷанг бидозӣ. соли 92 дигар наметавонӣ. валлоҳи Эмомали дар кулоб мо метавонистем мубират кунем. лекин гуфтем дар байни халқ не дар кор нест. озод ки бародарро мардами тоҷика фикрш дар бош ки ба автомати худат ба снайпери худат ай дохили дрон душанбе домои баланд бират мекунем. салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ташаккур бародари азиз. иҷа бародар форс дохил шудан метавонед суҳбат кунед. воқеан беҳтар аст хубтар аст ки шумо таҳдид накунед, аммо баъзе чизҳое ҳастанд ки онҳоро набояд бигӯӣ, онҳоро бояд амал кунӣ. бародар кулоб баъзе чизҳое ҳастанд ки амал беша як кора кардан расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам пеша аму чи амуро гапа як бор огоҳшон мекард. и огоҳ карданай вақте ки ами пешниҳоди моро қабул накардан иншоалло ки мо ягон амали хуб мекунем. мо и даъвати мо барои чие ки ами бародарое ки ҳар минтақаи боша мебуранд гап мезананд. бародарҷони маншер бародари мо бахшиш хай вақта гирифтем. бародарҷони мо ки мебуранд шояд ки ай ғарманд шояд ки ай ваҳдатанд шояд ки ай помиранд ки чӣ амал кунем чӣ фикр кунем чӣ кор кунем мебуранд гап мезананд ки хай намо бародаро чӣ кор кунем. бародаро ки мусалмонӣ мехоҳӣ дифоъи худат кунӣ мубориза шавӣ бихезин дар бари мо бихезин як иттифоқ шем як мушт шем аз дохили худаш бародароро озод кунем. ай дохили зиндоное ки намебурем мегӯем ки бародар иззат амон озод ки ба ин гап биёда тоғрӣ намегирад. вақте хестем ки на ҳамчун як коргари ҳикмат даромадӣ разведка кардӣ нигоҳ кардӣ исса уса ҳам дохил ҳар коре ки ай дастат меяд метавонӣ карда. бародари тоҷик ба ин гап задани мо ҳеҷ фоида надорад. вақте ки ин золим на 30 чанд соли сари сола ки бародарои тоҷики мора ин миннои ин суханои мо барои мардами пацанои кулоб дахл дорад ки чӣ ки бародарои тоҷики мора мо тоҷикем бародари тоҷики мора шаҳид кард Эмомали ҳикмати Эмомали
این مینای برادرای کلوب تازی رشت از سال 90 شهید تازی را شهید کشته مردم کلوب مرغواری خواب نکنین ایشورشین یک حیات دینا مرد برادرای کلوب یک حیات گرچ تون کشته حکمت کشته تو نیمو مالکی مردمی جوان کلوب گرچ کنین بانگی کنین این سیستم نیمو مالی را همش ما میدونیم مردم کلوب بانگی کنین گرچ کنین تبلیت کشون بتین او کلشون کنین هم خیلی بکشینشون برا نیست شوان کام تلک ایشورشین مردم توجیک این مینوی مردم توجیک در داخل دارد ما نه کلوبی ایم نه اگه ما توجیک مسلمانه. تشکر همه گپا دا گفتی برادر، همه چیزی که در دل داشتی گفتی. این گپا دیگه برادرای اصلا برادر که من تهران این گپ قطعی گپ بگوی اگر 24 ساعت شما اگر شما 24 ساعت افیر کنید این گپ زنین کو هیچ فایده نداره. فایده ما که فایده ما همیه که میخیزیم روی یگانه را انتخاب میکنیم مبارز میشیم دست با دست میشیم هممون ایا گریبان سر میبراریم وقتی خیستیم مبارز کشیدیم که زدیم با گپ بود نمیشه کنم اما خستی میزنی میشکنی بچی میفورد در داخل درما نمیتونی بخیل لحظه بگی بیل بگی کدمان بگی دوست تاور رگت کس وست که این همه مردم خودونه بخدم که میگوی هیچی وقتی خستی که زدی بس میگه که مردم نتسم دیدی دیگه کسای صبرش ریخت دیگه خیلی چندی ساله ما مردم ها گوش میکنیم چند ساله برنامه دا میخیزیم میگیم با ویدیو کگیم پارت افتگیم می برادر این همی میخیزن بعضی برادرهای توجیک میگه اکا جون نیام نی در کنی نه فن سوم دادن در کنی نه یارو عروج یا خریدن در کنی چکو کنیم نمی چکو کنیم برادر نمو تایاریم بایی گاب بایی چیمون یگان پیشروی نمیکنیم وقتی که مبارز شیدیم وقتی که دیل گرده که نخیر شیر بچه شدیم گفتی که خستن میخیزی میزنی تمام یگانه راه پریود میزنی وقتی خستی که رنگی مردم بیلاروس یا خیز او خودی گفت با او خودی نمیشه با استفا نمیشه وقتی که مبارز که وقتی مردم خستی میزنی با یک سنگ هممون خستیم همین میلاد همه توجی خست یک سنگ سن حکمت پرتوف دو سنگ سن حکمت میبینه یا میترسه بیستن که همین نتوری چه همین ترس دیگه میگریزن چون بایی گفزنی ما چی برادر جون با هم برادرهای که همین این مینوی با هم سخانه ما این مینوی در حالت حاضره این خیلی که ما و شما میبینیم در داخل تاجیکستان وقتی که ظلم دیده میشوه یگان کس یگان کار نمیکنه این به این معنی از دوست عزیز که در همه حال حاضره ما فقط اینمی شرایط داریم که گپ بزنیم و اگر از اینم استفاده نبریم باز مردم وقتش در چیز دیگه صرف میشه. اگر مثلا درباره یک چیز همین یک گپ اگر یک کاری بد باشه اگر انسان 100 بار اون گپ بگه همون کار خوب میشه. بله. یک چیز بگم برادر عزیز میگه که عالم ها در یک جا کوشش نگاه کردن که تحقیق زدن که مثلا 2 کوزه گل موندن در هر دی همو کوزه های گل برابر گل شنوندن وقتی که مثلا در پیش یک کوزه هر روز می اومدن میگفتن که ای گل نمیرویه در پیش کوزه دیگریش اومدن هر روز میگفتن که این کار این تحقیقات گذشتگی بود در پیش کوزه دیگریش اومدن گفتن که ای گلی خوب میشه و ای گلای خوب میرویه همو گلی که دو این بعدش میگفتن همو گل اصلا قاق میشه اما همو گلی که انرژی خوبش میتن یعنی میگن همو گپای خوبا میگنش همو گل میرویه دیگه وقتی که مثلا اوزی بیایم بگیم که نمیشه وقتی که ما بگیم که میشوه حتما میشوه انشالله میشه راه شما برای بهترین راه یعنی این کمترین چیزی درباره ظلم میگوی منشیر جان برادر خیلی مخمون میدانیم داخل حکومتیم خیلی برادرایی که میارش کنم خیلی هم در بالای سر زنای تاجی ظلم کسن پستوی چون کسن برادرایی که تاکسی میزنن دست پول میانن بیچاره هم میره یک همین ملیسای خودمون خیلی همه شدیده است این بچهش میخمون هر روز همینجا
هر چیز هم میتونشون همین چیزی هم نیست میارن در همون داخل عدیلو میزننشون 4 5 6 نفره میگه همین چیزا بکلا بگی این مردم میخوان همین چه مردم میخوان با میبرن که فلان جا اینا ظلم کشه خیلی بخیتم این اومده نیو که سیستمش اول خیلی بد وقتی که ارمیش بقوت نبود ظلم عدسش نمیومد وقتی که ارمیش بقوت شد از نیو که ظلم کشه همین مردم میخوان اون سیستم همه خیلی وقتی که خمون خستیم ای داخلم هایم بیرونم که وقتی که یک نمیخواد شما دعوت کردیم جمع شدیم میگم عمل کردیم انشالله که پیش میریم انشالله میشه هیچ چیز من مثل همون کوزایی را که مثال آوردم دوستای عزیز که در اینجا هستین خواهش میکنم که لایکاتون رو بگذارین باز پخش کنین که بسیاری مردم داخل شوند ما رو نو دهن مو گرم شده ایستاده است انشالله که دهن گرم شده حرکت میکنیم اینجا بعض نفرها کوشش کردن دونستن که ما در این وقت برنامه داریم برنامه خود گذاشتن برخواستی کردن خوبیش گم نداره این کارا گفتم که در سیاست میشوه و هیچ نفری که در سیاست فکر نکنه که همون رفیق سیاسیش حتما نفر سیاسی است اما ما انشالله کوشش میکنیم که با همین نفرایی که در اینجا هستن صحبت کنیم برادر عبدالله در اینجا داخل شدن کلو بسیار و کدام نفری که میخواین صحبت کنیم بفرمایید برادر عبدالله بفرمایید عبدالله بفرمایید سلام علیکم و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته خوبم برادر امی تشکر از اومدم موضوعتون راست گپ نمیدونم درباره با فکرم که همین پرابلمای زندگی تاجیکستان است موضوع ما ها هم پرابلم امروزه تاجیکستان است اما موضوع ما اینه که من در اینجا در این موضوع از اول برنامه گفتم که موضوع ما امروز یک موضوع خیلی مهم است این موضوع چی است مثال رفت امروز امامعلی رحمانوف مرد در تاجیکستان چی دیگرگونی میشوه کی پرزیدنت میشوه و مردم در این حالت کار کردن میتونه یا که میشینه نگاه میکنه اینمی از سوال من میخوام که شما در این سوال کم همچون ایجادی صحبت کنین یعنی فکر کنین تفکری خدا بگین که شما همین حالت چخیل میبینین و من در رفت صحبت شما از شما سوال میپرسم رحمت عجیب سوال خوب باور که خرسان شدم با بازیق شدم پاد مردان کنه داره رنگی ترمیناتور خیلی سوال دا جواب میگم که همه ممبر همه مردان حق همه ممبر خوبی گنده فر نداره همه ممبر و نکی وقتی امامعلی رحمان که مرد خیلی مردم میخوام به حد مردم خوبه بخدا 30 سال سویت چونه دادن 30 سال اوشو ندادن 30 سال نلاگی وزمین اوخی نه را دارن نه هیچی هم رقص میکنن بو خیلی برانش با هم تنتنه گورش میکنن رنگ اسلام کریموف خیلی با نگاه میکنن رو برام میخدا که کوی اگون آدمی خوب و پریزیدنت بونن و فکرم که داو درن امی سیمیا خودش یک ایش سر ایش اکو مخرا خیلی میشه با فکرم ایش سر ایش هم مخرانه بعد هم مردم ما یک گفتی هم گپا که وزمیت سزاوم گفتی روسو میبرویند یک فکر میکنن یا آدمی خوبه ممکن که ببونن اتاک دیگه باور که یگون واریانتی دیگه فکر نمیکنم نشد یخن من غم نمیتم برای که 30 سال که وقتی که ظلمت بکنن اخی دیگه ای ایده دیگه هیچ اخی یگون هم ترمده مردم ترمده بفورش سویتش میتا بفورش اوش میتا بفورش میکششون بفورش او محکم میکنه نمیمونش خیلی نمی یک اکسیژن نمون تاجیکستان دا به اهمیت بوندگی با فکرم که هموش دامنی وزیرو نیاد دارن که اگون شوچک بشنونشون که ای نفس کشیشون سون بگیرن این هم خیلی بچه‌شون هم قپن میبرن سود میکنن اوزه ما اومسته برادر عبدالله باجان اوزی سون برای هوا گرفته ایستم این اک نمیدونستم این ندونستم دیگه اخی خیلی ما نمیدونم که کدام واریانت بگیم تمامی واریانت گفتیم مردمی تاجیکستان دا خلق دا دیگه این حکومت یا این مردمی پارلمان دا کار میکنه یا سگوی پیران یا دیگه هیچ کار دا کن امو میروان امو جوشون دا میستن با میگردن میروان خونهشون دا خوب میکنن ایو دیگه یگون بو نیست که ما بگیم که یگون نقطه نیست که ما بگیم که همو دا باوری کنیم که همو جای نقطه داریم همو جدا مثال میروه همو جا رشد میشوه که نمیشوه وزمین های
мардум азоб кашидеста во пару надоранд. ин ҳами қадарро ҳай. ҳами ба фикрам ки мардуми мо ҳамира ждат доранд ки ку ҳами бимбира яке хуб мешава, не ки ба гуфти ма ки хуб намешава. ма боварӣ дорам ки хуб намешава, барое ки то вақте ки ҳами семья вақти падараш зулм кард, ранги Ким Чин Ворӣ бо иш меброя, бачаш меброя, бо зулма давом мета. Агар ҳами Рустам ҳози вазифа дора, метона ки мардума бо сатҳи зиндагӣ мардума хубтар бикна. Агар мо айҷияти мисол хубӣ бигем, ганда нагем, ҳами Рустам ҷавон метона ки мисол ҳами мардума як хубӣ бикна барои мардум ки ҳами сатҳи зиндагӣ мардум бо хубтар шава. Мисол ҳами як минтақаи Тоҷикистон мо мегирем Душанбера, мисол дигар минтақаоша намегирем, метона ҳамун Душанбера як сабукӣ биёра, не ки накадестай намекунад. Значит ки пайрави ҳамун падари худаш мешава. Яблоко аз яблони недалеко падает меган, ин ҳами ранги ҳамун оташ мешава. бале, яъне ҳеҷ интизори бояд Рустами Эмомалӣ кардан дар кор нест. Ягон кас ҳами авлод ку ба худо қасам ма ку ба қасдӣ мисол ира қасдӣ ман намехоҳам, душманишонам надорам, қасдишонам надорам. бас кунан охи давлат айён нест, замини Тоҷикистон айён нест ки як аёд бигиранд дар сари мардум зулм кунанд. 30 сол ки тра свет натан бест ҳами тра баран 30 сол маҳкамат кунанд, баъд 30 сол пас биброранад биган ки это бегуноҳ бидастай. Чӣ хеле хита фикр мекунӣ? Зиндон 30 сол шишти биромадию, баъд ту бегуноҳ бидастай. Ту хита чӣ хел фикр мекунӣ? ин ҳами савол ба ҳама мардуми Тоҷикистон, не толка ба худат, ба ҳама мардуми тоҷикистонӣ. Ин ҳами 30 сол тура бурдан суд кардан бегуноҳ. Ту худат медонӣ ки гуноҳ надорӣ, бурдан тирмада шикастанад, тамоми азоба доданад, ту права голос да ту нест. Бурдан суд кардан 30 сол пас бурдан ту одами хуб бидастаи мо нафаҳмида бидастаем. Охи ними ҳаёти ма дар тирма гузашт. Ман ҳичра надидам. Чӣ дар кор дига дар зиндагӣ? ин ҳами 30 сол Тоҷикистон ҳама хеле мардумаш ҳичра дидагӣ нестанд. бале, дар инҷа бародар Сулаймон Давлатов ҳастанд ва ин суолам ба бародар Сулаймон Давлатов пешниҳод мекунем ки дар ин суол ҷавоб тан. бародар Сулаймон Давлатов ва фирм мавзӯи моро имрӯз хуб медонӣ. мавзӯи имрӯзаи мо ин ки рафтои имрӯз Эмомалӣ Раҳмонов мурд. дар ҷои ӯ ки президент мешавад ва дар Тоҷикистон чӣ дигаргунӣ меояд? имрӯз барномаи мо ҳамин астак. дар ҳамин бора чӣ гуфтанӣ доред бародар Сулаймон Давлатов? дар ин бора салому алайкум ва раҳматуллоҳ. وعلیکم شما و السلام. بینندگان شما در این یک دقیقه بیامی یا نبی نشون شفته این شبی با رقصو شبی یک دقیقه از بیامی یاره بروی هر دو. خب این برادر سلیمان دولتов برادری سرفرزند است. خب باز انشالله که فرزندای خود جابجا بکنه بعد داخل میشه در سوال ما جواب میده. حتما که جوابای خوبی خواهد داشت. ما هم انشالله سرفرزندیم. ماشاءالله. خدا که فرزندای شما را همیشه نگهدار باشه و مثل پدران شما ما خود در یک جدا میمون شدگی در یک سر دسترخوان شدگیم خودت بچه ما را دیدگی. ما قدی بچه هم اومدم در همونجا صورت گرفتیم. ماشاءالله فهمیدم یک خند افزن. ماشاءالله. بله یاد دارم صورت در برآمدم کرده بودم نه؟ اوه برآمد. تمام ماشاءالله. Я меозия кор омадам рости гап ки рада сабшени омада дига зарулиён будам омадам хона гуфтам бе ма ами бояд ами чида будром гап занам рости гап масъала расоз нафаҳмида будам хайдур омадам ба чӣ гуфтанем ами ахирон сухан мехостам ки мардуми Тоҷикистон ҳамаш ами мисол мисли одамои дига зиндагӣ мисли давлатҳои дига давлатҳои аврупоӣ давлатҳои Россия мисол зиндагӣ мисли қирғизо давлатҳамсояи худмон мисол озод бошанд ки ҳуқуқи худшона
гуфта битонанд, ҳуқуқи худшона защищат карда битонанд, ҳифз карда битонанд. мехостум ки мардими мо ҳам хеле сарбаланд зиндагӣ кунанд. ҳамин чизаку мехоҳам ки ҳамин мардими ҳамин тоҷик بداند که مثلا شما مردم تاجیکستان همی اولی با فکرم که 80% نمیدونه که همی نسل های گذشته ما پیشینای ما پدر و بابای ما چه خیلی زندگی کردن چه خیلی گاردست داشتن. من میخواستم که مردم ما هم خیلی گاردست داشته باشه زندگی خوب داشته باشن. الو باقی خیلی سربلند باشین. تشکر زیاد که برادر از داخل شدین و واقعا بچه‌تون ان شاءالله که از کلون شده باشه. اون وقت کم خردسال بود. ان شاءالله که حتما اگر با اون کشورها سفر کردیم باز شما رو خواهیم دید و هر کجایی که اومدیم در مراکش تیم حتما بیاین یک عکسی میگیریم ان شاءالله که عکس‌های یادگاری بمونن. تشکر زیاد شما دوستی عزیز. خوشحال شدم که صدای شما را شنیدم. در اینجا شما میتونید در استودیو بمونین. یگان فکری که در سرت اومد برادر من چیرم آخرون سپام نمیزنم میبرویم. بفرمایید برادر. برادری که برو اومد درباره نفس کشی گفت اوزی این بدبخت ظالما در هر خونه که چند نفری باشید مثلا 7 نفری که 5 چند نفری باشید در هر یک سری آدم سیستمی برای سومی هوا نفس کشی برای نفس کشی برادرم خیلی گفت برام که سوالش جواب گفتم ایشم همیشه مونده یعنی همی سومی هواش هم گرفتیستن. سلام علیکم و رحمت الله. مردم تاجیکستان مردم برادرها که چطور بگم خیلی وقتی که برآمدیم مبارزه در بین یکدیگر فهمی کنیم اتفاق شیم والله قسم اگر این ظالمه که ما اثر قدرت که ما مردم گمش نکنیم حال ما بدتر میشه و بهتر نیم. یک حیات که نواز میگن که وقتی توی آوردی سرین ای ترس شد چند ساله که غلام روسیه اوزی با غلام خیتای هر کافیرا میشه. مردم اما خواهش میکنم شما که بیدار شین. مسلمان پیش خیلی بود اوزی چی خیلی شیدیم در حیات یک بار آمدیم یک بار بریم همه شهادت جام شهادت بنوشیم. چقدر شهادت بهترین راه ای دست یک ظالم یا کشته میشه یا پیروزی را به دست میاری. تشکر برادر عزیز. اینجا سلیمان دولت انتظار هستند و اینجا زیاده از 320 نفر ما رو تماشا دارد. از همه شما خواهش میکنیم که لایک بگذارین که ما اینجا طلبندگی لایک نکنیم مثال یعنی که به خاطر اینکه بیشتر مردم داخل شوند امروز صحبت خوب خواهیم داشت. دهنای ما نو گرم شده ایگن و خواهش میکنیم گفته امو اکای سلیمان دولت کو یک بخندین یک کم خوشحال باشین. یعنی خیلی نه که هم فقط در باره گریه باشین کم عصبات ما خوب شد پیش خوب روی تکی به خاطر پیشرفت ملت و ملت صحت در کارای امروز تمام جامعیت امروز تمام عالمای دنیا با همین خلاصه آمدن که اکثریت مردمی که بیمار میشن زود از دنیا میرن به خاطر است که عصباشون خرابه خنده نمیکنن و کمی هم باشد در بعضی چیزا یک گفته که سیمرو دولت اولیو بایسا فرما که سلیمان دولتوف بازم سلام علیکم و فیرون که موضوع سلام علیکم با شما و بینندگان شما برای استاد کوهستانی. بله درباره صحبت شما درباره موضوع شما ما خبردار هستیم که مبادا که امروز یا فردا رحمانوف بمیرد چی میشه. رحمانوف بمیرد مثل کریموف میشه. چگونه ای که کریموف مرد میرزیای سر قدرت آمد. میرزیای فهم یکی از زمان مثل ظالم ها مثل همون کریموف پیروای کریموف و خاطر چی؟ از تمام مردم ازبکستان در همین کشور ما همش فور میکنن. همه اونا میگن که هم دولت اولادی شده داماد چه میمونه دختر چه میمونه اولاد چه میمونه مثل اما است. یگام جای چی نیست. به خاطر انتخاب اینها پرزیدنت های ازبکستان، تاجیکستان، قرقیزستان، قزاقستان تمام همین کشورهای آسیا
در زیر دستی روسیه است. روسیه کدامی را بخواهم میشود، این را یقینا. و بعدیوم آدم وقتی که قوه پیدا شد، قوه وقتی قوه داشته زور باشی، در مقابل روسیه هم گپ میزنی، در مقابل دیگرش هم گپ میزنی. زوری ما باید ملت خود یک پرزیدنت اختیار کنه، یک رئیس جمهور اختیار کنه که این رئیس جمهور ملی باشه، از آن ملت باشه، از آن روسیه نباشه، از آن دیگر نباشه. فهمیدی؟ برای مردن رحمانوف، عمر رحمانوف پگه بمره، باز یک میرزیویف مثل میرزیویف میخیزه میاد سر قدرت میشینه در کرسی پرزیدنتی، باز رفتن میگه. از همین لحاظ باید مردم تاجیک چیکار کنه؟ مردم تاجیک باید زنده باشد، انقلاب کند، این کروپسنرها را، این بدبختها را، این دزدا را همه را از سر قدرت نیست نابود کنه. باز برادران میگن که رستم یاش از جوان است، میتونه یک حکومت هیچ نمیسود. وقتی که آدم دزد باشم تا دزد رفتن میگه، همین دزدا را پیش راهش گرفته میشه. آدمی که دزدی کرد ترمه 6 باب اومد با دزدی میکنه، با ترمه میشه. فهمیدی؟ اینا از گودکی مال دزدی، طعام اینا از دزدی بود، شراب اینا از دزدی بود، لباس اینها از دزدی بود. اینا هیچ وقت از دزدی دیگر دست نمیکشن اینا. و چی خاطر؟ به خاطر اینا پدراشون کلانتراشون دزدی کرده آمده هستن. اینها یعنی زوری میکنن، یگان چیز عوض نمیشه، یگان که عوض نمیشه، یگان کار نمیشه. یک نفر دیگه میگوید دستان حکومت میونن، اون خطی هم دیگر میشه. یک نفر میاد، یک کمک آزادی میتیه، باز هم ظالمی، با هم ظالمی، با هم روسیایی. هیچ نمیشه. برای که این خیلی نشه چیکار کنم باید مردم؟ خیلی نهازی باید امروز مردم باید زیرک باشه. عصر 21 است. در گروزیه ببین میخائیل ساکاشویلی در قور بالا مردم برو آمده اعتراض داره، جنگ نیست کو. امروز وقتی چی است میگه ما در کدام کشور، او برادرو در کدام کشور با تو صحبت داریم، تمام مردم ما رو تماشا داره، 300 آدم گفته 300 آدم تماشا داره. باید در هر کشورها اگرچه یک انقلاب می شود، یک گرد جمعی می شود، باید لایف کنن، خب پرمو افیر کنن، گزارش میتیند مردم. امروز مردم 4 آدم جمع میشه، انا با شما جنگ میخواین، انا شما یک جاهلی یا بدبختی است جنگ میخوایی. آخه جنگ او سال 1991 بود، او سال گذشت، او سال در یک قشلاق یک تلفن سیمی بود، حاضی هر یک کودک تلفن داره. حاضی پیشروی را ببین. این به همین خاطر باید مردم تاجیکستان امروز هشیار باشن که ما اگر هر چی که رستم میایه سر قدرت، سامان میایه، انوشیروان میایه، نمیدونم کدام میایه نمیایه، هیچ ملتی ما پیش نمیره. به خاطر که نمیخواهد که ملتی ما پیش بره، نمیخواه. همین خودی حکومت نمیخواه. حکومت نمیخواه که ملتی ما جام بگیره، مردم تاجیک جام بگیره. هر مردمی که کمی میخواه پیشروی، تفکر خوب داره، او را زودتر بعد 2 سال پس 3 سال پس از همین سیمرو دولت فتح گفتی عاقبت هم مثل همو حاجی عمر میشه، خدا رحمتش کنه. عاقبت اون مثل همو امید 88 میشه. عاقبت اون مثل همین زید سعیدوف میشه. و چی خاطر؟ اونا میخواستن تاجیکستان پیشروی شوه. ملت همین زید سعید سخناش چی بود؟ من نمیخوام که 1 میلیونر باشه و 1000 کمبغل. فهمیدی؟ من میخوام مردم تاجیک نرمال زندگی کنن، میانه زندگی کنن، زندگی خوب داشته باشه. اما برای رحمان و خلی آدمو در کار نیست. فهمیدی؟ این یک کارخانه داره، همه طرف اوجت کنه. یک کارگر ایترم برای یک مثل همون زواد وی کنه، مثل همون
همون کارگری همون آدم با یک زبان دیگر روی کنه. خب همین رئیس همه فورن نه میگه کی خودشی را کار میکنه که باید رو بغلطونه نیست نابود کنه. همین های دنیا همین است. به همین خاطر اینجا باید یک حکومت مردمی، یک حکومت خلقی باید تشکیل کردن در کار. یک حکومت تشکیل کردن در کار که باید فکر ملت کند، با ملت نزدیک باشه، ملی باشه، حس ملت با در بین مردم باشه. پرزیدنت های اروپا رو بین میگرده در بین ملت، در بین ملت میگرده. با چی خاطر در بین ملت میگرده؟ با خاطری که اونا دزد نیستن. از گروه بسیاری حتی کوری ستوپالی است، بدبخت در همیشه صحبت میکنه، نمیگذاره صحبت کنه، تلفن میکنه. این یک بخلی بدبختی است، یک روسیایی هم آدم است. تمام چیزاش چی کرده بودم، او دلیت کرده بودم، فیسبوک، واتساپ هم باشه، آل با در تلگرام زنگ زده. فهمیدی؟ خلال میرسونن. اینا مبارز نیستن. اینا کسانی هستند که برای یک مبارز خلال رسان، برای یک مبارز پیش راهش گرفتن. فهمیدی؟ برای یک مبارز تهمت و بهتان کردن. امروز مبارزا هم زیاد هستند. از هر کسی را بخوای مبارز خچه میشماره، اما پروای والله تاجیکستان نداره. والله پروای تاجیکستان نداره. بله مردم مرا ببینن، مردم مرا با او بتین، من فلانی هستم. نه، من پیش پروردگار قدر داشته باشم، پیش یگان تا شما قدر نداشته باشم. عزت از جانب الله ببین. خداوند در دنیا هم سربلندت میکنه، در آخرت هم. انمی است. باید تمامی مخالفین امروز باید یک دست باشن، یک دست مستحکم باشن. خدا رحمت کنه. این رحمان و بدبخت میدونست که حاجی عمر یک شخصی است که هر کسی خطی بخواهم میره و مبارزه میکنه، حکومت رحمانوف میشکنه. به همین خاطر یگانه آدمی که خطر داشت رحمانوف از حاجی عمر رحمت الله علیه است. خدا رحمت و مغفرتش کنه. خطر داشت از اون. همیدی به خاطر اون میخواست، خود میدید می وقتش میدیدی آخه در همون زیلا صحبت میکرده، هر کاری میشه نگو من پیش موی میکنم با کلای من انقلاب میکنم، من رحمانوف چپا میکنم. رحمانوف فهمید که روز میشه و که حاجی عمر ایره تخت توشه می بالاخره آمدن کشتنش. فهمیدی؟ بالاخره آمدن کشتن. مثل قوتوف بوده. قوتوف دیگری خیلی آدم وجود نداره در تاجیکستان. اگر امروز عمر علی قوتوف زنده میشید والله میامد در اطراف، یعنی کی میسود؟ کبیری میسود، با کبیری یک جای میرفت انقلاب میکرد. او در فرقش نیست. وای کی نه بخل عداوت نداشت. وای یگانه سلی عمر علی قوتوف این بود که رحمانوف دزده، رحمانوف بدبخت، رحمانوف که امروز به ملت تاجیک عذاب و مشقت میاره، این از بین ملت نیست نابود کنه. از بین ملت ستوپالی برای گم شو خیزنگ نزد بمون که برادر گپ زنه نه دهنش الله بسیار آدم حرام است. اینمی آدم من میره اول به او دلیل کنم باز صحبت میکنی. خب همون کارا بکن ان شاء الله. تشکر زیاد دوستا که در همینجا هستین. اینک قریب زیاده از 500 نفر در اینجا تماشا دارن. خواهش میکنم لایک های خود بگذارین و باز پخش بکنین که ما بتوانیم بیشتر با شما صحبت داشته باشیم. و باز هم بخشش میپرسم از شما که بله برنامه ها با او سطحی که خود میخوام تشکیل نشده شدن، اما کوشش کرده شدیم که هر روز بیشتر و خوبتر بکنیم. این سومین برنامه سوگند به قلم است و هر یک نفری که در اینجا در کانال من هست، شما به هر لایک گذاشتگی باز پخش کردن این نوارها به معارف به معنویت شخصی مردم خدمت میکنین، چون که شما از نوارهای من فهمیدین که مقصد من در اینجا خدمت کردن است.
بله او گپی او تنقیدایی که برای حکومت میکنی هر روز میتونم در همینجا بدرم رحمانوف گپ بزنم، اما من فکر میکنم که در برابر تنقید کردن ما باید حتما کاری بکنیم که مردم بیاموزیم. امروز مشکل مردم ما دایی است که نمیخوان چیزی را بیاموزن. مثلا از گپ درباره همین گپ درباره علم معرفت کتاب رفت یکی مردم دلخنک میشوه، اما دفعه درباره زبان نوار کردگی بود مثل همین که همین مردم یگان خصومت شخصی و همین زبان و به همین پیشرفت دارن. ای مردم عزیز، ای مردم عزیز، در دنیا یگان کشور به علم پیشرفت کردگی نیست. من دیروز یک کتاب گوش داشتم، یک چیزای خوب شنیدم راستی که میخوام باز هم با شما بگم. میگه وقتی که اینشتین میگه در آلمان زندگی میکرد فردی کمبغل بود، وقتی که چارلی چپلین میگه وقتی که من میخواستم مهمانیش برم، وقتی که میگه میخواستم مهمانیش برم، میگه زنش به ما تلفنی گفت که زنش میگه به ما گفت که ما کمبغل هستیم، شرایط نداریم که شما را در خانه خود قبول بکنیم. گفت بله، یعنی همسری من گفت پول داره، $1,000,000 از طرف حکومت آلمان برای او پیشنهاد کردگی هستند که کارهای تحقیق چه ببره، اما از او $1,000,000 استفاده نمیبره. ما درباره $1,000,000 زیاده از 80-90 سال پیش گپ زدیم دوستای عزیز. شما نگاه بکنین که به خاطر علم، به خاطر که نفر علم داره، مدنیت داره، پولی که از طرف حکومت آلمان برای او داده شد او را برای شخصی خودش استفاده نمیبره. و همه نفرایی که در دنیا پیشرفت کردگی هستند یگانه همون رسمان علم قبیلگی پیشرفت کردگی هستند. به همون خاطر از شما خواهش میکنم که در برنامه‌های معنوی، در برنامه‌هایی که مردم به فکر میارن بی‌طرف نباشین و بعضی چیزهایی که به خاطر ایجادیات ما میکنیم، مثلا جنگ شاه دانا با زنبور، اگر شما همین ایجادیات من که همین نوار نو کرده بودم اگر ببینین، در این باره با مسخره کشیدن امامعلی رحمانوف و مثال دادن مردم که هم بتوانند نطقی خود خوب بکنن و هم بتوانند شرایط کشور از دیگه طرف نگاه بکنن که ما به کجا داریم میریم. تنها علم است که میتواند یک کشور پیشرفت کند. این گپایی که میزنه این گپا خوب هستند، اما وقتی که گپ 10 بار تکرار شد که هیچ وقت فایده نمیاره. این نوارها والله که به خاطر شما هم، به خاطر فرزندای شما هم، به خاطر اون که حداقل ما شما را کوشش بکنیم که به یک سطح بیاریم که در یک ماه یک کتاب بخونین. وقتی که شما در یک ماه یک کتاب خونین آرامش پیدا میکنین. امروز مردم این میدوای قفای زندگی هم تا ددوی شای. به خاطر چی؟ به خاطر که آرامش نداره. آرامش در اون وقتی که پیدا میشه که مردم علم دارن، در اون وقتی آرامش پیدا میشه که مردم برای آینده خود کوشش میکنن. به علمی و به یعنی بی‌طرف، همقدر بی‌طرفی هستن درباره همین چیزای معنوی دوستای عزیز که اصلا نه پروای او چیزای معنوی را دارن. به مثل این که ها برادرای عزیز، تشکر به همه شما که شما در اینجا نشستین صحبتای ما را گوش دارین. این صحبت‌ها میخوام سبب شوند که در یک موضوع شما حداقل فکر بکنین. مثل او یک نفر عالم بود، فقط همین را سوال میداد که یک همین عدد ای کجا سر میشه و یک سر میشه که ای نول. همیشه در همین مشکل بود، با خودش جنگ میکرد، حتی با بیماری رسوندگی بود که بفهمه که عدد ای یک سر میشه یا که از صفر، از نول، که عدد از یک شروع میشه و همه چیز یک سرشوی داره. همین فهمیش انسان هم یک سرشوی داره. همین اولین بار، همین دفعه اول وقتی که انسان یک کار کرد، او حتما پیشرفت میکنه. میدونم که 100% میدونم برادر از که در پیش نمیشه تشتگین تماشا دارید، 100% میدونم که حاضر اگر 2 نفر در همین داخل ایفیر جنگ بکنن برای شما جالبتر ای تماشا کردنش از اونه که درباره معارف صحبت کرده شوه. اما ما شکایت داریم که معلمان ما پول میگیرن، اما ما شکایت داریم که مردم ما پیشرفت نمیکنه. در حالتی که مردم به توجه هست درباره آینده خود، درباره فهمیش علمی و در همه چیزا درس خواندن، هیچ وقت مردم پیشرفت نمیکنه. امروز وقتی که مشکل اگر در راه باشه، ما نمیتونیم بگیم که این مشکل در همون درختایی است که دلای راه شنونده شدن. نه، مشکل در راه است، مشکل در فکر فهمیش ما و شما هست. من به خدا 100% میدونم که وقتی که ما درباره معرفت صحبت میکنیم، درباره معارف صحبت میکنیم، درباره بالا برداشتن معنویت مردم صحبت میکنیم، برای مردم جالب نیست. این چیزا میدونم، اما باز هم دعا میکنم
کوشش میکنم که حداقل 1% شما بفهمین که ما همه مشکلات جامعه ما از نداشتن علم است، از نفهمیدن شخصیت خود است. وقتی که یک شخصیت انسان میگه مغز انسان وقتی که نمیبینه، وقتی که مغز انسان در چه حالت میتونه کور باشه، مغز انسان در حالت میتونه کور باشه که او هیچ فهمیشه هیچ چیزی را برای او مغز، مثلا انسان در داخلش 2 سگ داره. این مثلا درباره معارض صحبت کردیم، مردم تو اومده ایستن. این یعنی ضعیف بدن معرفت ای کی، ضعیف بدن همون فهمیش معنوی ای کی مردم براش جالب نیست. مثلا 2 نفر جنگ کنن در همینجا برای مردم جالبه، اما وقتی که مشکل اساسی همون جنگ هم میگوی که این مشکل به خاطر چی شده، مردم نمیخواد او را بفهمه. مهمه که چی میگذره. خب ما بیستنده فکر خدمت یار کنم. مثلا میگه که مثل همین مغز انسان مثل یک همین اتاق های، مثل یک خونه های. وقتی که در اون خونه اگر تیرزه نباشه و محکم باشه همون جا هم تغرب موندگی های. اما وقتی که انسان کوشش میکنه که یک چیز بفهمه، یک کتاب بخونه، یک درس بخونه، مثل همون تیرزه‌های همون خونه هستن که مغزش باز شدن میگیره، فهمیش باز شدن میگیره. وقتی که ما فهمی میاییم، وقتی که ما درک میکنیم که واقعا تمام مشکلات جامعه ما از نافهمی است، واقعا تمام مشکلات ما از این است که مردم فکر میکنه که امروز اگر از خفای نان بدوی فردا نانت زیاد میشوه. مردم ما اکثرا فکر میکنن که مشکل فقط همین نان نداشتن است، اما مشکل ما بیشتر از این نان نداشتن است. نان که فقط به خاطر یک روز سیر کردن نفر باشه، اما چیزهای علمی و علم اصلا خودش برای آینده کشور، برای یک انسان علم چیزی هست که در این دنیا هم برای شما فایده داره، در اون دنیا هم برای شما فایده داره. ان شاء الله که از این صحبت هم چیزی فهمیده باشین و برادری که در استودیو هستین داخل بشین. کدمی که میخواد صحبت بکنه داخل بشین. دوستای عزیز بخشش که درباره همین بعضی چیزا سختگویی میکنیم، اما من میفهمم که در یک سطح اومدن فهمیدن در کار که ما اکثرا ناز برآمد میکنیم، اکثری مردم فکر میکنن برآمد میکنن، فکر نمیکنن، حدس نمیزنن که شاید همین 100% گپی که من میزنم 30% همین گپ نادرست باشه، برای یک نفر نتونه همین چیز قبول بکنه. یعنی من هیچ نمیگم که همین 100% گپای من همش درست است دوستای عزیز. نه، من حدس میزنم، من فکر میکنم که بعضی چیزها را انسان نمیتونه درک بکنه. بعضی چیزهایی هستن که انسان تا اگر نگویش او چیزا نمیفهمه و من آماده هستم که هر خطاگی و کمبودی که دارم شما بگین کمبودی را. خب کوشش میکنیم که در اینجا بسیار مردم نوشته هستن، نوشته‌جات آنها را بخونیم. خب برادرایی که نوشته هستن ماشاءالله. برادر عبدالله میخوایم با صحبت کنیم. کدام نفری که میخواد صحبت بکنه خواهش میکنم داخل بشین. در همینجا لینک نوشتگی است و شما میتونین که داخل بشین. مهم نیست که با کامera گپ بزنین، مهمی است که شما فکر عقیده خود بگین تا اینکه بتونیم بیشتر باز با همدیگر صحبت کنیم. بفرما برادر عبدالله. میخواستم با کم طریقه موضوع را شرح بدم که مثال به حد چی خوب تون برنامه خوب تشکیل کردگین به حد نقص ما طرفداری همه چیزم که همین خیلی کانالو بسیارتر شوه که سطح سوادناکی مردم ما بالاتر بره. ما اصلا سوادی مثال خوندگی هستم، ما تکنیکم بسیار خوندگی هم، ما آدمی تکنیکی هم، انجینیر ساحه خدم دایم. میخوام که باز در سیاست مداران باشم. بعضا میچیم مثال ما تکنیک هم خوندم و میخوام که سیاست مداران باشم، در سیاست هم نی کمترک سهمی خدمت بگذارم که مثال همه مردم تاجیکستان بدونن که یک تکنیک خوندگی هم نی آدمی سیاست مدار میشیده است. هم خیلی هم نی میخوام که پیشتر برم برای همه بس پیش گفت برادر عزیز. اینجا من مثلا همین حکومت دارایی در اروپا هستن اکثریتشون فقط مکتب میانه را تمام کردگی هستن، اما در سر حکومت هستن حتی تا رئیس جمهور رسیدگی هستن. این بچه خاطر به خاطری که مهم از همه برادر همون بالا بردن سطحی معنوی مردم های. انمی سطحی معنوی مردم اگر که بالا بردی
این به اون معناست مثلا یک نفر فکر میکنن مردم که خوز یک نفر اگر دانشگاه تمام کرد دیگه او فقط کتابو دادش کتاب میخونه. نه، کتاب خونی و فهمش علم از خواندن تا چه صفی چه نخوندگی این مهم در اینجا نیست. مهم در اینه که فهمیشت خوب باشه که بفهمی همون چیزا که بخونی بفهمی. و همین روی سیاست همین خیلی سیاست این یگان قانونگذاری کردگی نیست که تو فلان باید علم بدونی که سیاست مدار شای. فقط لازم شعوره. اگر شما هم شعور داشته باشین حتما میتونین که در سیاست باشین. بله بله. باز کارهای مثال میشوه که در پیشکی مثال باید آدم جهانبینیش هم خوب باشه، مثال یک سویت خوب هم داده بتونه، یک تشکیلاتچی خوب هم باشه. همی سیاست همی چیزا را آدم طلب میکنه. و فکرم که مثل پرزیدنت یا وزیرای ما که مثال نه یک سیاست خوب داره نه یک تشکیلاتچی خوبه، باور کنید اگر هم خیلی سیاستمدارا بسیار شدن بگیرن تاجیکستان ما پولیم با قفا میزنن، مردم ما تاجیکستان همه میبروه میروه، همه که برومیست 3 میلیون آدم برومده تاجیکستان دیگه هیچی نمون. اوزی برادرم قید کردن در باره زید سعیدوف که بیزنسمن موفق بود، به حد کارهای خوب داشت در تاجیکستان، کارهایی که نظررس بودن. مردم تاجیکستان در تاجیکستان شخصا در تریتوریای شهر کلوب 3 تا تکستیل کلان کار میفرمون. زید سعیدوف در هر رمی تکستیلو با کمیش من میگم 500 آدمی کار میکرد. 3 تکستیل کلان بود، 500 آدمی در یک سمینش کار میکرد. تکستیلو 2 سمین کار میکردن، 2 سمین کار فقط زنا. ما دیده بودم که زنا میرفتن در همون تکستیلو کار میکردن، زناکای شوهردار قطعی شوهاشون بسیار کار میکرد، مردان کار میکردن، جای کار بود. همو مال گردش داشت در این تاجیکستان. ما مال خودمون در همو درن گردش میکردیم. مردم قوای کاری تاجیک مثال مردم تاجیکستان خود موقتی ازیر 3 تا تکستیل با فکرم که در متال رفت. یک زید سعیدوف 3 تا تکستیل کار میفرمون. یک بیزنسمن که چندین بیزنسمن های مورا خیلی گرفتن شکستن پرفتن که مردم ای پشتی و اینان خوردنش موندگیه. اینه یک چیز. ما این خیلی کارو بسیار شدگیان بیزنسمن های بدن رفتن پتی سفر ما هوی کنن، مثال هر خیلی چیزای دیگه هوی کنن، حوزی همو پرتفتگی برومگی رفتگی هم بانک رو چیدن سموشون گرفتن غمشون دادن. نمیشوه. قینه قطعی هم خیلی حکومت داری، قطعی هم خیلی سیاست مدار قینه کار کردن. میگه سیاستی داری باز بیزنسمنو بیین کار کنه. بیزنسمن میره دولی هم اسپورا، بیزنسمن هم میروان میشکنن، بیزنسمن قانونی میشکننش در همونجا که نه در دولت های دیگه چیز دیده نمیشوه. میخوای بیزنس کنی حکومت را یاردمت میتن، حکومت زلالت را جوران میکنه، ضرری که تو میبینی هم را جوران میکنه. میگه که امسال نشید سال دیگه میشوه، امسال نشید میگه بیزنس تو ای سال دیگه میشوه، زیغ نشه میگه ای سال دیگه میشه. ما 4 کس یک پروژه گرفتگیم حاضر، حکومت برای ما برای 4 نفر پول جیدو کرد، مبلغ جیدو کردگیه که ما همون مبلغ 4 کس باید همی اختراع خودمون ببروریم، اختراع خودمون باید ببروریم. همین مالی که ما امرا برآوردستیم در معاملات همراه ما را حکومت سومون داد، همه چیز مونا گرفت، لیسانسیا کرد، همه را اینا بگیرین شما چیزا ببرورین با معاملات. ما کار کردیم با اویلگمون میتا زندگیمون رفتیم، همه چیز خوبه در دیگر کشور، یعنی در دیگر کشور نه در دیگر کشور. شما گفتین که میخواین سیاستمدار باشین، یعنی با چی مقصد میخواین سیاستمدار باشین؟ آیا امین احساس شما کی درک کردین که میخواین سیاستمدار باشین؟ بگذارین مثلا یک مرد تاجیک که میخواد سیاستمدار باشه، یا اینکه چطور امین احساس در دل شما پیدا شد که میخواین سیاستمدار باشین؟ ما چی طور پیدا شد وقتی که در تاجیکستان بودم این چیزا پروا نداشتم، فقط در سوهای خودم فکر میکردم که مثال ما 5 سال خوندم سوهای خودم دا میخواستم که همین سوهای خودم یک کاری را که گرفتم هم را با ثبوت برسونم. مثال ما 5 سال خوندم همین مثال همین چیزی ما خور نشوه. وقتی که بیرون تاجیکستان برآمدم دیدم که مردم دیگه خیلی زندگی میکرده، سطح زندگی آدمو دیگه خیلی کار میکرده است، حکومت ایجاد دیگه خیلی
дастгирӣ мекарда ҷавонора мисол кашф мекардагиёра ҳами олимора профессорора дастгирӣ мекунанд инженерора дастгирӣ мекунанд ин чиза мекованд ҳамо одамо худшон мекованд я инженер ки мисол ҳами як соҳаро ба қувват кунанд ки мисол дар ҳамун як соҳае ки мо кор мекунем мумкин ки ай мо як заводи дига буброя бо дар ӯ завод мисол ҳеҷ кас нея 5000 одам кор кунанд ама хеле ё меқапанам хеле ё سوال رفتی برادری عزیز سوال فهمیدم همین چیزا من خواستم که همین چیز رفت مثال بعد ایستنده که اومدم دیدم که بدستگیری حکومت نمیشیده دسته значит ما باید بریم ما سین سالی ما رفته است ما باید برم حکومت دار شم ما باید در حکومت در سیاست خدمت جا کنم انا خیلی آدمو را بقپم که مثال همین دولت در خدمت بکنن همین را نگاه کنیم تربیت کنیم از ما برآمدیم ایو استاتوسی که برآمدگی ما نه که ما میخوام که برم خیلی آدمو را دستگیری کنم که ایشان بتن با مردم تاجیکستان که یک سیاستمدار میتونه که انمی خیلی خدمت کنه در مردمش یعنی چی خدمت کردن میتونه اینا بگذاریم که سیاستمدار شدی اینا بگذاریم که کوشش میکنم که هر یک فردی که تاجیکستان خوند یونیورسیته صاحب دیپلم شد میتونه که با مردم خدمت کنه دستگیریشون میکنم در پارلمان میبرم گپ میزنم ای پیششون دعوا میکنم تمام کارا برای همین آدما را میکنم که مثال ببروی خدمت با مردم بکنه او اکثریتی که دیپلم ندارن با اونا چیکار میکنی دیپلم آدمی هست که دیپلم نداره و مثال زواد دا کار میکنن جای کار میومد و مثال آدمی که کلا داره مثال او را یاردمچی میشن ما همه خیلی یاردم میکنن یاردمچی در قوای کاری در کار و قوای کاری ما میشن خیلی که مثال دوره سیوز بود یک آدم میرفت توکرنی ستانوک در کار میکرد یک کسی دیگه ستارست داشت در طوری سرش ستارست داشت مثال کار میکردن اما یا قوای کاری ما رابطی سیلا ای رئیس در سومی بسیار میگرفت اویلکش بلند بود متخصصی کاری خودش میشه و هر آدم او شرنه او دیپلم زویسی نمیکنه فتیوش نکابین رئیس 30 ساله پرزیدنتی کسته فتیو بود که اگه فتیوش نمیتونه برای در کلخوز سوخوز مثال در زواد کار کنه میتونن فرق نداره من نمیخوام که مردم تاجیکستان بیرون از تاجیکستان برای کار کنه در دولت دیگه فایدهش دولت دیگه ببینه ما میخوایم در وطن خودمون کار کنه آدم ما در وطن ما کار کنه قوای کاری ما اویلا که دستای نقطی مثال پنسیه بگیره آینده پیر میشه 40-45 ساله میشه 50 ساله میشه 60 ساله میشه اویلا که پنسیه خوب بگیره اویلا که خوب قطعی کار کنه پنسیه خوب بگیره زندگی خوب کنه فرزند در طور سر فرزنداش بشه فرزنداش با تربیت کنه که بخونونه بپشونه مثال ای فرزند یا ممکن یگان علم یگان پروفسوری سوهای خودش ببره بو اما خیلی وزی پارلمان ما نمیکنن برای ما پیشتر گفتم که پیر شدگیان یا دیگه نمیتونن یا خوردن خوب کردن حساب مردم ما اویله گرفتن یک تاش دانش واز نمیکنن درباره استثمار درباره یگان چیز یا نمیفهمن نمیکنن که برای چی ما پس رفتیم پیش نرفتیم یا نمیکنن این کارا خیلی از سوال دیگر را مطرح کنم که این موضوع ما امروز موضوع ما ای دوستای عزیز به همه شما بگم که اگر ایومالی رحمان بمیرد در تاجیکستان چی می شود مثل ازبکستان یک نفر دیگر میآید او را کمک آزادی میاره با دیکتاتور شدن میگیره یا مثل ترکمنستان می شود یا اینکه اصلا مردم خزه حقیقت طلب میکنه این برادر که در اینجا با ما صحبت داره این میخواد سیاستمدار بشه و من میخوام کمک برای اون نفرایی که شاید احساس سیاستمداری شدن داشته باشن از نگاه علمی و اون سوالهایی را میخوام از این شخص بپرسم که برای اون دیگر اشخاصی که میخوان مثلا در این ساحه چیزی را بفهمن و یعنی فهمش سیاسیشو بالا بره مقصد از این برنامه ها را بالا رفتن فهمش سیاسی مردم است. برادری عزیز خیلی از موضوع دور نمیریم رفتین اومدی رحمان مرد و مردم ما شما را همچون پرزیدنت انتخاب کردن اولین کاری که شما انجام میتین در تاجیکستان کدام کار است؟ اولین کاری که ما پیش سخت میقپم айбан коррупсияро мебарам полни айбан коррупсияро системаи маорифа полни тоза мекунам
да основани полни тозаш мекунам. мо да кадрое ҳаст, мо дорем одамои басавод, дастоини одама мемонӣ ки кор кунас. ами якм сарнагун кардани коррупсия. Аввали кори ма коррупсияра айбан ма коррупсияра ки айбайн бурдӣ, ҳами коррупсия айбайн бурданаш чия? Тамоми фасоди ҷомеяра мевардорам, суда метамаш, пускай мардум худаш ҳал куна. Бигиранд ки дуздидай, ки чӣ кор кардай, давлата и қадар сол қафо бурдагия, ё ҷавоб бояд бигӯянд. ё мераванд дар ҳамун дашт карточка мекунанд, як аю савзӣ мекоранд, меоранд мардума ҷавоб мегӯянд ба корои кардгишон. ҳамин хеле ҳар одам сиёсати худша дорад. Ман не судшон мекунам, не тирмашон мекунам. Исправительни калона пускай одам корша кардан бигира, мисол ҷуброни карги худша биспора. ҳамин хеле хисоротша дар чиз ҷавоб бигӯяд, дар гуноҳи худаш ҷавоб бигӯяд. ин ёра мекушишон, ёра мепарон, ё айёи чӣ нест. Чӣ дар дур намерам. Ман якум гуфтам, аввали кори ман айбайн бурдани коррупсия. инами коррупсияра бигзор ки инаш гузоштанад раис ҷумҳур ва ягона барномаи аввали худ ҳамин аст ки коррупсияра аз байн бурдан. инами коррупсияра хеле аз байн мебарад. Хай гуфтӣ метамаш дар суд. ҳамун судяҳо худчу коррупсионер бошанд ки ҳамаям ёра ман ҳамин тоза мекунам. аялав ёра тоза мекунӣ. вақте ки ҳамин боло ки худаш ки надиздид, гуфти ҳамун гапҳо худаш ки коррупсионер ки нестай, ҳамун поён шани ҳамун кора намекуна. коре мекуна, ҳамун одаме ки ҳамин кора кард мебари маҳкамаш мекунӣ, ҷавобиш медиҳӣ, ҳамин ай вазифа мегириш, ҷавоб мега, имуществаш қати ҷавоб мега, чӣ хеле ки ози намин хеле кесте, ту ҳамин гунош да қабилиш ҷавоб мега, тамом. ҳамин ё ҳастанд ози судан, ҳамаям ёра ки тоза кади, ҳамин системаи милитсия ки тоза кишид, ҳамун худаш оста оста ҳама дига тоза мешавад. диданд ки системаи милитсия ҳуқуқшиканӣ накард, мисол ҳуқуқаш защита кард, ҳуқуқи фарда як фарди ҷомеяра мисол поймол накард, аммо оста оста худаш тоза шидан мегира. ҳамин чиза дар байни як сол бурдан дар кор, айбайн поле мебариш. ин меброя, ин чиз шиданияй. Тоҷикистон ҳозир ба ӯ статуси қафо рафтагӣ нестед ки мисол мо ира натонем бироварда. ай мисол ай болои хок одамо дар болои қим давлати обод карданд ки ози ҳама орзу мекуна ки мисол ҳамунҷа бирава, Дубай бирава, тамошо куна, ҳама орзу мекуна. мо метонем давлати мо ободай, давлати мо ҳамаи чиза дора, мо метонем ҳамира бигирем бо айсар обод кунем, мешава. хайна аввал коррупсия, дуввумин кору чиай? Чӣ кор мекунӣ? дуюм системаи маорифа бақувват мекунам. ҳамин системаи бақувват сум ҷидо мекунӣ, дар маориф сум ҷидо мекунӣ, олимои бақувват тафайрот мекунӣ, дарс метаҳанд, мераванд ай паси коршон мешаванд, маълимора, студентора ҳамара сахт мегирӣ мехонанд. интернета бақувват мекунӣ, библиотекора бақувват мекунӣ ки мисол ёрдам мекунӣ, финансировать мекунӣ ки мисол ҳамаи ҳамун одамое ки мехонанд университет студентҳо ҳамаи чизшона муҳайё мекунӣ. бақувват мешавад. давлат дора қуввате ки як маорифша бақувват кунад. хайна ҳозир ҳамин раҳмонов мурд. шояд ки хештаборш ай тарс ҳамаш фарор кунад, ҳамаи пули Тоҷикистон дар хориҷи кишварай. дар дасти ти агар ҳамчун як президенте ки нав ҳозир раис ҷумҳур мешай, як Тоҷикистони бепул мемона. аз ҳамин бепулӣ чӣ хел мардума меврорӣ? Масалан ҳозир гуфтаистае ки мехоҳам коррупсияро аз байн, ба хотири коррупсияро аз байн бурдан бояд ки моҳонаи мардум моҳонаи хуб боша ки оно дуздӣ накунанд, сатҳи зиндагиш хуб боша ки дуздӣ накунад. ҳама ино пул мехоҳанд. ҳамин пулоро агар ҷо меорӣ, хай набигзорим налог. нами шумовори программора бародарҷон дар наму телевизори Тоҷикистон ку 24 соат ишон метам, ҳамаи ира ку бо мардум мекаша, ҳамун чанд қапули бурдагиан ҳама ира мегире меорем шон. ин ягон ҷо намегрезани ё ҳамин агар мурд ова сух рафт, не ки ё иншоалло ки ягон ҷо гирехта наметавонад. дунё майдак нест, охи мековӣ меёвӣ шон. дунё ё одам гум намешава ҳеҷ вақт, меёвӣ одама. хай сатҳи диюм буд маориф да сармоягузорӣ мекунӣ, китобхонаҳоро соз мекунӣ ва маълимои хуб мегузорӣ. хуб оилуки дастони метӣ, ҳам оилуки дастониро якҷо меёвӣ метӣ ба ма. оилуки дастониро ҳамин вақте ки мисол вақти ҳукумат ки кор кард, ҳамин давлат худаш ресурс дора, ҳамин эмомалӣ ёфта кадестае ки охи ба ҳамин қадар мисол коррупсионерӣ ҳамин окружающий худаш
мисол ёфта кадестай кохи мо дорем озирам аму система мисол электрики дорем ҳамаи аму ай ҳисоби амё ҳисоб асад мекунӣ ай буҷаи давлат ҷамъ мекунӣ буҷаи давлат мегирӣ мекунӣ мисол як налоги мекунӣ ки мардум да вазми нағалта ҳамаи амира ҳисоб асад мекунӣ ҳамаи системаи корӣ дора худаш амуо ҳамаи офисҳои худша доранд каротки када бигем ҳамаи офисҳо идораҳои худша доранд ҳамун идораҳо ҳамашон меоянд як ҷо согласоватсия мекунанд як ҷо гап мезананд ҳамин отчёту бухчёти ҳамин ҳамаш як ҷо мешавад ку меояд буҷаи давлат ай буҷаи давлат сум ҷидо мекунӣ ҳамин парлумон барои чие ки мисол мега системаи маориф на қадар сум ҷидо мекунӣ ишда ҳамаи амира парлумон ҷидо мекунад оз як одам кадестай як семья кадестай мекуниш парлумон мекунад халқ потребности халқа нигоҳ мекунӣ чӣ фикр мекунад севум маориф буд якум дуввум буд ёки маориф ёки севум дуюм маориф буд хоб дуввум сеюм чӣ кор мекунӣ сеюм гуфтестам ку мардум мисол ами як средни зарплата мекунӣ средни зарплата арзонӣ мисол ами ҳисоб ҳасад мекунӣ ки мисол як одам чанд қадар сум расход мекунад як семья чанд қадар сум ҳамаи амира ҳисоб ҳасад мекунӣ одамои мисол магазиное мекунӣ ки дар он магазино скидка бошад мисол давлатҳои европоиро худат мебинӣ ку россияда мисол ҳамаи ҷо ҳастае ку магазинои калон ки мисол аму одамо мераи ҳамн магазин да скидкао мешава ҳамаи ами чиза ҳисоб ҳасад мекунӣ ҳамаи амира як моҳ скидка мекунӣ мисол як ҳафта рӯзи скидкаҳои нархҳо мешавад нархҳоро мефурорӣ ҳамин кор мекунад система кор мекунад дар ин ҷо миллион одамо кор меёбанд кор мекунад ҷоҳои корӣ зиёд мешавад ҳамаи ӯ бод налоги худша меспорад мо ани кор мекунем оила кани мегирем бо налог ани мекунем ҳамаи амира мисол ҳисоб асад қатъи мекунем мисол идораҳои худшон қатъи функсияҳои худшон қатъи кор кардан мегиранд ҳамин одамо ҳамин тоҷикистонда нестай ҳамин чизо то ҳозира нест накардагиянд мағозаҳоро гуфти мағозаҳои арзон мекунам масалан бензин қиматай газ қиматай ба хотири овардани чизо ҳамаи чиз пул дар корай ва ҳамун бизнесмено ва ҳамун тоҷирое ки корро мекунанд уно шояд ки бо ҳамин нарх ин ҳами системаи масалан ҳамие ки масалан тамом бизнеси як нафар гирифтаги ҳамира чӣ хел аз байн мебарӣ ҳамие ки масалан ҳамаи нафар битона ки тиҷорат куна ҳамаи нафар ира то қаяк ҳаса наметӣ ира ҳамаи одама метӣ кадоми қувватнокӣ дора медроя бизнеси мисол сӯзишворӣ медроя нефт бизнеси нефт да мегзара мисол уш мегзара бизнеси хӯрока да мегзара ира дига ҳама тарафа мекунӣ то қа ира да як одам вобаста кардӣ инам хеле мешава монополия мешава ана ин монополияро чӣ хел аз байн мебарӣ монополияро ай байн бурдани монополия дастгирӣ кардани бизнесменҳо як нафар меояд бизнес пули зиёд дора бизнесменай мехоҳад ки инеми масалан ҳам бизнеси орда бигира ҳам бизнеси рӯғана бигира ҳамин кора пул дора аз қонун намевроя дар қонун кор мекуна алокша метане ки ҳама ин бизнесҳоро мехара анамо қати чӣ хел мубориза мебарӣ аз нигоҳи худат ина мисол агар қонун аки нарушад накард хуқи мисол аму одам ки мисол бизнесмени хуб ки боша чӣ ба мо дӯстгирӣ намекунем дӯстгирӣ мекунем фарқ надорад кадомиш ки омад хеле одам миллион тай дунё ки шуда фирмаҳо ҳастанд фирмаҳо қатъи контракт мекунанд медроянд бизнесменҳои калон дига давлат ки мисол ки тенчид тоҷикои мо ани бизнесменҳои хуб ани дорем дар тамоми дунё дар америка дар европа дар россия дар ҳамаи ҷо кор мекунанд то қазоқистон то ӯзбекистон давлатҳои ҳамсоя дар бизнесменҳои мо фоидаҳошон ози давлатҳо рафтистай машоалло ҳамаи ами меоянд чӣ кор мекунӣ чорум ами сатҳи зиндагии мардума хуб карданиям тамом ами мардум бояд озод зиндагӣ кунад як наму кампир дар бесветӣ нашина хунукида нашина буброяд берун да книжкаи пенсионериш дар дастиш дағдаға кунад инам хеле мефора мара ҳама озод боша кадом ира дар дилиш чӣ гапи ҳасте бига ами ҳукуматда прямо в лицо инам хеле ма президент бугу чи ами 4 соле ки ма кор мекунам ами 3 соли ки мисол президентӣ то 3 сола шава ами 3 сол ами
дастойни кор кунӣ ки пага ҳамун кӯча қати гузашта шуда боши як аз нагарда ягон ками бад нест ганда қати нигот куна лабай 3 сол ками бад нест ами 3 сол басай одаме ки ами бага ма кор мекунам ку ами 3 сол дастатичнае ба фикри ман ами 3 сол бас шай як сол одами ами бага кор мекагида ку ами тоҷикистони мода басай ҳамаи ресурса дорем мо нефт дорем газ айхмон дорем тилло дорем сангои қиматбаҳо дорем бародар тоҷикистон давлати боя мо ҳамаи чиза дорем айхмо хок дорем ов дорем давлатҳои дигар надоранд охи бисёр давлатҳои ҳастанд надоранд ин чизора санги моро мехаранд ҳамаи ҷода ҳамин бойгари табиати тоҷикистоно чӣ хел истифода мебарем ҳамин бойгари мо кӯҳҳои дорем ки сангои мармар мебароранд ая мо метавонем ки мисол барои обод кардани ҳамин тоҷикистони худмон истифода кунем тамоми заводо охи ҳамин вақте ки ҳамин гуфти ҳамун чи инженера ки дастгирӣ кардӣ бизнесмена дастгирӣ кардӣ бизнесмен инженер қатъи мегиранд завод соз мекунанд худмон бисёри чизомона кор фармондагӣ нестем ҳастанд одамо кадана каману о беҳад каманд конкуренсия мекунанд мебуроянд ин завод қатъи ӯ заводиш конкуренсия мекунанд ман иша мебурам иш бо моли майда хуба бо уста устам хеле давлат пешрафтан мегирад вақте ки ҳамин дуздиву коррупсионерӣ набоша фасод набоша давлат рушд мекунад бародар Мошалло. Ягон нафар президентшав ҳаст ку биёен ина Раҳмонов имрӯз мо ина не ман нагуфтам ман президентшав ҳақ дорӣ як зарача ёрдам кунам ёрдам кунам ин ҳамуз мардуме ки дар ҳаминҷа ҳастем бародарои азиз шумо метавонед ки ҳаминҷа хитон бигем ки ҳамин бародар чӣ гапш хато буд ина шумо дар ҳаминҷа саду нафар бинависен дар комментариёҳо ман мехоҳам ки бидроян озод нам хеле гап зана ки бага ки не ҳамин бародар саводиш намераса бизнесмен мисол одам ҳама тарафа савод надора одам як саводи динӣ дора одам як саводи дунёӣ дора саводи дунёӣ чӣ мегӯям китобора хондагӣ намечи ман саводи техникӣ дорам ман одами техникиам саводи ма саводи техникия ислом ман медонам мисол ма камтар медонам мумкин ки қадди шумо нафаҳмам 5 вақт намоз ман худованд қабул бигардонам мехонам ман мехоҳам ки мардуми ма озод зиндагӣ кунанд мардуми ма нараванд дар границаҳо дар хирникиҳо ози одамо азоб кашидистанд ман намехоҳам мардуми ма чанд бор шикастагия тоҷикистона чингиз зад искандар задаш охи ҳама задаш охи бурдан дар тори ку ҷош карданд ман мехоҳам мардуми ма инам хеле дастойни зиндагӣ кунанд зиндагии хуба бубинанд фарзандои ма бародарон наиштаанд ки мошалло гапот маъқул шуданд дӯстои азизе ки дар ҷа нишастем мо нав иншолло суҳбата сар кардагим ҳамин хеле ягон нафар вазиршав бошен мо имрӯз мавзӯъ ҳамин буд ки агар Раҳмонов бимрад чӣ мешава ва мо камакак дар ҳамун мавзӯъ камакак дуртар рафтем ва ин бародар масалан дар роли президент гузоштемаш ман суолҷавобш кардам яъне миллат инмира суолҷавоб кард ки чӣ кор мекуна ман бале аз зиёда аз 70% гапошда воқеан розӣ ҳастам фикраш мераса бародара ина шумо диден шумо кадр мекунед мардам ба худо кадрҳо зиёданд шумо онҳоро намедонед ин бародари азизи мо ки дар инҷа гап мезана ина фақат овозша шиндаисам шуморам овозша шиндаисанд мисли ман аммо инами метавона президент шавад чаро ки шумо тамаркуз кардем дар сари як Эмомалӣ Раҳмонов имрӯз ҳар як аз шумо метавонед вазир бошед имрӯз ҳар як аз шумо метавонед президент бошед бародарое ки мехоҳед суҳбат бикунед масалан мегзорем шумо дар роли ягон вазир дар ҷои як вазир ман аз шумо суолҷавоб мекунам ки масалан ҳамчун вазири маориф шумо чӣ кор мекунед ҳам вазири алоқа шумо чӣ кор карда метавонед ва дигар суолҳое ҳастанд ки бо ҳамин суолҳо мо метавонем барномаро хуб бикунем воқеан барнома хуб бишава ки ман ҳозир аз ҳамин суолҷавоб бо ҳамин бародар розӣ шудам ба хотири чӣ ба хотире ки имрӯз мо тамоми дар Тоҷикистон нишастан мегӯянд ки мо кадр надорем мо кадр дорем ина кадр ин ҳамин кадрҳо зиёданд ҳар як нафаре ки эҳсос мекунӣ ки мехоҳӣ дар сиёсат коре бикунӣ барои мардумат коре бикунӣ хоҳиш мекунам ман суолҳои зиёд барои худ дорам натарс аз суолҷавоб дар ягон суоле ки надонистӣ мо инҷа меомӯзем ин омӯхтани шумо ба хотири ӯ аст дӯстои азиз ки шумо дар оянда ҳеҷ вақт фикри ӯро накунед ки ин ҳукумат барои ҳамеша аст шумо фикри ӯро накунед ки шумо ҳеҷ кор карда наметавонед ҳар як нафарат эҳсос ки масъулӣ
وقتی که احساس کردی که مسئولی، کادرهای بهترین پیدا میشه و خودت یک کادر میشه که در آینده برای کشور خدمت میکنی. انشالله به امر از خدا. نفرایی که باز هستین داخل بشین در استودیو، لینک در همونجا موندگی، داخل بشین، سوال جواب میکنیم. و سوال اول ما است که اگر امامعلی رحمانوف بمبره در تاجیکستان چی گپ میشه و در جاش کی رئیس جمهور میشه و آیا یگان گپی آیا مردم میخیزن میگه که نه تمام دیگه از این حکومت ما هیچ چیز نمیخوایم، تمام برون اینا را زندان میکنن، یا که باز هم از همین شایکای با تراکتور اومدگی با تلشکش و با یگان تلشکای گایدن بی تلشکش دارن با او میشه رئیس جمهور. ما در همین موضوع صحبت کرده استادیم. دوستای عزیز بی‌طرف نباشین، برنامه را باز پخش کنین، لایک بگذارین و کوشش کنیم که در آینده، در برنامه‌های آینده از شما خواهش میکنم که فعالتر باشین که ما بتوانیم زبان علم برای جهانیان برسونیم، زبان قلم برای جهانیان برسونیم، زبان فهمیش برای جهانیان، برای مردم خدمت، برای مردم تاجیکستان بفهمونیم. امروز ما در پیش یک نسل نوی داریم که اون نسل نیاز به ما و شما داره. هر یک نفر چشمات همیتا بجه فکر کده برای همی فکر که مسئولی در برای همی کشورت، انشاءالله که مشکلات کشوری ما بود خوب میشه، از بین میروند، مشکلات دیگه نمیمونه. در اون وقتی که هر یک کسی ما و شما احساس کردیم که ما برای کشور مسئول هستیم و هر یک نفر مثل این برادری که امروز واقعا میخواد در سیاست بیاید و برنامه‌ریزی هم داره، امروز هر یک فرد شما میتونین که برنامه‌ریز باشین، امروز هر یک نفر شما میتونین اینفرماتیک باشین، امروز هر یک نفر شما میتونین پرزیدنت باشین. و مقصد من هم از این برنامه ای است که شما آماده باشین که در آینده زندگی مردم خود دست بگیرین. باز هم از شما دعوت میکنم به خاطر گرم شدن صحبت دوستای عزیز داخل شوین، لینک در همونجا موندگی از این استفاده برین و فکر عقیده خود بگین. باور کنین دوستای عزیز، یک نقل براتون میکنم. وقتی که ارسطو یکی از پروفسورهای معروف یونانی وقتی که یک درس میته مردم خودر خوب نمیفهمن، یعنی میفهمن دیگه، یعنی زود فراموش میکنن، اما بعد در خیالش میزنه که وقتی که درس دادی باید بپرسی ای مردم. وقتی که ما سوال جواب میکنیم، وقتی که ما در گرد یک برنامه، در گرد یک موضوع چرخ میگردیم، میفهمیم، فهمیشم پیدا میشه، در اون وقت ما میتونیم کادرای خوب باشیم. باز هم از شما دعوت میکنم نفرایی که رئیس جمهور شوین، پرزیدنت شوین، وزیر شوین، داخل بشین در این برنامه. من از شما سوال جواب میکنم و شما ان شاء الله کادرهای بهترین خواهید شد. خوب، در اینجا برادری که اومده صحبت هستن، من میخوام منوچهر جان میخوام که همون 30% دیگه که روزی نیستین، همون 30% دیگه را ما دا بگیم که کدام سوال مثال چی ماده شما روزی نیستین. نه مثلا راضی نیستم در این باره که من راضی نیستم در همون جوابی که شما دادین. شما تمرکز کردن در همون جوابی که مثال ایرا سرمایه گذاری میکنم، ایرا خوب میکنم، اون را خوب میکنم، اما من قانع نشدم به همون فایز که من قانع نشدم در همین گپ شما که همین پل شما ای که جون بیارین. اینا مثلا نالوگ مردم خودش پل نداره. اینا مثلا آیا شما در اینجا آیا میخواین گوش کنین برادر عزیز، آیا میخواین که در آینده میخواین که سرمایه گذارا رو ای دیگه کشور بیارین؟ آیا مثلا شما سرمایه گذاری در کجا میخواین سرمایه گذاری کنین؟ همون پولی که میخواین برای مردم بتین همون پول از کجا میارین؟ در همین باره میخواستم که کمی بیشتر شما را از جمهوری آینده صحبت کنین. فکرو هستن خیلی میشه او میسو که این قدر که بویگاری که مورد زندگی بردگی در شوتوی شویتسارسکی بانکوشون هر یک تایی حکومتداری امروزه ما جا کده او را ما یک باره کشیده گرفتن نمیتونیم که استا اومدن میگیرن. نه که باید مردم ما اول مهنت کردن یاد بگیرن، بسیار سخت مهنت کنن. اوز ما در یک دولت اروپایی باور میکنیم به خدا یک زن کار میکنه مردا قطارش کار کنه میتونن، مردای دیگه دولت ها قطاری کار کنه میتونن. ما اول اومدم کاری او را دیدم که ما گفتم که ما قطاری کار کنه میتونم. نکی هوزی ما امو ستاتوسی ایودا ما زور شدگیم، ما ایودا پیش رفتگیم. ماشاءالله، این بهترین. اما بگذاریم به همون سوالی که باز همون پولی که میخوای قدر سرمایه گذاری کنی رئیس جمهوری آینده تاجیکستان، همون پولا را از کجا میاری؟ خیلی من برات یک مثال زدم. سرمایه گذاری از دیگر کشورها سرمایه گذاری را دعوت میکنی، دعوت میکنیم، مخ بیزنسمن هم میگم
اینا مثال یک نفر یک خارجی اومد در تاجیکستان چی پیشنهادش میکنه؟ همچنین رئیس جمهور چیکار باید کنه؟ در چی وقتی که کدوم مثلا اول گوش برادر عزیز شما گفته که مثلا ما در به خاطر کتابخانه معارف در اینجا سرمایه گذاری میکنیم، اینا چیزایی که هستن که شاید که همون سرمایه گذارانی که از دیگه کشورها میان در این چیزا سرمایه گذاری نکنن. یعنی این برای اونو جالب نباشه بگن که خی این برای یک ساختن یک ملت از به خاطر پیشرفت یک ملت اونو میخوان که فایده برن. بله باید پول بیارن اما فایده برن. همون مردم چی پیشنهاد میکنی؟ خی اینا که ساری که ما داریم، اینا سنگای قیمتی که شما گفتین که تکرارا همه مردم ما میگن، آیا شما یگون برنامه‌ریزی برای مثلا خارج کردن گاز، پیدا کردن بنزین، پیدا کردن مثلا نفت در کشور دارین؟ بله گفتم که ما داریم نفت گاز خودمون داریم، میکوه میبروریم سرمایه گذار میوه میکوه میبروره فایده شانی اون میبینن، مردم تاجیکستان میبینن. ما همه این چیزا ده، اما وقتی که برنامه ریزی کردی همه طرف ها را فکر میکنی. ولی اکو ما نو بگیم در سیاست چوجاییم چوجه چه ولی یاد گرفته استیم انشالله که ممکن در آینده ها با برنامه با دیگه خیل کنیم، با روشنتر مثال مردم بفهمونیم که مثال ما میتونیم چی بانه، ما میتونیم، ما همه کارا میتونیم انشالله. مردمی تاجیکستان مردمی نچندان بسواد نیستن، مردمی ما همه با کارگران، همه چیز هستن، مردمی ما خوبن، بهترینن. ما مردمی دانا داریم. برادرها در کامنتاری برادرها از رئیس جمهوری آینده کشور یگان سوال دارین، در خواهش میکنم که در کامنتاری ها هم بنویسین اگر سوال داشته باشین. خب من از طرف خودم همون سوال هایی که شاید شما میخواستین که بپرسین همون سوال ها را پرسیدم و از شما خواهش میکنم که یعنی همیشه تاکید میکنم درباره این چیز ایجادیات کار بگین، ایجادی باشین. همین پیدا شدن سوال هم وابستگی از همون ایجادیات، از همون فانتزی داخلی شما داره. باور کنین وقتی که مردم ما مشکلش امروز در چی است که سوال پیدا کردن نمیتونه، جوابش شاید داشته باشه اما سوال پیدا کنین. خواهش میکنم از شما نفرانی که در اینجا نشسته تلفن ها در دست همیتا نگاه دارین، کامنتار نوشته هستین، خواهش میکنم 30 سال ادیناچ کامera دا بشنونانه دفتر روچکا و قلم دستت بگیرن چیره میدونی. یک برادر میخواد که یک برادر نوشته است که میخواد که مترو باشه. مترو را چخیل ساز میکنی و این خواهش میکنم به نظر بگیره جمهوری آینده که مترو در جای خودمون ساختنش خیلی مشکله. من به نظر گرفتن در کار که در جای ما زود آب پیدا میشه و آب میبره. بله زمینای اسات چنی داریم جدا به حد مشکل احساس کردنش. نه که ما مثلی یک دولت دیده بودیم یا که طرفای چی بود امریکا بیرون قطعی در طور راه ماشین بلندیش 3 متر 4 متر دیتا بلنده هم خیلی سوز میکنی، فقط ماست قطعی میروه، یک تا ریلز داره در مبینش. مترو هم خیلی سوز میکنی که ای شهری را شهر دوشنبه را مثل تاجیکستان از بلندی تماشا کرده برا. این چیزاش ما میدونیم دیدگی انشالله. تمام. نه بیا بگذار من یعنی که قانع نشدم در جواب شما. این برادر ما یک شهروند تاجیکستان، برادرای عزیز گرامی ما در اینجا مثلا من ملت هستم، این برادر رئیس جمهور، ما در اینجا کوشش داریم که برای مردم نشون بدیم که چی طور باید از چی چیز باید انسان توقع داشته باشه از رئیس جمهور و چخیل مثلا سوال جواب بکنه با رئیس جمهور خود بگه که این کارو میخوایم این کارو بکنین. ملت یعنی ملت، من خودم در جای ملتم، این برادر عزیز در جای یعنی رحمانوف مردگی گورو چوش که گیم این برادر رئیس جمهور موندگی موزی. یعنی ما بعضی مردم فکر نکنن که ما اینجا دیو نشدیم، نه ما اینجا کوشش داریم که بفهمیم که چی چیزها میتواند در آینده برای ما و شما در کار شود و ما بتونیم که کادرسازی بکنیم. ما بهترین کادرها میتونیم داشته باشیم. مهم نیست که یک نفری که 24 ساعت برآمد میکنه او پرزیدنت باشه، نه، مهمی است که کادرها باشن در داخل، کادرها آماده شوند، مردم آماده شود که مردم وقتی که رئیس جمهور شیش بگه که این چیزا من طلب دارم. اما من رئیس جمهوری آینده من راستی در این جواب شما قدر قانع نشدم. همین متروی که این برادر میخواد، او میخواد 100% یعنی 55% مردم آواز داد که در دوشنبه باید مترو کرده شود. در دوشنبه از 3 متر زیاد بکنی آب پیدا میشه. در همین حالت خیلی برای مردم مترو ساز کنی.
мешава када дар ӯ овохи насосҳо мемонӣ, дар ҳар як стансияи ӯ насос мемонӣ ки ова качат кунад. Бояд дар душанбе абсолютно қувваи смет хомӯш карда нашава, не тобистон не зимистон. ӯ пас намешава, но хай ҳаста насос мемонӣ, ҳастан бо чизои худша дора функсияе ки иза шишат мекунанд, мисол ай ово, ай заминҷунбиш, ай тамоми чиз, ӯра ба назар мегирӣ месозӣ, фарқ надорад дар центри Душанбе мисол. хуб, як пешниҳоди дигар барои шумо раиси ҷумҳури оянда. шояд ки мардум ба ин назар бошанд ки бишава ки дар дигар кишварҳо мешавад дид ки пояҳои калон мемонанд, дар боло метро соз мекунанд, шишагӣ. Ма ҳози ҳамура гуфтам. ҳамура чӣ хел масалан чӣ тавр метавонӣ ки ҳамира барномасозӣ кунӣ? шояд ки дар оҷа шиша дар кор шава, дар оҷа чизҳои дар кор мешаванд ки бояд ки ира хуб барои ба бод ҳавои мо ки заминҷунбиш мешава, ичзорам ба назар гирифта накунед. Яъни мо наметавонем ки ҳозир метро соз мекунем, ҳам хел созиш мекунем. Не, яъни ҳама ичзора шумо ба назар бигиред, хоҳиш мекунем ҷавоб бидем. инженери соҳаи худша дора, ҳар кор инженери соҳаи худша дора. ҳозир ҳастан фирмоҳо, ҳамун фирмоҳо ба калам мегиранд. Фирмоҳо уҷада чӣ корӣ мешава, ҷои корӣ мешава, мардума ба кор мегирӣ. Ӯ фирма меояд мегирад, коргар уҷа сварщик дар кор мешава, ҳамаи чиз дар кор мешава, мардум кор мекунанд. Одами мисол ки пуррай одаме ки ҳар кас маълим шида наметавона, ҳар кас дар завод мисол кор карда наметавона. ҳаст одаме ки ӯ касабаш мисол як арматурщикай, мисол ҳар чизай хеле строительщикай медорян кор мекунанд. ҷои кори вақте ки фирма ки омад, ӯ ай худаш одам ҳеҷ вақт ай давлати дига намеёра. Вақте ки биёра, ӯ фирма суми калон метада, одам двойной мета. Қувваи кори арзон худаш Тоҷикистон худаш дора, мегиранд кор кардан мегиранд. дар ин бораи метро суола тамом мекунем. бародарое ки дар инҷа ҳастен, тамошо дорен, мо барои ояндаи шумо, барои ояндаи фарзандои шумо дар инҷа суҳбат дорем. инҷа мо Раҳмонова гуру чӯкагем, як бародари дигар раис ҷумҳур мундагем ва аз ин мардум суол ҷавоб карда истааст. Як бародар дар инҷа суол, яъне чанд суоле дар инҷа омад дар комментариҳо ки мехоҳанд ки хатти форсӣ шава, ҳамин хатти мо форсӣ шава. ва ман як чиз дигар таъкид кунам ки шумо ба назар бигирен ки 95% мардуми мо форсӣ хонда наметавонад. дар ин ҳолат шумо чӣ хел метавонед хатти мардума форсӣ кунед? аз мактабо сар мекунем. мо дар мактаб алифбои ниёгон мехондем. мо мехондем ҳамин хатти форсиро мехондем. Баъд як муддат хондем, дигар аз байн рафт, дигар намонданд. аз мактаб сар мекунем ки бихонанд. бояд одам чанд лавза медонад, одам я 3-4 лавза медонад, мехонанд. форсӣ ҳамаи чизи худмон дар форсӣ, дар хатои форсӣ ай. ҳозир ҳамин китобое ки мисол олимои мо мисол пештар баровардагианд, ҳамаи дар он хатои форсӣ ай. Эрон аби тараққиётиш чӣ хел пешрафтагия. як давлате ки Америкара гапзанӣ намемонад, мебурояд балубои давлат мебурояд гап мезанад, дар моҳораи худша дорад, дар чи берун аз замин маҳораи худша кард, ҳамаи чизи худша дора. Эрон як давлати пешрафтае. чӣ ба мо хати форсии худмон, мо форсзабонем, мо хати форсии худмон қад мерем. одам бояд 3-4 лавз хати гап бизанад. як дақиқа сабр кунед бародари азиз, як сония. бародарое ки дар фейсбук ҳастин, хоҳиш мекунем классҳои худтонро биҷиқен ва дар ин саҳифае ки шумо ҳозир тамошо дорен, ин пахши зиндара, ин саҳифаи шахсии ман аст. дар оҷа шумо метавонед ки ҳамун маҳқул шуд ба манро зер кунед ва метавонед ки дар ин саҳифа яъне дар дафъаҳои дигар битавонед ки барномаро хуб тамошо кунед. ва салом ба шумо бародарое ки дар фейсбук тамошо дорен. хуб, хеле классоту кам аст, чун дар оҷа мардум бо яъне ки аксҳои худшон суҳбат мекунанд ва сайт доранд, ба ҳамон хотир шояд ки битарсанд, аммо натарсен. иншоалло дар фейсбук ҳам классҳои худа бигзорен. дар инҷа бародари мо Баҳодир дохил шуданд. Баҳодири азиз, матра дар студия дохил мекунам танҳо ба хотири медонем ки шумо шеър мубориз ҳастен, хуш омаден. ман шуморо дар инҷа дохил мекунам танҳо ба хотире ки шумо аз ин раис ҷумҳури оянда суол ҷавоб бикунед. розӣ ҳастин шумо? биё, бисмилла. яъне дохил мешавед бародар Баҳодир. хуш омадед ба барномаи имрӯзаи мо. шуморо хушомадед мегӯем.
و این برنامه چون که ما گفتیم برنامه سوالی است و من هم گفتم که یکی از پروفسورها، یعنی یکی از متاسفم بخشش، یکی از فیلسوفای بزرگ جهانی ارسطو وقتی که با شاگرداش درس میده، شاگرداش بعضی چیزا رو نمیفهمن، فراموش میکنن، بعد در فکرش میاد که باید سوال جواب کرد. وقتی که ما هر وقت سوال جواب میکنیم اون چیزا در ما میمونه و این چیز برای مردم جالب هم هست. بله، و در آینده میتونه که موضوعهای نو در سر شما بیاره و شما یعنی همون هابی شخصی وقتی که ملت خودش ساخت، مقصد از همه برنامه ها و برای خودسازی ما و شما است. امروز برادر عزیز ما بهادر که یکی از مبارزین هستند که همیشه کوشش میکنن مبارزه برن و خسته ناپذیر، یعنی یک از مبارزان خسته ناپذیر هستند، در اینجا داخل شدن و من از اینا خواهش کردم که بله اینها هر روز درباره مشکلات تاجیکستان گپ میزنیم، این هم مشکلات ما است که ما مردم هستیم. از برادر بهادر خواهش کردیم که برادر بهادر از این نفری که میخواد رئیس جمهور شوه سوال بکنه، یعنی اون چیزایی که شاید من نتوانستم پرسیده، چون که یک انسان نمیتونه در همه باره گپ بزنه. برادر بهادر فرمایید. برادر بهادر. سلام علیکم برادر مامچه. این برادری که پرزیدنت شوه اگر خداوند او برو اقبالش بتا بشانه که ما یک خطاب ما به همین برادر که خشتبور بازی را بس کنن، همین کامی پرزیدنت شوه مثال ده که سوالش پرسن که چخیل شما همین خشتبور بازی را مثلا از من میبرین. خشتبور بازی چی؟ کسی که چند قدر علمی داره با همون علمی خودش مثال کسبه میوه کار میکنه. ما خشتبور ما چی کار میدارم خشتبورم ده ما هم 3 سال ما چخیل تر باور آدم در کارش ببینه. آدم وقتی در کارش که دیدی رنگ رامون فوریمانی آوردم یک گل آدم ما مثال یک خیل آدم بگه ای خیلوخه ما ابسولوت نه اجازت نمیتم این کار ده. هر کس بچه نیست بس خودش کار بیاوه مورچه خودش یا باید خورد. نام چیه برادر؟ نام چیه برادر؟ عبدالله برادر جان. ما خدایی که همین لبای کس باشه پرزیدنت ما حقجو باشه، عدالت باشه که کامی که آمد در همین سر قدرت برادر بهادر می یک چیزایی که همین یکم همین آوی که ما میزگاه بعد تمامی جا را میره و باغ راغ میکنه که یکم کو پشتای خمونه و باغ راغ کنه کو پشتای که همین پوستی نشیدگه اوز ما همیسا که من چه؟ بله اوز ما همیسا بله همیسا نگاه که ده آز همین برادر عبدالله همین یاد سه آدمای اوروسا قدیگه بزن اوروس های شورش 100 برابر ای رحمان فده بولای میگه که اگر یک گوشه زمینش ما در ما باشه و بیشتر میگه نسم دلی نیکی میگه یک سوال من برای چی گفت استبدم که سطح زندگی مردم بلند میکنه. وقتی که تو مثال اویلک دستای نمیگیری، یک آدم اویلک میگیره مثال سیمیش 5-10 نفره خرونده پشونده ای اوداش برآمده میتونه، زن دوداش میتونه. ما همه میرا گفتیم گذاشتیم همون وقتی که تو وقت خوش باشه میفورد برای خطا باغ کنی میره یا زمین هم میگیری باغ میکنی استا همونجا عبود میشه. ای دولت وقتی که تو چندی دامو شهر رشیرین دوداشید دولت باید پیشی ای او بروا دوجا عبودانی خود بکنه که بعد مردم با اوجا را بروا. میدونی برادر در جای سوید نباشه در جای او نباشه تو حیات دوجا نمیره. اوجا خشکیه اوجا دا میگوی هیچی نیست او نیست حیات نیست. دولت باید اوجا را پیشکی عبود کنه که مردم ایو جبرا رنگ حاضیره نه که سنتر شهر سپلنی رایون کنی نه اوخی سنتر شهر باید اوفیس رو باشه. سنتر شهر دا مردم اوفیس کورکنی باید بیویا. فهمیدی؟ چه باید دا دو ای شهر 5 کیلومتر بیرون عبود میکنی که برای قشلوقو تانی عبود شوه پسیولکانی همه عبود شوه. سنتر شهر جای اوفیس های جای مثال یک کاری سالید نیتای
این خیلی میکنی سپالنی رایون نمیکنی در سنترش اوزی مردم تاجیکستان پولنی گرفتگی درنی مرکز شهر دوشنبه را برا همه سپالنی رایون شدگیه همه جای خونه در سنتر شهر نیستو که جایی که اوفیسو هم این لوبای دولت اوزی برا برادر ببی این خیلی نیست هیتری نمیکنه اوبودانی میره یا جای خشکی را میگیری اوبود میکنی برادر جان هست میسو برادر آواز ما میسه بله آواز شما مایست است فکر میکنم اینترنت تو کم آواز ما میسه بله اینترنت شما کم ضعیف است دیگه برادرایی که میخواین آواز ما میسه برادر بله بله حاج اومده است حاج اومده است اومسته آواز تو زای برادر یک مینوت ما برادر امی کامی که پرزیدنت شوه اگر دزدی نکنن در وطن ما کو دزدی نکنن کو من باور دارم که وطن ما ای دوبای دا بالا میخیزه دزدی نکنن من باوری دارم که ای بهادر جان برادر من بس برادر همی شما همی سیویت دزدیده کو از سوالته از رئیس جمهور از هر دت خواهش میکنم که در معاشرت همدیگر احترام کنین یک چیز اوز همی برای دزدی و همی چیزا مفتیم همی سیستم های کروپسیا همی خودش همی دزدی و چند قدر همی دزدیدن مردم از ظلم کردن بیگنو ترما کردن ترمو پر یودم بیگنو شده و دموی دزد غر گناگور مثال جنایتکار همه دوله بیگنو دادرین ترما ما جای یورا علیش میکنیم همی یک карот ки када гуфтем гузаштем мо ҷои ёро алиш мекунем ё ҷоалиш мешавам бародар кадомиш ки чӣ ҷинояте ки агар дар ҷиноятиш ҷавоб мега ҷавоб гуфтан значит ки ба тамоми молу мулку имуществаш ҷавоб мега фарзанди ӯ да мо чӣ кор дорем фарзанди ӯ мера зиндагиша кадан мегира ранги мисол ки оташа бобоша ҷиноят када ранги ӯ ҷиноят намекуна мо ба одами бегуно мо кор надорем бегуно брава дар соҳаи худаш дар кори худаш бизнесмен бра обични зиндагӣ хича када рафтан бигира мо ба ӯ кор надорем давлат зиндагимон بگذارین برادر بهادر با شما صحبت کنه چون این سوال داره و در همین سوالای همین جواب بتین شما هم رئیس جمهور اگر همه گپ خطوب بزنین به مردم گپ نمیمونه یعنی ما همه ای را خطی خود گفت ابدیم برادر بهادر تفتری کسته همی چیزو را مثال ما عمومی شا گفتیم برادر بهادر دانا گفته است ما عمومی را گفتیم گذاشتیم ما چی میخوام من میخوام که یک تاجیک همین اویلک شب بگیره کو بگه که ما ترکیه اودیخ کنی میرم همون مثال همون اویلک همون در زندگی خونه شانی برسه با همون ترکیه رانی بلیت گرفته تو دا برادی اودیخ کده بتونه است میره اگنستوی تورک مثال چیده медрои амун мега ки мерай оддӣ нами қадар сум мешава ин ами ҳози мо кор кардесем мисол 3000 суми мо да 2000 мо да мерай оддих мекунӣ 1000 сумша да хонат мемонӣ 2000 ша мерай ямо оддих мекунӣ роҳат мекунӣ мегардӣ меои хонат бо хонат да мисол гудакакот оксиген нахӯрдестан гудакакот нормални зиндагӣ кардестан бародар абдулло озмаш садото хомӯш мегӯяд шумо даҳанту гарм шудагият дига қапидату намешава ба фирм президент гуфтум фикр кардем ки оз да курсӣ штагена ки не ман хаб мекунам ана шумо гап зане ман фаҳмондам не фаҳмондани ин бародар баҳодир аз шумо суол мекунам бигзор ки ҳадди ақал як суолам боша дӯстои азиз дӯстои меҳрубони дар инҷа нишастен ташаккур ки зиёда аз 600 нафар бидурем бачо подписаться кунед каналда лайк бигзорен ва мо чуне ки гуфтам аз ҳеҷ эфири мо ҳеҷ пахш зиндаи мо холӣ аз илм нест ҳар вақте ки эфирро маъқул нашудан як бор аз худ суол кунен ки шояд о қадар маорифа дӯст надорен фақат ба хотири маориф фақат ба хотири бардоштани маънавияти мардам омӯхтани мардам ва нишон додани ҳамун забони қалам бораи мардам хоҳиш мекунам ин навора бозпахш кунед пахш зиндара класс бигзорин обуна шин аксарияти мардам тамошо менан обуна нестанд ки битавонем бештар ва бештар бо мардам суҳбат дошта бошем инак бо суҳбати дар студияи мо бародари азиз баҳодур ҳастанд ва як нафар мехоҳад раис ҷумҳур шавад ва мо дар ин барнома чӣ тавр ташкил додем ташкилоти мо ин буд ки мисол мо ба хулоса омадем ки раҳмонов мурд бурдем гуру чӯш кардем ва дар ин ҷа як нафари нав мехоҳем президент
پرزیدنت مونیم و ما در همینجا حد زدیم خیلی یک نفر پرزیدنت شید و از او پرزیدنت پرسیده هستیم که چیکار میکنه برای آینده کشور و همین طور برای ملت می آموزیم که چی خیل باید یا چطور باید از همون پرزیدنت خود طلب کنه که یا اینکه سوال بکنه و پرسه که برنامه‌اش چیه. مثل رحمانوف که اصلا نه برنامه داره نه جواب میده در مردم، مثل اون نباشه. بفرمون برادر بهادر. برادر منچر امی برادر اگر اوش محکم باشه ما یک گفتانیم ده یک چیزی که کوتو زمینایی که همه زمینای گرفتگان شخصی کردن کو زمینا را پورچا کردن نصرتی به ترکی گرفت چند قزمینا گکتار اگر فروخت باید زمین دولتی باشه. زمین دولتی باشه اما خیلی وقت سریوز تراکتور سالخوز کار میکرد کو انمو چیز باید خلق دیقان در درن زمین باشه. انا چند دیگه ما ایراسیا بیزار میشه. موزی رنگی غلامداری شده سامیر میدونی سیستم رحمانوف رنگی غلامداری است. میبرن هم یک مرغی خچا میمونه مرغ بگه مکم آدمایی که گردوانوجه یا مرغی خچا میمونه میگه اینم جان تا زمین بفروش $2 مرا بیار بده دیگرش میاد با وظیفه را میگیره مرا میگه $100,000 بیار بده او $100,000 که در حکومت بسپره او برای ملت خدمت میکنه یگام ایده خدمت نمیکنه. یک امانی کالوش میگفتن امانی کالوش با همه چیز در قرغان نصرت به تورسیک میگفتن نومش نصرت به تورسیک اوزی 10 تا لکسوس خاطی میگرده. باید کارگرای ارگانیمو باننگ ناموس دارند او دارن که ایدم بیو شده سن دلار کدا اوج مونده سن چند برو میگم ما همین نصرت برای زمین فروشش قدم نکی کریشش رحمان فر دا پشتی دا جای نصرت به تورسی بودن کیرا سوبیرسیدو میگن با ایکالینو بوده انا اورا بردن شنوندن ده سورشش برومد چندین هزار گکتار فرو با برومد اینا کاش صفو کرده برای هم نصرت گشته میگن که ما را میگه در خونش تشنه میگن در خون همین نصرت تشنه که همه زمین دقیقون اگر تیکا کات فرو نکی یا پرزیدنت ما را میفوره که تاغابوزی نباشه همین کامش که تاغابوز باشه خلق یا گروهی باید گروهی خلقی باشه که یا گروه ایمینا ای پرزیدنت جدا باشه نگاه کنه پرزیدنت چکو کسه با قپا هم پرزیدنت که سوی گفته بود کم تراکتریسه رحمان امی دیگه پرزیدنت انشا ابگاین امی قمال مال دارم امی زیاد شد کو بگیرم برام کنی ترمانا پاجیزم بتنن تا پرزیدنت بعد خلق موج وطن ما بول میشه اگر ما تایر نکنیم کو این دیده به سازی غلامداری شده سر امی از یک گولاکچا برومد رحمان فگو راهای ما یک دفعه اومدن بیرق سرقتی گو ما پیشوازت گرفتیم راهای ما تفلینگ امور رحمان شنیدی چی گفت گفت برا اتا تبگو اتا درست کنه امورا این یا رای غلامداری شده سای میگم ما تدا او این همون چیز در مجلس کلانگو با رئیسایی که مرغ بچهای همون گولاک خواب درونده سن که خواب که گام نزا کم بودی وطن باید ما کم بودی وطن مونه یعنی رحمانوف میدونه همه کم بودی را و پروای کشور نداره همه کم بودی را میدونه از همه مشکلات با خبره همه چیز حواله میکنه به مردم که مردم خطو بکنین امی نگاه کدام برادر امی علموارش در امی که هر وقتی که رحمانوف گپ میزنه چک زنی را بی این چی چک زنی گپ شنی معنی نداره چک دیسن که اگر در کار باشه امو رحمان فیامو بر ششتگی نمو ام دپوتات نمون رئیسای که هستن در امجا اگر چی شونانی برسده سخت شونانی برسه ما خطای ما با امو کمش که چک میزن چک نوزگیشنه اگر خطای ما با امو که اگر رحمان و زنو تونا پیش ما بیارن امیو زنو شونا میبرن میتن ای چی بالا ای چی خدوزدگی را که ملت ما گشنه و تشنه در روسیه کار میکنن یک دسته تا نامردو در سر ما پیشوا شدن دست غارتگر در سر ما اوج راهبر شدگان اگر تو تقابوزی در وطن ما گم نشوه کو با حال ما ای بدتر میشه حال ما غلامیم با وابچی ای دا بد میشیم برای چی من میگم که گجای در کمبودیا نصرت به توسیکا ماشناشا بکشان بگیرن سومی سنگی در تماج میبرورا میبره در دیگه جو دواره میکنن چی میکنن دوبای دا اوجا بکشان بیارن در وطن ما اکانومی طرف ما داریم آدمای ابر قدرتی که بسازن وطن نه که سوما میکشن میبرن در دیگه دولت ها روست میکنن
یکم امی ایزاد رحمانوف سر کنیم که همه مال و ملک دزدیدن که حالا میکنه که زنای ما در روسیه عذاب میکشه. میبینم در یک چیزی هجنوی پول شوشته سای توالت شوشته سای میبینم گریه میکنه میگه که یک گپای میگن که زمین به کفه بدرون برن نیکی ایمان وجدان موندگی نیست. خطای برای مردکا را نکن کو برای زنا را یک چیز میکن. یک زمینو را اوج باغ راغ میکن. زمینو را گفته چی کانسر завод این مینا بکن که زنکا دارن کوکن کانسر завод تا در دیگه جا نفشن در این تاجیکستان در خلقی هسته که بخره. روسا میگن که اگر او زمین شما 4 حاصل 5 حاصل میگیرین شما اگر او زمین در ما باشه کو ما ای نف بویم شما ای میوگی و ای سبزواد ای پامیدور ای بودرینگ ای چیزا بوی میشین. نکی میگه رحمان همه مال و ملک تو ندزده فروخته است همه را. اون چه مرا استاتیا 307 میزنن قسم میده کو برادرو. هزار رحمت به پدرتون. نکی ما گپی حقا میبرم لبای جدا میگم با ما میگم برادر چند قمر اوگراجات کسین چکور کسی نکسین در امی رای کل در امی را امی رای روست اگر کلای ما که بپره ما میگم نکی ما خوین نیستم دشمن ملت نیستم دیرلم برای زنی ملت میسا برای مردم نمیسا برای که مردم ما بسیارش ای بانی شوا اوجه در جای میشنی خب که میبرن و تا و چای ما را محکم میکن همه و تا و چا دار نکی امروز جای ننگ نومو سومگی های باید ما چی گپی خطا بزن رحمونو باید ما بگیم که نمی رایت خطا های پرزیدنت هایو پوچو نیست. وقتی پوچوگی گذاشت برا باید فراموش کنن این چیزا که پرزیدنت سویای خدا ای کدام سویای خدا میگن که دزدی را کرد غارتگری را کرد وطن خلق غلام کرد همه اراخری را میکنه کدام پیشوا میگن کدام سویای خدا میگن سویای خدا باید کرونا باشه سویای خدا باید دزدی غارتگری را کم کنه. انا وقت بعد ما اوج تاجیکستان توجدار بگن من میزیبه حاجی من نمیدونم دیگه ما خدمت تاجیک توجدار بگم تاجیک میگم من با بواری میگم که ما تاجیک نه که توجدار این گپا فراموش کنیم تا وقتی ما پرزیدنت خوب نمونیم دزدی و غارتگری کم نشوه ما باید تاجیک توجدار نگیم تاجیک بگیم دیگه خیلی دیگه اوج جای گپش نمونده که. تشکر زیاد برادر عزیز. واقعا من برای خودت وقت دادم که درد دل تا همش بگوی برای که گپا زیاد انده داخل. برادرای عزیز امروز ما رحمان فگرو چو کردیم و موضوع امروز ما باز هم تاکید می نمایم او هست که هر یک نفر شما در این داخل میتونیم بیاین همچون پرزیدنت برای مبارزه بردن آینده. یعنی امروز یک برادر ما چونه که شما شنیدین همچون پرزیدنت در اینجا پرزیدنت آینده بود و از او من سوال جواب کردم و پرسیدم که چی برنامه ریزی داره. اگر یگون نفر میخواین وزیر بشین یعنی با سیاست بیاین در آینده کادر باشین اگر که مثلا میخواین برای مردم خود نشان بدین که واقعا مردم شما را انتخاب کنه و برای کشور خود خدمت بکنین همیشه ایره فهمیده بدونین که تنها با فهمیش با معنویت بالا میشه خدمت کرد. اون معنویت از کجا پیدا میشه؟ از سوال و جواب درباره یک موضوع گپ زدن. امروز اگر کدام نفری که حاضر در همین زیاده از 10 نفر فکر میکنم در چی هستن در استودیو هستن اگر یگون نفری باشد که میخواد سیاستمدار باشد میخواد وزیر شود میخواد پادشاه استغفرالله میخواد پرزیدنت شود میتواند که داخل شود و من در اینجا از او سوال جواب میپرسم و دیگه برادرانم از او میتونن که سوال بکنن. کی در اینجا حاضر که باز پرزیدنت شود؟ رمضان رحیم میخوایم پرزیدنت شین؟ گفتم میخوام پرزیدنت شین گرفت. تاجیک یک میخوای پرزیدنت شین؟ چوپولوس بده. تاجیک یک نظرشاه بله امی سلام علیکم میخوای پرزیدنت شای؟ و علیکم السلام و رحمت الله. البته این موضوع خیلی موضوع مهم است. برای این موضوع آمادگی مستحکم دیدن در کاره ولی تا حال ما در فکرش مثال آمادگی ندیدیم. برادر امی سوالات اما امی سوالایی که ما دادن ما جواب دادم قناعتمند هستین شما یا نه؟ اکوی سوالای شما نظر خلق
باید که به سوال شما اهمیت دهم. من از اول نه در آمده بودم، دیرتر خبر شده بودم در موضوع تو. بعضی هاش خیلی راست می آید، نه که خیلی که اینی برادر ما گفته ما همی اکای بهادور وزیری صنعتش میمونه. اکای بهادور وزیری صنعت این آستانه برادر هم میگیرن وزیری کشاورزی میمونه. مثال یا تجربه خودش مثال دوره گیره. بفرمون برادر نظر شو. آواز ما هست؟ بله بله، من صدای شما را دارم. اینجا برادر عبدالله کمی شما فکر میکنم که در اون کرسی پرزیدنتیش نشستین دیگه اهمیت نمیتین که دیگه مردم چی گفته هستند. با اون خاطر این پرزیدنتی او کاری وازبین هم نیست به فکر من. خیلی بگذاریم برادر گفت شما را پرزیدنت بگذاریم. خیلی که برادر گفت که پادشاهی، انا پادشاهی به حق کاری وازبینه که همین نام همین پادشاهی ایبان برده شود که همین مرده خودش پادشاه گرفته که چی کارا کی چی گاه خورد. بله برادر نظر شو کاری مشکلی نیست. برادر نظر شو خب شما آماده نیستین، اما از همین ناآماده بودن شما ما کم استفاده بریم. همچنین یک شخصیت این امروز مثلا با انتخاب مردم شما را رئیس جمهور کردیم. اولین کاری که شما به عقیده شما در تاجیکستان باید ایواز کرده شود چی است؟ چی کار میکنی اولین بار؟ کروپسیا را او برادر گفت، سطح معارف گفت، یک چیزی باشه که از این چیزا فرقیت کنین، یعنی گپا تکراری نباشن. همون چیزی که در دل داری، شاید که شما دهقان باشین، شاید که شما مثلا برنامه‌ریز باشین، شاید که شما یک وظیفه داشته باشین در همون سطحی که شما خودتون میفهمین، چی چیزا میخواین ایواز کنین؟ اكو ایواز بگوی برادر حاضر میگم که خوب اهمیت دادن در کار که از کدوم مسئله شروع کردن در کار که اکونومیک مثال برای خلق مثل افغانستان چه خیلی که آمدن حاضره ها اکونومیک خلق بسیار در زمین نرفته که مثال بعد شکست این رژیم نو آمادگی خوب دیدن در کار. یعنی ما در مسئله افغانستان گفتیم کم تذکر کنم برادر عزیز. خب افغانستان این مشکلش که اون حکومت آمادگی طالبان را جامعه جهانی قبول نکرده است، یعنی که همچنین یک حکومت اون را قبول ندارن. اما ما یعنی آزادی خواه وقتی که حکومت مثلا میگیریم همه ما و شما یک جایه، در اون وقت این فکر نمیاد تمام کشورهای دنیا ما را قبول دارن، تجارت ها هم خیلی صد نکنی همین شکستی همین رژیم هم همون شکستی غنی بارین حساب میشه. اینجا بسیار مسئله هایی هستن که بانکی و مثال دکومنتی هم در دست اینا ای دست اینا گرفتن کار دوام دادن کار آسان نیست. یعنی شما با این شما کادر نداریم؟ نه، از دست و یا دکومنت بقاب کردن برای این آمادگی خوب دیدن در کار که به یک راه آسانیه که از و یا قبول کردن مهم مسئله در کار که از آنها ما باید به یک راهی آسان به یک راهی به مشکلی به دست بیاریم دکومنتی مثال حکومت تمام مثال اکونومیک نغلطه. یک اکونومیک اگر که در زمین غلطید برداشتنی باید خیلی دشواره. اینجا با مثال خیلی برادرای باشن تاجرای باشن که مثال در حال با دبر دولت در آمده کمک کنن میشه خب در آمه خیزی نکیم اگر که دستگیری نشد از هیچو اکونومیک به همه غلطی در رفتن میگیرد. سری نو تا دفتر تیار میکنی تا رژیمت ازمینید میکنی که تماما اکونومیک میغلطه. تشکر برادر عزیز، شما در همینجا باشین. من فکر میکنم که بهادر در این باره چیز گفتنی هستن. برادرای عزیزی که میخواین در آینده سیاستمدار شین، پرزیدنت بشین، فکر عقیده خود دارین، شاید همچنین یک شخصیت بخواین چیز را ایواز کنین،
امروز ما رحمانوف گروچو کردیم و گذاشتیم در آن که چطور ما مثلا یک رئیس جمهور نو انتخاب کنیم و چه انتظاراتی باید مردم از یک رئیس جمهور نو داشته باشه. در همین باره ما داریم صحبت میکنیم و یک برادر در اینجا در رول پرزیدنت موندیمش، هم در جایگزینی پرزیدنتش کردیم و ما سوالا را از او پرس جواب داد و بسیار چیزایی که مثلا در آینده او میخواد عوض بکنه. اگر شما یک شخصیتین و در آینده میخواین در سیاست باشین و فکر دارین که چیزی را میتونین در کشور عوض بکنین، میتوانین که در اینجا داخل بشین. من از شما سوال میکنم، شما فقط بگین کامرتا گریون کنین اول که من میخوام پرزیدنت شم، همین گپ بگین، من شما رو داخل استودیو میکنم و سوال جواب میکنیم. برادر بهادر چی گفتن؟ بفرمایید. یعنی برادر برام عبد اکنون شنا میدونم انک سلام علیکم بویا برده با اون برادر افضل شو نظر شو برادر نگاه کوزی ما با هم تاری وجه ترسیده سیم که اگر این رژیم براوه بویا کسی مثال این رژیم براوه وجه همه اکانومیکای تاجیکستان چی میشه؟ کدام اکانومیکا میگن که ما همی 2 میلیون مهاجر فقط همون وطن اکانومیکش برداشتیم. کدام چی میگیم؟ ما یک آدم در چیز داریم، یک آدم همی رحمانوف دیگه سربازای وطن و برادرای ما، کارگرای ارگان و برادرای من و ما باور دارم که اگر نو در بر خلق بشوند ان شاء الله ما باور دارم که و ویدارش دگن در بر خلق نه که خلق نخیزه کو رنگ حاجی علی ما دیگه ورانی ننتر میبره در یک کنی چیز میزنه میکشه. باید همه همی خلق یکم شوه پرود فی کلغاز کو همی ارگان نه پشتی مو میشوه کارگرای نه سربازای وطن در بر ما میشوه. ما باوری دارم هیچ وقت برای با سر پدر مادر خشون تیر خول نمیکنن. میدونن که امی اولاد اوج دیده سن در هم درن تاجیکستان دیده سن که خشت باری با ماشین 500,000 دلار 10-20 تا دیگه شدن. اما میگن که یا حیوانن چیان هیچی گپ میگه. خلق دایتاری گشنگی و چیزایی یا میخیزن ماشینای خونای 4 میلیون دلار را نشون میتن، ماشینای چیزا براسلتو تیلو را نشون میتن، هیچی گپ. اما خچان میدون یکم چی شوه همون کارگرای ارگان ما خونه و در یامو را تق میزنن. این شو ما 100% باور دارم. این برادر عزیز ما گفت که بخش برادر بهادر، این برادر عزیز ما به این فکر بود که مثلا کمک بالاتر رفت گفت که تاجیکستان مثل حکومت غنی میشه، به این معنا که مردم همش میگریزن. اما برادر نظرشاه ما این توقع داریم که اگر رحمانوف مرد، حکومت رحمانوف از بین رفت، اون کارگرایی که در حکومت هستن اونا با ملت بمونن. بله بعضی هایش هستن که اونا رو بخشیده نمیشه، اما اکثریت مثلا اونا فقط نیاز به اصلاح شوی دارن. ما به این مقصد نیست که همه اینو بگریزن دیگه یگون نفر در کشور نمونه. خاطر رسان میکنم دوستای عزیز، موضوع امروزه ما موضوع برنامه سوگند به قلم ای است دوستای عزیز که ما اینا مثلا بگذار که رحمانوف مرد امروز، فردا در تاجیکستان چی گپ میشوه؟ مثلا آیا یگون نفر دیگه از همون شیک رحمانوف رئیس جمهور میشوه، یا این که مردم میخزه نمیدونم میتینگ میکنه میگه که نه ما میخوایم که این شیک دیگه اون کس پرزیدنت نباشه. اگر فکر عقیده در این باره دارین میتونین داخل بشین صحبت بکنین، فکر عقیده خطاب بگین. مهم نیست که شما در رول پرزیدنت باشین، مهم اینه که شما مثلا همون فهمیش خود، همون فانتزی خود کم بیشتر بتونین که برای ما شرح بدین. تشکر. همین یک برادر تبربک داخل شدگان. تبربک میخواین صحبت کنین؟ خدا نگهبانتون باشه برادر جان، خدا نگهبانتون باشه. شما رفتین؟ آها ما خب برادر رمضان رحیمزاده بفرمایین. رمضان رحیمزاده بود تبرف فرمایین. السلام علیکم اکا تبربک. سلام علیکم. و علیکم السلام. فرمایین. برادر خیلی اون بچه من تبربک. فرمایین برادر تبربک فرمایین. من همون بچه یا کامیرم خاموشه یا یک طرف صدای من بیزیب رفت. خوب است فرمایین.
این برادرم بیرون شد. برادر نظرشاه یگون گفتنی گپ دارین. من فکر میکنم که این فکر شما کم دورتر است. ما به این مقصد گفتین که اگر رئیس جمهور بمبره یا اینکه انقلاب شوه اینا میگریزن و همه کارگرا و همه اون مردم قطعی اون میگریزن. فکر میکنم که از حالت افغانستان کشور ما فرقیت داشته باشه. این نه به اون خاطر است که ما یگون پیشرفت زیاد داریم، نه به اون خاطر است که اکثریت مردم در اون کشور میخوان زندگی کنن بمونن و یگون کس او را در امریکا هم قبول نمینه، در دیگه جا هم قبول نمیکنه و باید کشور خودشو بسازن. همین یگانه راه دارن. به همون خاطر فکر میکنم حالتی که در افغانستان بله آواز ما هسته. بله بفرمایید. اگر که ما پیشکی آگاهی تیم که به شما خوف نیست، به خوبی شما کار کردن نتوانستین، عفو میشین، بخشیده میشین، دفترها را سپارین، ارامزدج کنین، شاید در این صورت اکونومیک نغلطن نگریزن. بسیاری از این افراد ممکن است که از ترس باور نکنن، همین رحمانوف نگاه کرده ایستادگان اکثریتش که همین غلطی بوی میخورن ویو. اینا بسیار آمادگی دیدگان در شهرهای دیگر. یعنی اکثریت وظیفه‌دارا من به خبر میرسه که اکثریتی که مردمی که همین وظیفه‌دارا از وزیر تا کارگرای کلون در خارج خانه خریدگان، زندگی درست کردگان، بیزنس درست کردگان. این به خاطر چی است؟ به خاطر که دیده هستن که مردم بیدار شده است. دیده هستن که برای همین میگم که مثال کم افراد شاید که مثال تسلیم شود و به خوبی با ما در تماس بیایند، مثال با ما همکار شوند. کمش بسیار از افراد جنایت های بسیار کلان صادر کردگان، اکثریت اینا ترس دارند. اکثریت اینا میدونند که همین لحظه همین غلطید ما میغلطیم. برای هوا کار اینو میکنند که مثال اکونومیکای ما غلطه. برای آن همین مثال راه اکونومیکای ما غلطیدگی نیست. اکونومیک غلطیدگی با بدتر میغلطه. تو مثال این مردم سرجم کردن در دفتر جا کردن، در کتاب جا کردنش، سکرت های دولت هسته، مثال سیف های دولت هسته، کارهای دیل دکمنت های مخفی، همه و یار ممکنه که مثال بجا کنن، مثال آتش زنن، چی کارهای نکنن برای که دهازی در دست شونه. همین رو به دست آوردن آسان نیست. در این مسئله خوب فکر کردن در نه بهترین، یعنی این پیشنهاد خوب است. من راستی در این وقتی که آغاز صحبت کردم در فکر این نبودم، اما شما کمک کردین که مثلا در باره این موضوع نفر فکر بکنه. اما من فکر میکنم برادر عزیز که در حالت انقلابی که در تاجیکستان میشوه و یا که رئیس جمهور میمره یا که حکومت عوض میشوه، من فکر میکنم که چنین کارا پیش نمیآیند. بله اون نفرایی که جنایت کردن و جایی که بگریزن اون را با میخپی میاری. او یگون از دنیا هم خرجدگی که کدمی که جای گریخت قبیدن آوردنش. یا اینکه مهم ده که البته و یارو دستگیر کرده میشه، دعوت کرده میشه، با دیگه دولت مجبوره که و یارو برگردانه برای جنایتشون. اما بعد که کاری ناسایشته را که انجام داد، گویا که گفتی گپو دیر میشود. با یک راههای ما باید که پیش گیریم که هوایا وقت نیابند برای همه کارشون مثال انجام دادن. یک سوال از پس هر یک اداره ما باید که آمادگی بینیم. و علیکم السلام. کی هستین؟ تبر بگی یا کی؟ رمضان که رمضان رحیمی برادر همینجا انتظار باشین. من یک سال از این برادر بپرسم، بعد انشالله که باز با شما صحبت میکنیم. برادر عزیز نظرشاه، مثلا ما اینجا خوب خیلی که شما گفتین ما در اینجا دو انتخاب میتونیم داشته باشیم. اول وقتی حکومت از بین ما همین رفتن حکومت انقلاب انتخاب کنیم، یا اینکه بترسیم که انا اقتصادی ما جزیر میشه، مردم میگریزن. کدام راهش خوبه؟ راه انقلاب یا اینکه نه هر یک لحظه از یاد برآوردن حرکت ما مینوسته میریم. هر یک لحظه در حرکت باید باشیم، نه شب خواب باشیم نه روز.
یعنی در که فکر و در هر کاری که کوشش میشون نمیشون نگاه نکرده به این کارهایی که شاید بشون و این چیزایی که شما گفتین واقعا در این باره فکر کردن در کار، یعنی نه وابسته از اون کارهایی که شاید پیش بیایم باید انقلاب شونه. به همین فکر هستم. البته که هر چیزی که شد این مثال در دست خورد این وابسته به ریسک ما. تشکر جد لکن برادر. از ناامیدی هیچ وقت ناامید نسازه خطانه که مثال ما موفق نمیشیم. انشالله ما از حالی از پیشتر وجه مثال احساس کردگیم که ویا شکستگیم انشالله برادر جوش در حساب شکستگیم ویا تمام حساب دنستم ویا فقط امنیتی که مثال ویا رو محافظت کرده ایستاده است این نمیقدر. تمام. برادر همیشه شما انتظار باشین. برادر نظر شاه ما یک برادر دیگه داخل شدن خیلی وقتش میخوان صحبت بکنن، اونا با اون صحبت میکنیم، باز انشالله دیگه نفرون میتونین داخل بشین صحبت کنیم. برادر رمضان رحیم فرمایید. السلام علیکم اکا. و علیکم السلام. همین خطاب بسیار گوش میکنم و اون سولوی که اول برامد میکرد درس میدادی کود ما در کویستون میتونم اون سولو وقت گوش میکنم. تشکر دوستی عزیز، خوش آمدین. یعنی 4 سال شد که با هم دیگر شناسیم. نه که گروپ داخل نو چی شده باخته بیاد خرسان شده ما مراده سکر. تشکر زیاد، تشکر دوستی عزیز. ما راستی اکثریت مردم شکایت کرده بودن که ما همه ویدیوها تا نمیبینیم، برادرای عزیزی که نوارای ما نمیبینین، شما هم زنگوله را بزنین که هر یک نوار برای شما بیاید. به خاطر ای که من مثلا 2 سال اخیر در یوتیوب نبودم، یوتیوب جریمت میکنه وقتی که در یوتیوب ویدیو نمیکنی، وقتی کار نمیکنی یوتیوب است کار طلب میکنه، اما من به احساساتم کار میکنم، یعنی مجبور نیستم. مجبور تنها درد ملت مجبور میکنه. وقتی که مثلا به علمی و به سوادی مردم میبینم احساس میکنم که یک چیز کمی باشم برای مردم بیاموزم. یعنی هر یک کسی ما اگر کم هم بکنیم خود مسئول حساب بکنیم خوب میشه. 2 سال اخیر در یوتیوب نبودم برادرای عزیز، یعنی فعال نبودم، بعض نوارو میکردم یعنی فعال نبودم. به اون خاطر ویدیوهای مرا نمیدونین، جریمه از طرف یوتیوب است. وقتی که نوار رو ندیدین در یک هفته یک بار داخل بشین نگاه بکنین، حتما یک نوار هست و فراموش نکنین جنگ شاه دانا با زنبور رو تماشا کنین، نوار نو ثبت شدگی است، باز پخش کنین، لایک بگذارین که ما بتونیم در برابر صحبت ها، در برابر افیرها، پخش های زنده ایجادیات خود پیش ببریم. برادر عزیز شما میخواین در یکون بار صحبت کنین؟ رمضان رحیم اکا کما اینو به حد ما سعودم ندارم که شروع الان عقل داریم حروم الان میفهمیم کی حقه کی ناحقه. ما را گفتی پرزیدنت بونم تحقیق شدیم گریختم اکا. شما گریختی؟ یعنی از سوالو ترسیدی یا در تاجیکستان اکا باور نمیکنید و دامو داغلوشون صورت جانو با میزنم که دزدون ندرویم فهمیدی اکتی گفت گفت من تحقیق شدیم گریختم. یعنی از اول هم خیلی احساس کردم که شما تحقیق شدین گریختین. بعد یعنی مقصد من این نبود که شما بگریزین، مقصد از این موضوع بود که مثال از ما نگاه کنیم که ما رحمان رو بردیم گور چو کردیم، این کار پیش میاد از 100% حقیقت دور نیست، ما در افسانه نگفته ایستیم. یعنی رحمانوف یک روز از بین میره دوستای عزیز، امروز باشه فردا باشه. مقصد برادر عزیز شما گفتین سواد ندارین، اما من احساس میکنم که عقل شما خوب است، فهمیش هم دارین. بهترین سواد میگه همون سوادایی که هر حال از حالم فرق کنه. مورا خیلی چیزی نشیدم اولیمون که کم وجیر ممکن نخوندم. اگر این مکتبی تاجیکستان اگر یه سیزن بخونید نیم سیزنش فقط رقص میکنیم، اشراف کامیره با هم را میگم بخونید. بعد چرا خیلی فقط برای ترسیدم تاجیکستان رفته بودم، بعد خونه اوشنوم رفتم، بعد همسایش در همه صورتی داروزش در صورتی همه بیرق بوده صورت بود. گفتم که این همسایه چی کار کنه؟ گفتم هم وظیفه گرنیه. گفت یکم وظیفه نداره. گفتی گو بیزنس گفت به قوی نیست. گفت زیر همه دزدوم ترسم بدرونم. گفت خدا توبه، یعنی تو این درجه هم صورت رحمان رو زاگه بعد دزدوم میترسن.
او دموشینو شو میزنید نمی چی موی نه ها بچه زن هم گایی رو برن نخو برای یک گایی تام تایک نه یعنی به خاطر گایی بعد غم دیگه شما ما گفتیم او تو ما نه پریزیدنت بونی اگر کو چخه که سولوی 95 96 جنوب هم مرا گفت تروجوی تو ما بسپورین سود میبندیم حق هیچ که هیچ که نمیخره همش زکونشا ما تروجوی همه را میبرو میتو میگون کمی قصص دارین دیگون چترمان ها که همش را بکشین کمی قصص دارین توی یعنی به همین خاطر باید شما رئیس جمهور خیلی نمونید. دیکتاتورسکی میشه برادر خاوس تشکیل کردن در کار نیست هیچ وقت حکومت خودش قانونی میکنه ما کارا او اکی مقصد ما وقت ادامو را به مقصد قاعده عذاب کشید چی با که با عذاب نکشم خاوس میکنی در آدمی که میکشه و کشته میشه و نمیکشه هیچ کس حکومت ای خودش قانون داره حکومت ترمه داره حکومت سود داره حکومت خلق داره میبروه قانونی در نزد خلق میبروری تلویزر یا کانال تلویزر اینمی چه خیلی آوازی ما گوش کردستیم ما را گوش کردستیم میبروره سود یامو را تمام یامو تاجیکستان تماشا کنه پسکای ویس میر смотрит امو передача را تماشا کنه که امی حکومت ما حقانیه ما پاسی درهای بسته هیچ کار سود کردنی نیستیم خود او گناهگارای او آدمکشای او ناسیلچیکای او فرق نداره کدام یاسته نیست او پرزیدنت بود او دوداری پرزیدنت اکاشه دخترشای زنشای جنایت کرده جواب بگه خلق ببینه سودی حقانیش میکنی برادر عبدالله ای رمضان رحیم شاید اولین بار باشه که صحبت کنه موران اولین بار مونه ختم اولین بار تا ما بسیار گپ زدگیم بخشی بسیار ما بسیار گپ زدگیم نه که در رول پرزیدنت یکم بوره ماشاءالله این برادر رمضان رحیم این پرزیدنت وقتی حضرت عمر پرزیدنت بازور موندنش چیش موندن خلیفت گفتن میکنش بلوزیگی او ایمانش او قامستکان به ترسید نه استود که ما بود حق یک کس میخرم یا که یک کس حق یک کس میخرم من نمیفهم بازور مونده ما اونه شعبه هم ناسمون 1000 سومون داشته باشه ناسمون فهم نکنم که جا مو پرزیدنت چی دانیم و که جمعه پروست نه برادر همه در دلش ارزو داره ما ارزوی ما میه که مردمی ما رنگ مردمی امریکا زندگی کنه ما میخوام مردمی ما رنگ مردمی اروپا زندگی کنه مردمی ما رنگ مردمی روس آزاد زندگی کنه یا آزادن خریستیانی نه مردمی مسلمانی تاجیکستان آزاد زندگی کنه آزاد مسلمانای رنگی نمی خریستیانی نو آزاد زندگی کنه ما هیچ کسا نمیگه برای بازار کش کنیم تاور مسلمان کنیم یا که یگان چی نه مردم آزاد زندگی کنیم خریستیانی نی برای خریستیانی نی خطاب که مسلمانی بیا مسلمانی خدمونه بکنیم یگان جای چیش نیست همو اوستا با مرور زمان امیر ترکیه را سطح زندگیشون نگاه کنه که امی چخیل خشرو زندگی میکنن امی مردم امی ترک اوزی چخیل زندگیش خشروه مسلمان نگاه که کینوها شبروارده است تاریخ شبروارده دنیا در ایشان دادسته این بچه ما تاجیکیم تاریخی ما 10 برابر ترکیه پیر کلانسال ما ببرونیم هم ایشان بتیم مردم ببینه که تاجیک کیه رحمانوف 30 ساله ما را سرکوب کرده پیش رحمانوف حکومت شوروی ما را چند سال دیگه سرکوب کرد دیگه نموندن ما که ما را بشناسن ما کییم وازی تاریخی ما را دیگه دولت ها گرفته ایشان دادستن عبدالله دهن گرم شده در رول رئیس جمهوری موندگی دیگه نمیتونی قرار کنی نکی بمونده برادر رمضان رحیم صحبت کنن برادر رمضان رحیم شما اولین بار شید که برآمد میکنین وا کامی گفتی پرزیدنت نبریم بخدا تلفن آیدم گیجا شبجه کن ببرویه خیلی لهجه زیبا دارین با فیلم شما از همون مردمی هم طرف های بولوین یعنی لهجهتون تا لهجه تازه موندگی هایی نه اکای کلوبم یا هم چفر دروخی هایی یعنی که لهجه زیبا داری یعنی این برادر گفت بخدا میگن ترکو مقصد استوریوش نمیبره روست میگوزی چند سالی که خمون خیلی نهایی چیومون رقصمون کمرونی میکنن بخدا فقط رقصه بروم سای اوفیز بدبخت فویشه دیگه اولیم نمیبروید بخدا
همون میگم که مثلا در برنامه اگر در یک برنامه درباره اول مثلا یک نوار کردیم درباره سوره قاسم یا خیلی همون که شوهر کرده بود شوهر یوش کردگی بود خیلی گفتم که خیلی مردم شوهر کرده سو غمش نتین ده همون نوار کمی است 40,000 تماشاش کرده به خاطر زبان تمام ویدیو کردم 3,000 آدم تماشاش کرده یعنی همین معلوم میشه که این مردم فقط درباره حافظاش گپ زد اول یک چیز دیگه اومده یک روزنامه دیگه خدا بزنه این روزنامه اویلا را این روزنامه فحش این روزنامه دروغ این روزنامه بدبخت اینها واقعا من حیران هستم که تا امروز یعنی همین روزنامه ها با مثل اویلا برای حکومت تاجیکستان در کارن دروغ و فحش این قدر بدبختی ها یعنی هیچ کس اون را یگون گپ نمیگه اما یک نفر یک گناه حکومت گفت یک کار خطا را گفت تمام حکومت میرزه بالای همونا اگر در حقیقت نمی گازت اویلا گازتی هایی که مونج در تاجیکستان این روزنامه هایی که اصلا اجازه شده در تاجیکستان چاپ شوه یعنی یک چیزایی می نویسن آخی که بله نامش اویلا است اما یک چیزایی می نویسن که از فرهنگ از ادب از همه چیز دور هستند یعنی واقعا یعنی همه خیلیش از جامعه که همون قدم قربان یا وقتا من دربارش گپ زدگی بودم بعد یک اینترویوش تماشا کردم یک گپ زور زده خیلی گپ خودم میدونستم گفت که آخه در جمعه یتشما رفتی یتشم تا هیچ قیمه را این به معنی گفت که اینمی بغیر این قدم قربان در همین یگان یوتیوبر تاجیک یگان نفر که علم گپ میزنه در کارش کار میکنه که قدم قربان تماشابین گرفتگی نیست ببینیم برای چی برای او هم سطح آخری هم مردم که خیلی هم خیلی کردگی این مردم هم دوست دارن مثال گفته ایسم ده واقعا همین خیلی است که همین کشور ما اگر با چنده که همین سطح پس گپ زنی این مثلا هاز یک ویدیو که درباره نگینه امانقلوان همین درباره تایدگاش هم 100,000 200,000 آدم تماشا میکنه نه که خدا یک سر تفگردونه که بگویی که مردم کتاب خونید ویدیو کنی مثلا در این باره گپ زنی دیگه نه یک دقیقه هم تماشاش نمیکنن واقعا این رحمانوف کاری کردگی استفاده بردگی از همین گازیتای شیطانی از همین کارهای بده که مردم باید سطح آوردگی که وقتی که مردم میگه مرده که سرش همین علم قبول نمیکنه این معنی به این معنی است که او سر دیگه یگون چیز قبول نمیکنه مثل یک میخچه کج اگر بزنی 1000 که بزنیش نمیدره وقتی که روز باشه میاد تا بزنش میدره با چی خاطر به خاطری که وقتی که فهمیش مردم ضعیف کردگی دیگه مردم واقعا او چیزایی که در کاریان او چیزا رو نمیخوان بفهمن نمیخوان نه نمیتونن بفهمن خوب برادر عزیز رمضان رحیم گپ زدن برادر عبدالله واقعا خیلی امروز صحبت کردی بازم در همینجا باش ان شاء الله خیلی صحبت میکنیم من همین رمضان رحیم بسیار همین طرز گپ زنیش از شما را محقول طرز گپ زنی تو من یک کلوبم رمضان رحیم من یک کلوبم سلام علیکم و علیکم السلام یعنی به این معنی که برادر لهجهش محقول میشید یعنی فکر میکنم نفری که اول داخل میشن من مسئله یگون چینه که نه که دیگه اوجی میرزا چیزی بگه راست میگه عقل داریم حروم الان الحمدلله خدمت هر کس عقل بخچه و فرده نه که دست یاولیم باید دیگه کومی چیزی گفت همین اوجی میرزا همین گروپ ما سوال دادم گفتم با اوجی مورم تا عذاب دادیم گفت معلم طرفا نکن که نگور میشه والله میرفتیم رقص میکنیم مشروف که با مشروف که زیبت چی دادن بار میکنید بعض اونو میزنید دستان سین همون چی که پیشوای نمیچی نعوذ بالله الله ببخشم که همون جگه غضب خدا میاد همون جگه بمب همون چی میکفید والله هم مشرک میموند هم کفر میموند همین کارا را کردین یعنی رفتین جناب وقتی که هم گپا رو میگفتی در دل چی میگذشت برادر رحیم رمضان ما در دل استاپ پراتین اگم چین سعود عقل نداشتیم سعود سمستر عقل نداشتیم یعنی فکر میکنی کار تو درسته ما رو همون یا لگنار شونه دادم یا عبیدو دا فهمیدی 4 وقت دارم در این استادیون رقص بازونو میزنیم فهمیدی خدا توبه بعد او کی را یک لگری ده نمی استادیون این کارو خوندم او خیلی 2013 خوندستم نه هم ساله که خوندستم دانشگاه دارستم یک کورسی اخیر میگالتم برای که نمیرم همون زایبت هم دکانوش دماغ ندارم بعد کارو بعد چی کردیم بعد یک دمی یا مردک بود اونجا پیش اون مشروف که همون گلاو همون چی میکرد او یک نامی عثمان رنگ بود یا گالبوی بود ناتوری را دام توریزم میده همون مراجعه میکرد دستاتون تاریک میونتون تاریک نه
بعد همین پرزیدنت 3-4 روز پیش اومدنش بود چخه با کلانترم یا پرای کامیکا اومد گفت بازونو نزنین گفت چخه با اونجا خوب تایمزیم اونجا در نوستیم برات اما میدید کوی مو پیش بود بازونو زین شنه شما گفتم آماده که بازونو رو بزنین ما میزدیم هم وقت بازونو مشت میکردیم بازونو میزدیم که سام فیروجا چی چیزی میگفتم فهمیدی پیشوای نامه چی فهمیدی بعد کارا چی بعد یه آدم کانتر با عقل‌تر شما گفت بازونو نزنیم هم دستتون رو بالا کنین تموم همین سن یکه بعد انا همون شموخی مشرق میشه که خیلی بچه بعد کی فهمیدی شما این کار گناه های این کل اون چه خیلی ما درستی اینترنت دانوکی بلند میدیدیم چی همین و جمیزا بسیار اعتقاد داشتیم والای روزای جمعه میرفتن در جامعه یه سوال میستم که قایش سلام کنیم بعد وقتی که برام گفت که شما دیگه هجرت یگان جناب کنین همین جنوب با طرفداری کنین ای طرفی امیر یوردام کنین این اینترنت این قصر خونه را چی میکنن والای اکا خیلی صحبت ما تقریبا کردی دیگه دارم گرانشی خشتوان دا چی کار میکنه اینترنت دا کار میکنه شوش مردگی بسیار کم باقی 6 تا 5 تا صغیره دوره بعد جونشین همون چیش کن درکتری همین اینترنت کنش میگه بخده چقین صغیره رو میخرن میگه یه چی خشتوان ما چی صحبت کردم جا میگه همین کام میمون یا شنبه میشه کم باشون همین قدر درکتر میگفت تو معلمان خونت برش تو نمیگه رستوران برش نمیگه برش میگه ما 1000 سوم 800 سوم 1200 سوم میگرفتیم والای میگه دیونش دم دست میمون رو پارت افتاد اخی یا تیمور اخشام و بعد دیگه همین مسکو اومدن خیلی دیگه شریعت گوش کردیم شریعت گفت که شما خودتون حق دارین مقصد توش تو دیگه شما یا کسایه منبر بره و منبر وقتی که اولیم میگه گمراه شید همون جماعت گمراه میشه دیگه وقتی که اولیم ترسید و جماعت وقتی که همین دوخی نمیدونم دیگه من چی بگم کاری اولی بیس که اولی اگه ما خیلی گپ زنیم با خاطر اولین برشید گپ زده سوده های یعنی خالصانه صحبت داری برادر عزیز طرفداری با خاطر طرفداری همین برادری که اولین برشید صحبت یعنی داخل صحبت شید خواهش میکنم لایک خود بگذارین باز پخش بکنین نه کما خیلی وقت دیش میکنم بخدام چی در تیک توک دارم میبینیم زبسوت بخدا به حد درماتت نکن خود میدونی نمیدونی خدا قوت نمیدونم چی در تیک توک هم براستی من خودم یک تیک توک دارم یک نفره دو نفره فیلم اون خیلی تیک توک هایی که من دارم او هیچ کار طرفدار یک کم ایو که روز اگر همین دنیا در بگم که مسلمانو شما هم پزکون هم اتوان نیست میکنین مسلمانو میخیزن اگر الله اکبر اگر هم نیست که اینجا یک گپ پالیتیکا وقتی که پالیتیکا شید مسلمانو چون ایش کنده میشن هم دیگه پای زندگی میشه دیگه هیچ که گوش نمیکنم فهمیدی که تشکر آنجا یک دقیقه بیست برادر عزیز برادر یونس دیده سودمت بسیار گپ گرم رفته است برادر یونس شما را دیده سودم انتظار باشین از داخل میشین بسیار گپ گرم رفته است برادر عزیز نقل کتا گوش کنیم من تا آرامونه نقل کم چه گپ کبو چی گپ زن میگن که خیلی اکمال دام اگر که میگن که تاجیکستان اگر انقلاب شود مقصد خیلی باقی میزنه بخدای راستی 2001 سوم روی میکنم میره در روز نام تامینسی در روز چی آدم است بانکو داکی سوم ندارن یا بانکو سوم ندارن گفتم اپاجون گفت سومی کالونه گفتم کوی ما خطا که بعد 30-40 سوم روی که گفتم چانس ما گفت همین گفت تو چی دادن گفت ایتی اکلیم از روی کالونه نمیشه از بعد چرا گفتم چند گفت نمره همینجا خواست همین بعد نیو چی تو نگیرش بانکو سوم ندارن که خیلی یگان جز همه بودجت مسلم دارن نداره نمیدونم یعنی سوم روی کردی سوم گرفتن نتونستن نه میتونن سوم گرفتن 3-4 روز سومی کارون 3-4 روز چرا دامستی نگم بانکو سوم نداره تای نداره بعد دیام دات بوم دام تاجیکستان 3-4 روز دپوردم هم اکبر کاری قای هم اجوش رفته داجی یا جوی چیکار همین دوشنبه در کور رفت دی چی هم بازاری کارم رفت دی هم جای کار میکنم واه اگه ما استوی ما توجه نمیرفتم خیلی خوشم بود در دوشنبه کار میکنم دومای که رکامش میکنم کود در تلویزیون پیشروی این تاری
یهودان یک کوارتی هم نگرفته، 2 تاش گرفته. میدونی یا هم یه دومودت همه شوخ چونه یهودان 2-3 تاش میگه یک کوارتی تاش نه یا یهودان تو باور میکنی هم دومه چونه. اینم حکمت داره و وقتی ما کار میکردیم، وقتی بچه های یوش یخش در جایمون میدن ما را هم دوم هم کوارتی هم میبردن که خونه دارو میان بخدون اجا تای دست میلیانی رو در کار میکنه موشنیش میخوام و قطعی سلام میکن میگوی ایرا بی نوخی هم توجیکوی خون نمی لوی دوره خون یکم توش چینا ادام تیس نمیکنم. او چی چیز رو در تاجیکستان دیدی؟ بعد با شگنو کردم میرفتین بسیار هم جذاب میکشتیم هم جا کار میکن. بچه های اوجی چیم داشت؟ بچه های اوجی کی اومد همجا خیلی بسین خلق یار می اومد پارت افتانه و می همه بسین ما بار میکنی پاروندن بخت لیکن نوازخ پاروندن خلق اصر کنه همجا همه را چی کنم هم خواهد خلق پشتید رفت و بعد همجا بچه های کلو بدن ابر اومدن بگه 3-4 ماشین مخفی و من فهمید یک دام تپه زدن ممکن فهمیدی شما را زدن او یا امرامون خیلی صدقه شاخ از 3-4 خلا زده ملسو امیگریزا گریختان رفتن دیگه بعد ما برفتیم با ملسا خونه بسرشونه دشمونو یا هم نچه ملسا گلف بدم مچه ملسا هم خوارین گوزی گلفه همون گلف دیگه نمیدون چکو کن تاریل 94 پاتی قرقه میایه حالش 94 نچه ملسا او گلف چی دا دروز دا دوالکوزی چی دا حال دروز دا بدا فیلمو که همسته برو دا حقارت تو کرد دشنوم تو کرد حقارت دوستم بستا اوجه خود جمع ما پاتین کابین رفتابین فهمید یا که اوجه پاتین یا 150 یا 160 بعد وقتی اوجه زاود شخصی اگه شخصی به زاود دولتی گفتم ایون داره همه را سر کردم. تشکر زیاد برادر رحیمزاد. اینجا پاتریوت یک نفره. این پاتریوت برادر کو گپ زن صحبت میکنی یا که پاتریوت کامera قطعی میگیری یا که میکروفون قطعی گپ میزنی؟ برادر رمضان رحیم همجا شما بیستین همو چیزایی که جالب که هست باز انشالله نقل میکنیم. من به خاطر چی برادری از گذاشتم که برادر گپ زنه؟ به خاطر این برادر اولین بار شد که گپ زده است و ما هم برای نفرایی که شاید که میخواین اولین بار صحبت کنین شاید که از اول او قدر سخت نکنه لیکن برادر رمضان رحیم وقتی که آغاز کرد همین ترخت نکنن. وقتی که برادر اول آغاز کرد همین برادر وقتی که اول آغاز کرد صحبت شما دیدین که یعنی همین تا با زور سرش کرده بعدم خیلی دیگه رفت دهنش گرم شید. یعنی به او خاطر است که ما بتونیم که مردم بیاموزیم مردم بتونن که فکر انگیزه اختشاب بگن این کار این خدمت این واقعا خدمت های این میتونه که مردم آستا همو مشکلات بگن. بعد برادر رمضان رحیم یک چیزی فراموش کنم بپرسم همین مردم در داخل هم تاجیکستان که هستن میدونن که مثلا همین کارو درست نیستن نباید مثلا چنین کارو شوه یعنی همین مردم در فکر شاید هست این جای خلکی ایش حقی شامل بسیار همین کرده وقتی که همین لبای کارخونه دولت چی بالنسا چی سوای باشه 800 سم تو همون از 200 میلیکش وقتی که با هم وظیفه را میخواین ادش اینوس چی دا بالنسا کرده درومت 3.5 از کمش میخرن اگر 700 میلیک میگیرم اینا همون سوما داف ما کار میکنه 6 ما کار میکنه یا برای بعد میگوی چی به قیمت های میگه درآمد داره چی درآمد داره دولت درآمد طلب داره نه همین کلینتون میگه دست 20 میگه میکنه گیری تو نگاه کن که خیلی ولیشون دو دگه فهمیدی نی تو گای شامل سشام همار گنده بعد مقصد همین صاحب ولده یکی هم بتونه بکنه گیری مقصد همین مردم عادیه که وظیفه ندارن و چیکار میکنن مثلا شما وظیفه نداشتین همین 4 نفر نشستین در جا صحبت کردین همین ناعدالتی ها رو میبینین چی گفتین به همه همدیگه اون گپ میگفتین حداقل ما هیچ کار وقتو هیچ کارم کی هم که چون همه برن گفتم پروست خود در وقتو ما درس اخته اول گوش میکنم چند سال بعد نبودم ما خود حرف زدم به هم قدرم مقصدی ما دو قما مقصد کلان دوام شما غلبه میکنی نمیکنی که میا نمیا
همین دنیا مزگار 30 سال پس همون 30 سال پس همون نمیریم همین مدام ودی هم رای زمانه مزگاره بود توش تو هم آدمایی که دمین بر بدن حقیقت دیدن جوگا کردن سوال جواب شد دنیا میتونم فهمیدی چی نکی خش باش ما کمون اینجا نشون موضوع جویش میشن نمی در اینترنت خریستیانو میگه کور میکنی نموستانه خون در جای کورد یا که در جا یا که تعریف هم است هم روسو هم تعریف میکن خش باش شما با خدا موضوع تمامی خونید مقصد دعوت میکن یا که چی وقت وای باول یعنی مردمی کاملا هم داود دنیا با فیلم از او میکشن دنیا همین نه انشالله مردم کمبغل خداوند میبخشه. یک چیز از ده وقتی که مظلوم به خاطر حق خودش همون کار نمیکنه خداوند او را اذیت عذاب میکنه. خداوند او را عذاب میده به خاطر چی؟ به خاطر که مظلوم حداقل وقتی که میدونه که مظلومه باید کاری بکنه که ای مظلومی بفرویه. ای مظلومی ورمدن هم چیز مهمه اخی. به همون خاطر انشالله باور دارم که مردم ما کمبغلش هم بفهمه حقیقت، بایش هم بفهمه حقیقت، یک جایگی یک کشوری بسازیم که در اون کشور هیچ کس خودش بیگانه احساس نکنه. خوب برادر همیشه شما ببینید برادر پاتریوت شما گپ میزنید یا نه؟ پاتریوت بفرمو. سلام علیکم. و علیکم السلام. بس کامera میگم جان برای کی فرمو. خیلی خوب نیست. فرمو دوستم فرمو. واسه یکم برگرد دیسان واقعا کانتر احساسی هستم. یک جو بشین یک پیولا چای در پیش ای کورو ای کور پروست دیگه نمیشه که بس بریخ نکنه. تو چی گفتنی مکه من بحثای شما را مثال اگه یکم برای گوش نکردم داونو ما گوش میکردم تا سال 2013 14 بود فکر 15 بود من روسیه گوش میکردم داورو زلو بود بله گوش میکردم همون وقتا وحیما میکردن که آن هم در کارشم همون زلتونم همون مثال طرفی حکومت یاده که تگه بشتی که میگن چی میگن همون زلتونم میکنن میوان میقفن برای سیتون نگه اکترمت میکن کلی وحیما چه بسیار بودن. بعد همون وقتا کانکان خیلی ترز داشتیم اگه بعد هم خونگی چی خیلی مثال خونگی میکنن که مثال نکنن در کوی دولت خالدار نشون مثال باید نکنن بعد پلیت که سرکار نگیریم میترسم ما معلومه که پدر مادرم میترسم یک بود جنگ داده مثال جنگ دیگر میترسم تو فراشگی دیم برای جنگ شد و بعضا وقت میگفتم بعضی چیزا رو با چشم میخوام دیدگیم برای همون مثال تش خونگی دادم میگفتم نه که سر آنها خونگی میکنن که فقط آروم شدن نکن یعنی که برادر عزیز شما چند دقیقه در خونه میرسین به خاطر فکر میکنین راه میگردین کمی پخ میکنین اینجا برادرها شاید کدم در گوشاش برسه. برادرای عزیز خیلی سوال میپرسم از خودت چی باعث شد که امروز اولین بار دیگه از هیچی نترسیدی داخل شدی برای گپ زدن؟ یعنی چی چیز باعث شد که دلت خواست که بروی گپ زنی؟ اصلا همین چه گونه سختی دولتداری و یکی اگر فکر کنیم قضیه عزت امون حسابی نامه را بسیار وای کرد چه گونه بدور کرده یعنی که تو همین قوقت ما فکر نمیکنیم با همین درجه را یا آدمی که همه وقت گفت حق همه گفت یردان میکرد مثل اگه خطی همه در یردان نرسه با هر حال ما فقط گوش میکردم ما با یردان نیاز نداشتیم لیکن وقتی که همه آدم بردن مثل تاجیکستان دپورت کردن دیگه دل مونده یعنی دیگه مجبور شدی که گپ زنی؟ گفتم یک دو وقت میبرم اشکارو گپ میزنم با سر آنو میدونم که خونگی ما توقعت نمیکنن خیلی شده با گفتم خونگی را قامتی هم که مساوایت نه برای نگونی سود کشی سو سر آنو در اینجا خونه دا پدر مادر هست
تشکر برادر عزیز. شما خوب یکم استراحت کنیم، با دیگر برادران را گپ بتیم. تشکر. خوب این اول قدم تو، انشالله در قدم‌های دیگر در برنامه‌های دیگر با صحبت داشته باشین. اینجا یک برادر ابو نوردین در همینجا هستن. ابو نوردین شما میخواین صحبت کنین؟ ابو نوردین. برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. نسبت همه دولتداری بسیار پروگرام ها را نگاه میکنیم. آدما میگن که دولت ما یوشه، دولت ما نه 30 سال استقلالیت شدگی. خیر ما میدونیم که دولت‌هایی که در مابین 30 سال چند تا پیشروی کردن سر میکنیم از دولت‌های بگیم هم آسیا، سنگاپور، مالایزیا، هم خلاصه که تایوان، همچنین کیتای. اگر ما بگیریم پروسه در 30 سال پیش همین دولت‌ها WWPش هم خلقش هم همه طرفه که پایان بود. همین رنگی ما بود. نه که در 30 سال همین مردم چیش میگن آزی رازیوایش تیگرشو میگن اینا را در جاکم. گفتم با میدونیم بسیار آدم خواندگی این. همین نگاه کنن که جا همینا هم کشید. اول همینا گرفتن کنکریت نه دموکراتی کردن. انا آدمی که سنگاپور آدمی که مرد خدا رحمتش کنه گفت که من اول بلاس دا اومدم چیکار کردم؟ 11 ما بردم سود کردم. جورا ما بردم 20 سال دادم. یا دو تا دیگه شب بردم راسترل. آدمی این سنگاپور یک بگیم ریباتسکی دولت گرفت اول قدرت کرد. پاشی WWPش یک نمره یک در دنیا. بله بله. 48,000 دلار WWP ندوش نسلین راسخود دارن. امریکا همه جا بسیار آکش مختم میدونه همون 40 سال 50 سال پیش ریباتسکی بوده. WWPش واقعا نیش پلینتوس بوده. بله. آخه هم آدمایی که میگن که این هم خیلی اگر همین گروزیا را میگیریم وقتی که ساکاشویلی اومد در مابین 10 سال دولت چه یک پیشروی دولتی بخش اسنگ کرده که این فکت است. بله. همه چه هم کرد. اول کروپسیا را دفع کرد، دیمش آزادی اینمی سیستم همی بگیم رادیو دیگه هم چه آزادی باید باشه. وقتی که اینوستورها نمیان ختم میدونه که دولت که افطاریتر میان میترسن برای که میدونه که بیزنس میکنی پگاه اولاد میکنن. بله بله. پرابلم دولت داری ما همیده. اینجا گفته اونا خیلی میگه ویلسپید ازاربایجان کردن حاضر یک ختم میدون کریپتو والیوتا، آیتی تکنولوژیا، بانک کی سفره. آخه انمی چیزا ما را پیش بر میکنن. ما اگران سکتور نداریم. ما همین چیزا را عموما نداریم. عموما یعنی اسرائیل بگیم تو که آیتی تکنولوژیا یک سال در خود بودجتش 20 میلیارد دلار است. خیلی پول کلون. خیلی پول کلون. هم خیلی کجان. هم با اگران سیستم داره وای. امی روسیه و دیگه دولت‌ها دا فروختی آوش میفروشه. درجه کارتشکا و پارچشکا. تمام دنیا دا برادر عزیز. نه تنها روسیه، تمام دنیا دا حتی هم دولت عربی. همه چیزا میگن که همه چی آشکارانه شده. حاضر که حساب دولتی ما پیشروی کنه اول باید نالوگ یعنی میگیم دولت کمپانی را میگه بگو که 1% یا 2% مدت 10 سال. اینوستیسیون همینجا را فایده کردن کره یکم دیمش کاتی باید افطاریتر دولت بره. وقتی که افطاریتر دولت در هست در لوبای دولت شما خوبتر میدونین با دیختان دام دولتن او دولت حیات النبی آباد نمیشه. بله. وقتی که دولت که اینوستیسیون نشید او دولت هرچند زواد و فابریکا داشته باشه او دولت پیشروی نمیکنه. اینوستیسیون که دیگه دولت خودم میفهمه که باید پول بیاره مودا اینا یک از اومد 1 میلیارد دلار بلاژ کرد دیگه شما 100 میلیون دلار بلاژ کرد باید دولت همه آدما را پادشاه کنه. انا بعد اول قدرت میشه دولت‌های مایده هستن چند تن مایدان تاجیکستان دا مایدان اکا دانیا شویتسیا و این سنگاپور و مالایزیا زمینش مایده و آدمش بسیاره. لیکن همشون چند تا پیشروی کردن دمی 30 ساله. او آدمای میگه که ما نه 30 سال شدیم این خیجیدیم ما در 30 سال گفته یک از گاو میزن ما سویت نداریم. هرچند هشتم دولت در دنیاییم پا گیدر انرژتیکا هشتم دولتیم در دنیا. او خواهی که ما گیز داریم یا بربر دنیا ندارن. یکی پرابلم ما چه
او نداریم این نداریم اون نداریم همین اگه چی کردن در کار مهیا کردن گوشم او بیا یا نمیدونم سوئد بیا مال سوئد دستیسو پروس همین پاتریوت نیست سوئد خدمت نداریم برای که مردم ما یگام خیلی چی ندارن نام چه مردم خودی ما طلب نمیکنن همین حقوقی که کانستیتوت زمیت یا آباشا گاو نزن ببرن سودود میکنن ما میگه ما جنجال اگان شدهش که دعوت نمیکنن آخه سویت بتین او بتین مردم هم خدا کرد آخه اینا پرابلم میگن اینا ما دا چی ارد خیمه شده میبینی که ارد استراتژیسکی های بگیم ارد روغن این شکر این چیزا رو باید دولت میبینی که نرخیز افشه بگی اکر نولیوی پشلی نکن بله صبح همون چی کپک دبدره مردم همون چی استعمال کنن بخورن مردم برای که وقت کریزیس اکر روسیه همه جا پول روی میکنن اصفتی کار کردن نمیکنن که اجا زنگ میزنم پول ندارم این ندارم نرخ نو اکر ای ماسکات در قیمت چی دیگه آخه ماسکات 1000 سوم همین 1000 سوم ارد یا دیگه جدا اونا دیگه جدا او تاجیکستان ما در پلیس مینوس میکنی 2000 سوم 315 سوم بود چند سوم بود هم 315 سوم حاضر خودم پلیس مینوس کنیم اگام کاز میگوتی که پا همجا کالکولیتر هم داکنه میشه 2000 و چند سوم میشه فکر میکنم این اکد 1300 همین چرا اگر وقتی که شما من روز نیست شب گفتم شما وقتی که اپتو میگیرن و هم بیزنس کردم خودم تجارت کارم میدونم که برادران وقتی که اینا چه اپتو میگیری و ما که خالتاش 500 سوم میگیری خیلی تاجیکستان بردی اکا لاجستیک هست همه هست پوشنی هست خیلی مال همون چی 800 سوم غلطه تو در بالاش 20% 30% مون بفروش 1100 1200 بفروش هم خلاص که 150 سوم میشه بگم یا 170 سوم تون شد این رینش ها کم تون شد گفته ایسان همین چیزا وقتی که شما میگیرین همین چیزا همین خیلی اپتو میگیرین اکا کپک میگالتا همه میدونه روز نیستش همینجا 1000 سوم باشه اگه اکا وقتی شما اپتو میگیرین و همین ماکسیمال نیست نشه که جون چند کم میشه هم 500 600 میشه وقتی اونا میبرین و پویز و کماز میبرین و ها لاجستیکا میگم لاجستیکا داره و راسخال داره و راستماش که داره بگم اینم خیلی همه چیزا را کنه میشه و که یگام کس همیشه دست قاپیدگی نیست همون چیزا شیده است نه که ما در همه سیستم اومدگی که ما در عمر آدمو در کار نیست ویش ابرازمان ندارم که همجا دخل میگردیم کار بور کرده کارمون معنیش نیست او دو دونه گپ میزنی سراز میگه ابا چای خوین میلاد میبرن 50 سال ترمت میکنن پروستان دولت ما همه سیستم را گرفته است که آخه نگاه کنه که همه سیستم را گرفته هم یا آدم عمری را میبرن محکم میکنن او دیگه دولتایی که دولت اول قدرتن دولتای خواه میخوان پیشرفت نبرد همه عمری آدم را زشیشت میکنن بله ما در یک گام میزنی کلاس دیپلم داری میگیرن خیلی دیپلم تا یک جا میزنن میبرن دفتر میبینن آخه به اپوزیت یگان دولت پیشروی نمیشه اگه همین تاک دم مینوس در کارای و یا پیلوس تاک در نمیگیره آخه مردم او شما اپوزیت را دفع کنین اگر گیجا پیشروی میکنین اپوزیت این چیزی است که پروگرس است فهمیده سن همه جا نگاه کنین همین شویتزر را نگاه پرزیدنت 1 سال میست اگر هر چند که مردم مینیمال زرپاتش $4000 مختم میزن 4000 شویتزرسکی است بله او چون پرزیدنت اما پاجیز نمیگیرن 1 سال یا کوچه در کارمشا ریفرندوم میکنن همین کوچه در سالبه زدن نکره آباچه سالبه را بزنه مردم کوچه در 50 تا آدم گلسواد میکنن اینا دموکراسی میگن اینا عدالتی میگن همه مردم حقوق خودش دارن ما مردم حقوق خودمون را میگیم ما یگان کس یگان چی دعوت نمیکنیم بیچاره یا بربر برادرها را نگاه میکنید قسم چون چند زدگن آخه بس کنین مردم این ملت های او توکه ما هم خیلی میکنیم وقتی که در همجا افشیه ملت دو میزنی در همین دولت های بگیم همین روسیه و دیگه دولت همون میدونن که ما قدر در تاجیکستان نداریم حال ایجاد اصول بیسته درود میگن که تو دوم وطن دیش که با ایجاد کی مونده گاو زنن من علیش درود همه گفت گفتگی های بله این واقعا همین خیلی از دوستای عزیز که من فکر میکنم که همون اگر قصه حضرت موسی و فرعون یک نفر وقت نگاه کنه
همی فرعون یعنی همی خیلی کرد همین مردم کی هم مردم یهود همی خیلی کرد که دیگه مجبور شدن دیگه راه نداشتن. این همی ظلم هم در تاجیکستان تا اگر به اوج خودش نرسه کو هر کاری که امروز هر ظلم میشه ای به ضرر رحمان و امروز ایواز ما بگیم که اگر از ما این حکمت اسلام بکنیم که ایوا اصلاح نمیشوند، ایوا آموخته شدگیان در ظلم کردن، ایوا آموخته شدگیان که ایوا روز تا روز زیادتر میکنن، ایوا ظلم دیگه بعد چیزی بد احساس نمیکنن، ایوا دیگه پروا مردم ندارن. اکا منچه بخشش گفتم بدم اینا همه خیلی بولت هم اکا بگیم همه ریزا دارن، همون ریزا یا تومتی همون ریزاش تمام میشه، بعد دیگه هم سخت وجودی همون چی میشه اکا ثروت میشه، یعنی بیکاره میشه همون. این مردم هم گفته شما که اگر همین خیلی ظلم کردی هر روز بعد همین پرابلم با هم را میشه. مردم تاجیک ما مثال مردم بسیار با صبر ایرا با فکرم البته بسیار آدموج فهمیدن که مردم همین چیکار هم کنی صبر میکنن دیگه، همین صبری مردم مردم استعمال کرده ایسان که بله سوء استفاده برده ایسان، واقعا از سوء استفاده برده ایسان. این همین خیلی هست، لیکن من فکر میکنم که وقتی که سالهای پیش ما در یک برنامه زیلا صحبت میکردیم اکثریت مردم فقط گوش میکردن، میترسن گپ بزنن، حتی مردم ناوشنیک خد پیش برادرش گوش میکرد که نشنوه. اما امروز 5 سال پیش نیست که امروز شما میبرین صحبت میکنین، ما مثلا جواز نخریم 3 ساعت 4 ساعت شتگیم به خاطر چیه برادر عزیز؟ ای خد اروپا ای به خاطر ای از دوستای عزیز که ما کوشش بکنیم که همه مردم وقتی که همه مردم دید که گپ میزنن کو دیگه یگون راهی دیگه ایو میجوین، دیگه نمیتونن همه را برن زندان کنن. اینجا ایو وقتی که نگاه میبینن یک نفر گپ زایس است همون یک نفر عذاب و اذیت میکنن، وقتی که میبینن تمام مردم گپ زایس است دیگه راه ای را گرفتن نمیتونن. ایو آخه تو کای 10 میلیون مردم همش زندان کنن نمیشه کو. لیکن ان شاء الله ما اگر گفتم کو همون یک بار دیگه همون را میگم، میگه همین دانشمندا دو کوزه گل هم آوردن، در کوزه گل شنوندن، یک کوزه گل گفتن که این گل نمیشه و نمیروه، هم تا گفتن در کوزه دیگریش هم تا گل شوندگی گفتن که بسیار گلی خوب میشه و تعریفش کردن، همون گلی که بعدش گفتن همون گل قاق شد، نه که همون گلی که خوبش گفتن همون واقعا گلی خوب روید. او گل که رحمانوف گل نیست، شما نگین که رحمانوف تعریف میکنه پیشواش میگن خوبش میگن او خوب میشه، او خوب نمیشه، او هم دیگه گلش موندگی نیست، خاراش موندگی هم برای همون که شما هیچ به رحمانوف ربط ندین. اما ما گفتنیم دوستای عزیز که ما میگیم که میشه و انقلاب، ما میگیم که ما پیشرفت میکنیم، ما میگیم که ما مردم کوشش میکنیم که روسیه بیاریم، ما میگیم که تاجیکان ان شاء الله روز میشه در کشور خود جای کار پیدا میکنن، ما میگیم که ما ملت میتونیم که یک دسته بشیم و زندگی آینده خود در دست بگیریم. برادر عزیز تشکر زیاد که اینجا صحبت کردین. دیگه برادرها در اینجا باشن، اگر برادر انس به فکر شما بیرون شدین گفتم تو پیداتون نکردم، اگر همینجا باشیم برادر انس بدروین ان شاء الله در صحبت. برادر ابو نوردین یگون گپ گفتنی هستیم باز؟ هم مردم تاجیک گفتنیم که اکم خیلی الله هم صبرتون زیاده کنه و نه که مثال همه چی معیار خچه داره حقوق ختان مثال یعنی دفاع کردن یگان جای پرستوپلینیا نیست، یگان جای قانون ویرون کنی نیست. آخه ما هم کنسوس را برای یک آدم گرفتگی نیستیم که هر یک شهروند جمهوری حقوقی آزادانه گپ زدن داره. دولت ما دولت صاحب حقوق دموکراتی است، دولت افطاریتر یا دولت منارخی یا دولت پادشاهی نیست. بله نیستک، اما در روی کاغذ نیستک، در حقیقت در کاغذ نیست. اکین همه آنچه عیان است اکین منچه نه حاجت به بیان، سفید سفید بگیم سیاه سیاه بگیم. البته 90% مردم اوجا همه چی آگاه هستن. خیلی کمی ما هم همین بهبودی وطن هم میخواهیم، ما هم میخواهیم که مردم ما همین بهبود شوند، مردم ما ای همین دست ظلم همین مردمایی که دولت همسایه بگیم این طرفای روس و دیگه آزاد شوند، بران در خونکای خودشون همون فابریکا و زواد و دیگه چیزای خودشون نکنن، خونن این سودا را بخونن، ایتی تکنولوژی و بانکینگ این سفری را یاد گیرن که برای آینده
اگه بگم شاید از 100 ساله همه چی آیتی تکنولوژیا میشه. بله اول در این باره آیتی تکنولوژی گفتی برادر، یک چیز در فکرم زد. نگاه کده کشور ما یک کشور کی، کشور ما یک کشور دوستی عزیز کی، گوش کنیم برادرای خوب، آیتی تکنولوژیا این هاز مثلا هم آدمایی که آیتیشنیکا، چون که من خودم در همین برازی نمیت خونده هستم بعضی اینفورماسیون گرفته هستم، همین این آیتیشنیکا مهم نیست که بران در سر کار در فیرما بشینن کار کنن، همون خونه شو میتونن که در دیگه دولت کار کنن، در اون خونه تو شتگی. به خاطر چی؟ به خاطر خوبی دیگه سیستم اینترنتی در همون برنامه سازی میکنن در همون داخل. امروز کشور ما بهترین جای اگر که نفر آبادش کنه برای همون نفرایی که آیتی کار میکنن. او دائم در اینترنت خوب در کار دارن و بود هوای خوب. امروز اگر ما اینترنت تاجیکستان خوب کنیم و بود هوای ما را بتونیم که از این استفاده بریم، قریب 10,000 نفر میرن در تاجیکستان میشینن، از کسارش استفاده میبرن، ای بود هوای خوبش استفاده میبرن، هم برای دولت نلاگ میسپارن، هم کاربار خودشون میبینن. این کلاغوسان نمیدونن این چیزا رو آخی ایوارا تا اینکه اینا را بفهمونی این چیزا رو، تا اینکه ایوارا بگویی که این کاری خیلی میشوه، اینا میگن که درکش ندارن. همین ظالم دیگر راه نداره بغیر از رفتن برادرای عزیز. امروز انشالله که این حکومت از بین رفت، فرداش باور کنید دوستای عزیز که ما تاجیکستان بسازیم که این مردکای خوب ایس بریم. اگر با یک فکر کنیم تاجیکستان هم قریب در قلب آسیا، از این طرف بسیاری کشورهای مثلا از طرف چین، از طرف افغانستان، ما یک کشور خورده میتونیم که از این استفاده بریم. واقعا تمام مردم بیا استراحت در تاجیکستان بکنه، تمام ساحه توریستی که را در اونجا کوشش بکنیم که پیشرفت بکنه. همین آیتی که گفتی، ما برای همین آیتی به خاطر که 20-30 هزار کارگر آیتی بیان در تاجیکستان زندگی کنن، کاری خودشو دوام تن، ما اینترنت مستحکم در کار داریم، همون شرایطی که برای یک انسان در کار ای دیگه. خود فکر که فقط این آیتی یک کشور بلاروس که دیکتاتوری خدا بزنه لوکاشنکو را نوشگری بنی درازش، این لوکاشنکو مثلا همون پیشکی تا همون وقتی که سانکسیاش نکرده بودن، همون کارگرای آیتی را آورده بود، همونجا میلیاردها پول میوردن با اون کشورا. اما این برزگاوی ما هیچ طور نمیفهمه، ای مردم این برزگاو نمیفهمه هیچ طور. خوب برادر اون گپ گفتنی باشه اگر بگو. در اینجا برادر خسرو آدینایف میخواین صحبت کنین؟ خسرو آدینایف همین یک دقیقه بیست برادر دیگه برادر پرسم، بعد انشاءالله دوام میدیم صحبت. سلام علیکم و رحمت الله. و علیکم السلام و رحمت الله. برادر خسرو آدینایفین؟ بفرمایید. بفرمایید. خب ما نو داخل شدیم، برنامه درباره چی باشه؟ یک مرتبه ماشاءالله یک مرتبه گپ میزنی، درومای گپ میزنی؟ بله یک مرتبه. یگون مرتبه که دیگه گپ نزهبدی؟ نه یک مرتبه که گپ میزنیم همین خیلی. خوب برادرایی که در اینجا هستین ابونه شین، لایکای خود بگذارین، ما انشالله یک ساعت دیگه دوام میتیم افیره. اینجا نو که نوبت اولین مرتبه یکمای رنگمو ماشاءالله خیلی خوب گفتیش، مرتبه یکمای. خسرو جان موضوع امروزه ما در همه کی اینا مثلا ما فکر کردیم که امامعلی رحمانوف مرد، امامعلی رحمانوف بردن گورو چوب کردن دیگه. در همین حالت که رحمانوف میبرد جای او را کی میگیره؟ در همین حالت مردم کار میکنن و آینده کشورش ما بدون رحمانوف چه خیل میبینیم؟ خب ما از دیده سمپی چه خیلی وضعیت دولت چه خیلی رفته است، ما همش از دیده استیم. شاید که بعد سر او با بسیار آدمایی که هستن که مقصد دولت خشرو نگاه میکنن، خلقش خشرو نگاه میکنن، هستن بسیار آدمایی که هستن که با در فکری خلق هست. چخیل کنیم که همه آدم را روی سر قدرت بیاریم؟ چخیل کنیم که همه آدم را سر قدرت بیاریم؟ همه آدمایی که در فکری خلقش هستن باید خلق انتخاب کنه، میره همه چیز هم باید خلق انتخاب کنه. ما باید که همه یک جا شوه، همه یک چی شوه، همه آدمایی که هستن، بسیار آدمایی که هستن با سعودایی که هستن باید طلب کنن یا که مقصد یک جا شون دعوت کنن
با همین مقصده. خیلی مقصد این همین رحمان فوزی مرد. این همین ای خود میخیزی هم تا دستات هم تا بالا کاو هم تا ماش کاو میگن که رحمان مرد. همین حالا چیکار میکنی؟ هیچ چیکار میکنم؟ هیچ بود فکر آینده. یعنی میستی قرار نگاه می‌کنی که اون کس گمیه یا کی اگر در تاجیکستان باشیم روی در کوچه ها ای خرسند نه با نگاه میکنیم که یگان آدم خوب بیاید که مقصد دولت پیش برم مقصد نگاه کنه هم بخشید میخواد. من میبخشین یک مرتبه که دو گفتگیم با احساساتی گپ زدم من خیلی یک مرتبه که من یعنی آرامونه با هم لحجه خودت گپ زدم تا آرامونه و گم جو گپ زدمش خیلی که میفورد. مهم همی که گپ تا بزنی. چی باعث شد که اولین بار شد میدروی گپ میزنی؟ چه خیلی شد که مثلا ترس از همون خطی قرمز یا همون خطی سرخی ترس گذشتی و ورومدی گپ میزنی میخوای گپ بزنی یا همین صحبت برادر خوشت اومد دیدی که خیلی مردم در اینجا صحبت کردن من چی کم دارم که گپ نزنم؟ نه مقصد ما خودمون در شهر مهاجرت هستیم. بله در شهر مهاجرت هستیم. من نو در اومدم. مقصد من وقتی که گپ میزنم خانه تاجیکستان گپ میزنم شب کار میام گپ میزنم من زنگ میزنم من کودک مایده از خانه ده مقصد میگه سوید نیست. روز گپ میزنم میگه سوید نیست. دلت میسوزه برای کودکت؟ سوید نیست کودک مایده کودکی که نو گفتی گپو که یک ماه کودک من شب زنگ میزنم میام مای کار من شب زنگ میزنم میگم چی حال دارین چی کوکستین اینه چینه سوید نداریم شیشتیم در همینجا. همین چیز باعث شد که من در همینجا نگاه کنم گوش کنم که برادرها خیلی گپ زدن ایش یکم مرتبه اوشم یکم مرتبه بعد گوش کنم همین خیلی فکر کنم که من بدرم همین چه چیزی که در دل من باید من بگم که مقصد که چی با که ما باید که در عصر 21 ما زندگی کرده استیم چی با که باید که ما سوید نداشته باشیم. یعنی دلت با آینده کودکت سوخت که یعنی بله چی با که کودک ما اولی گفتی گپا که نه اولی مایده هیچی کودکای دیگر هم هستن اولی مقصد یکمش نیست مقصد هستن که امو هم گفتی گپا یک روشنایی شو میفورم هم روزم زنگ میزنم میگم که خیلی سوید هست یا سوید نیست همون میگه ساعت 8 میکشنشون ساعت 8 میکشن بگه ساعت 6 گریون میکنم با ساعت 9 با میکشن مقصد ما خودم در استرویکا کار میکنم دیر میوم مقصد گپ میزنم ساعت 10 اینجا زنگ میزنم من زنگ میزنم سوید نیست کودک همین خیلی گریسه است همین خیلی شیدم که مقصد که برآمدم در مقصد بگم که چی باکی ما در عصر 21 زندگی میکنیم سوید نداریم 9 ساعت 8 ساعت ما سوید داریم چی باکی افغانستان سوید داره قزاقستان سوید داره و ما سوید نداریم. یعنی دلت برای کودکت سوخت دیگه گفتی بله خیلی من بیستم در اینجا خب کنم ای خپی اگون فایده نبده است دیگه این ناعدالتی را دیدی دیگه مجبور شدی به خاطر مجبور شدم بله مجبور شدم که خیلی چندین سالا شد من خیلی میرم میام مقصد تماشا میکنم در مقصد من هم تماشا میکنم همین چیزا را تماشا میکنم یک هفته شد مقصد برنامه شما را تماشا میکنم خیلی همین روزمی خیلی شید که من در اومدم همینجا از یک کارم از دیدم که همینجا در اومدم که بچه ها تماشا گوش قبل ایستن خیلی گوش کردم هم خیلی که بعد گفتم به یک خلاصی هم که بستک من هم رنگی همی یکی عزیز من ای تاجیکستانم بس من بدرم هم چیزی که در دلم باشه باید من بگم هم را ماشاءالله. یعنی یک نفر در برادران نگاه کنین که الحمدلله ما از این 4 ساعت دیگه نشستیم واقعا ضرر ندیدیم. این هیچ ضرری نیست. این یک فایده معنوی است. نگاه کنین دوستان میبرن گپ میزنن
ببروین گپ بزنیم با خدا درد دل تو بگین ای مردم الله شاهد خدا شاهد میگم تو که من وقتی که با حق گویی را سعی کردم بازی امیر رحمانوف مبارزه را خوب 19 ساله 18 ساله بودم با فکرم از ده کمتر این قدر عذاب و اذیت فقط میترزن این خیل میشه او خیل میشه میکشند میخرند همین تهدیدات در روسیه این طرف او طرف نه که الحمدلله دوستای عزیز کو شما توکل کنین برای حقیقت کو الله شما را خور نمیکنه. امروز من در آلمان زندگی میکنم دوستای عزیز، امروز من شرایطم خوب است. این با اون معنی است که به خاطر مبارزه آلمان اومدیم دوستای عزیز. همین آلمان به خاطر روسیه دیگه ما را نمون که مبارزه بریم مجبور شدیم که بگریزیم بریم آلمان. اینا در آلمان اومدیم الحمدلله با زندگی یعنی خداوند راهش راهوی میکنه دوستای عزیز. بچنده که انسان سرش خم گه همون شمشیر با تیز میبره کلاشه. این گپ میگفتن که سری خم شمشیر نمیبره کو این گپا دروغن. برادر عزیز یعنی بفرمایید اگر خب برای همین مقصد من یک مرتبه که همین افیر اشتراک کردم در دیگه برنامه را میخواد داخل بشین صحبت بکنین. یعنی برادرایی که باز هم اولین بار تو ایکو بیا ببینیم کی میدونه با در همین جا لینک در همین برنامه گذاشتگی کدام نفری که اولین بار میدونه میتونه که دستش خطی نشون بده و میتونه که بگه که من اولین بار شد اومده ایستادم. دیگه کس این اینجا برادر عزیز برادر محمد اقبال هم داخل شد و فیلم دید برنامه ما رفته ایسه است ماشاءالله. اینا بفرمایید برادر محمد اقبال. انا خوش اومدین برادر محمد اقبال. اینا اولین نفر ما یک برادر من که اومد صحبت کرد اولین دفعهش بوده است. برای اون نفرایی که اولین مرتبه میبرن گپ میزنن چی گفتن این برادر؟ السلام علیکم و رحمت الله. ولی ماشاءالله برنامه تام خدا خواهد دوام داره خیلی خوبه و ادامه دادم دیگه انشالله که خوب شده رفتم میگیره. مهم که استقامت در کار ای پیش کوشش کوه آهن با مثال سوزن است، تنبلان را سوزن مانند کوه آهن است. الله. و هیچ وقت کوشش نگو که یعنی که من اگه خیلی کار دارم یا که نشیده که من ایتر نه. هیچ کس از مادرش مشهور معروف کارکن یعنی که به یک کار انجام میدادگی تولد نشیده است و انشاءالله که پشت به کار بودن و در همون کار یعنی که همیشه یعنی عمل کردن این سبب میگردد که یعنی که انشاءالله که با موفقیت خدا خواهد میرسید. به هر برادرانی که بار اولشون از داخل شدن بهترین است انشاءالله وارد چه صحبت کنید، نظرهاتون افکارتون همیشه بیان داشتن بگیرید و انشاءالله این یک چیزی خوبی است که خدا خواهد باید که هر یک فرد این ملت یک چیزی از خودش برای این وطن این مردم بگذارد. اگر بخواهد که پدر مادر همسر دختر خواهر نزدیکاش آزاد باشن از دست این ظالم پس باید یک کار برای یعنی آینده اینها و آینده وطنش انجام بده. این برادر به خاطر که فرزندش در سردی است اولین بار اومده است گپ میزنه. یعنی حال فرزندش دست احساس کرد که خیلی حال فرزند من چنین است، حال فرزند من هم خیلی میشه اگر این خانواده او باش در سر حکومت باشن دیگه مجبور شده است که هم سرش بپیچونه و ببره گپ بزنه. دیگه که معین است وقتی که اینها مردم کم کمی دیگه موندگی های یک چند خاک دیگه موندگی های گفتی همون چی این خاک دیگه موندگی های فهمیدهستن دیگه مردم که او گپایی که میبرماد گپ میزد خیلی پیشوی ملت خودش میفورش انای کارمنداش دروغ میگن ایتری گپا دیگه مردم فهمیدن که خودش هم شیطان کلانی هم خودشه مردم بسیار تامین کنید انا پیش برقی تری بده خوزی تری شیده است ایتری گپا دیگه مردم باور نمیکنن. همین ببرو پا سوشستو گابزا ببرو پا اون چیزی که واقعی است با همون گابزا چیده تو برقا میفروشی با افغانستان و با قرقیزستان. سوال با قرقیزستان برقا میگه قطع کردم دروغ میگه چیده اردیمو 300 سومونه چیده سمالیاتی ما ای تاجیکستان میپره $500 $600 چیده ای ازبکستان میپره $150 $200 چیده قرقیزستان میپره $100
چی فرقی داره ما ازبکستان و قرقیزستان؟ مایل 50 دلاری هر کدومش قیمتش کنه که 500 دلار نیکوخی 1000 دلار تا 1400 500 دلار مردم اومدن تو زیر پول قرض کندیسن ای بانک ها قرض دارن برای چی؟ چی ده مردم هم تقارات میکنی؟ برای چی؟ سبب علت چیه؟ همین مردم باید بفهمن. مردم ما فهموندیم چی گپه. ای داخل زندان زندانی سیاسی نوما می نویسه با رحمان و فکی من پرابلم داریم ما رو وضعیت ما نمیخوایم ما بگنو سوچ دگیم میگیرن میبرن دوباره در یعنی که میبرن باز شیزا بود نمیدونم کارت سیر نمیدونم بعد بختی های دیگه گرفتارشون میکنن که امروز آزادی بود بامداد تمامی رسانه ها نشرش کردن. یعنی این دلالت به چی میکنه؟ دلالت به هم میکنه که شکایت کردی کپک سوخت. شکایت کردی کپک سوخت. باید تو فقط شکرانه کنی. شکرانه ای انا همی پیشوا کنی. شکرانه ای انا همی رحمانو کنی که ترا ظلم داره ترا تجاوز داره ترا پرابلم کردیسته. دیگه مردم ای شکرانه کنی خستش دیگی. ماشاءالله خدمت شما را هم واقعا از آن جمله خطاب برادر محمد اقبال یعنی من نگاه میکنم که همین 4 ساعت چه همینجا نشستم واقعا نفر خسته میشیده است اما شما ماشاءالله اینقدر برنامه ها اینقدر برآمدها من فکر میکنم که یعنی تا یک جای را برد این کار ان شاء الله با هم از خدا ما بین کار خوشیدگیم یعنی بدیم در کار باز با هم ان شاء الله خوب است همش مهم بودن در کار است مهم در کجای کار خوش میشه نمیشه ما افندی رفتن که تابوت های پیشش قبل خوبه که قفل که در درون هم تابوت نباشه یک جوش قبل دام بگیم مهم که تعبیر قفله هستی شیر فرق داره که تا یک جوش میخواه خیلی جالب بود واقعا معنی گفت میگی این چیزا رو قبول کردن در کار مردم امروز باید بفهمه که یعنی ما این وطن من نیست منوشر جون این مردم من توقع توجیک نیستم هر یک توجیک شهر نرای که هزارها تمامدی بولای یکی من یک نفر همین ملت من هیچ کس زیادی نیستم من یکون شوق ندارم دوم ندارم همین یک نفر همین ملت رو قصد کردم که تا وقت زندم بر علیه اینمی پلیدا بر علیه اینمی جنایتکار مبارزه هم میبرم هر یک نفر وقتی که انا میتونم مردانه بخیز اجاش گپ زند در مقابل دیکتاتور در مقابل ظالم والله قسم یگان کس یگان کار کردن نمیتونه شرای نری کلوب شرای نری خفتان زمین وقتی نعره میزدن که ها میلرزید از این دیگه که شرای طویلران ابو کجاش دیگه نوزی در روسیه استاک بود تلفن اگه بزنه حضرت با واتساپ گپ زده سم میفهم رحمانو گفتم او دو برای اتیش دیگه گوش بکرده سم که گپ زدی میبردارند اگه حضرت جان بخشش تلفن او بخشش گپ نزد چیکار کنم بشی همونجا خلاص پیشوا میلاد بگو خب که بشی مردم بین حالت وردگی رسوندگی یه نفر زنگ میزنه 4 نفر دیگهش با میرا زوری میکنه با اون رکی تچیده ایتاری کردی و تچیده زنگ زدید ما باید را پرابلمات کنیم نه ترسه دیگه هر چی که ترسیدیم تا همیشه را آوردن رسوندن مو اگر با این طرف با اوسم هم بترسیم والله خودت پدرت غلام بود خودت غلامی فرزند غلام نکه فرزندت غلام بچه چی دستای دخترت کنیزک چی دستای برای که پدرت غلام بود خودت غلام بدی و هستی آزی یک کار که دختر بچت کنیزک غلام نباشه در دستی رحمان و فروستم در دستی تاریخ در دستی مقامات درنده و چرنده و خزنده هر یک توجیک باید انا میره فکر کنه هر یک شهروند تاجیکستان که پدری ما غلام بود بابای من نیم کلا غلام بود مرد رفت پدرم غلام خودم غلام انا دختر بچه ما اقلا نجات بودیم من یکی اگر فکر نکنی غلام بچه و غلام دخترک میشه و رفتن میگیرن ایتی اگر نسل طیبه باقی نمیمونه نسل تجاوز شده نسلی بزانو زده در نزد رحمان رو باقی میمونه اما خاطر هر یک انسان باید قبل از اینکه خواب میکنه فکر کنه که امروز برای وطن ملتم چی خدمت کنم وطن ملت خدمت وطن ملت یعنی خدمت برای آینده خدمت همین فرزند خدمت کردن همین خدمت به این وطن ملت های رسول اکرم میگه و این تجعل فی امرأتک یعنی که اگر تا دهنی زند یک لقمه نان گذاشتی فهو صدقه یعنی انسان برای زن و فرزند خودش کار میکنه در دهنی اونا لقمه حلال میگذاره همین صدقه
پس این نیست که خدمت کردن برای همسر، برای فرزندات و برای مادر و پدرت همین خودش خدمته، ولی خدمت باید به شکل انجام بدیم هر یک کدام ما شما که از همون خدمت ما منفعت به دیگران هم باشه. یعنی که این را فکر کنیم، خدمت به نزدیکان خودمان، خدمت به اونایی که در همسایه ها من، نزدیکا من، خیش تبار من، همین هم بهترین کاره اگر به شرط هر یک انسان تصمیم بگیره و بتونه کاری کرده. این چیزای مهم هستن که هر یک انسان میتونه که اگر به شرط کمر همت ببنده و یک کار بگه میتونم کرده انجام میده ان شاء الله. یعنی 100 نفر اگر روزی 300 نفر کمر همت ببنده برای همین مبارزه، یا اینه که 1000 نفر واقعا کمر همت ببنده، امروز ما در این حالت نمی باشیم. به همون خاطر فکر میکنم که برادر محمد اقبال میخوام بگن که مسئولیت داره هر یک نفر، هر یک نفر مسئولیت داره در پیش خودش برای آینده کشورش، برای حتی این برادری که مثلا صحبت کرد روز ده همیشه به خاطر میگه مجبور شدم بفرام که فرزندم به برقه، زنگ میزنم فرزند مایدک به برقه، دیگه مجبور شده است که بفرویه. یعنی به خاطر فرزندت اما یک مسئولیت قبول کردن نکن برای آینده وطن. بله 100%. هر یک است مسئول، کلکم راعی و کلکم مسئول عن رعیتی. هر یک کدوم شما مسئول از رعیتون. پادشاه برای رعیتش، پدر برای فرزنداش، همه همین ها مسئولیت دارن. یعنی اگر یعنی مسئول یا اینکه شخصی که مسئولیت یک جامعه را داره، مسئولیت یک قشلاق داره، مسئولیت یک گروه داره، مسئولیت یک خانواده را داره، پس اگر با بچه نکو احسن انجامش ندیه والله قسم برای او حسرت روز قیامت. هر چی قدری که شما مسئولیت به شکل زیبا انجام میدید خوب، برای شما اجر و حسنات نکویه. هر چی قدر که شما در اون کوتاهی کنید و در اون مشکلات بسازید که برای مردم یگون خدمت نکنید، الله قسم در نزد الله جواب میگه هر یک کدوم ما شما. و همون خاطر است که یعنی که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم وقتی معاذ میگش رسول اکرم استعملنی، من استعمال که من یگون مقام بودی، من یگون وظیفه بودی، میگه ای معاذ، میگه انها الامانه و انها الخزي یوم القیامه. وظیفه امانت هم میگه و امانت نگه داشتن اگر نتونیش خواری روز قیامت هم میگه از همونجا که عزلت کرد، گوشه‌نشینی کرد، دیگه یگان مقام و وظیفه را نگرفت، چون رسول اکرم میدونه که کی لایق به کدام مقام هست. به همون خاطر وقتی انسان به وظیفه میگمارند، اگر اون دو وظیفش نکو انجام نتید و هدف او دزدیدن غارت باشد، اگر و خدا قسم براش حسرت خیلی وزمینه. یا اینکه وقتی میتونی انجام داده مرحمت بگی انجام بدی، اجر بگی و هم حلالت باشد، ولی وقتی نمیتونی انجام داده پس بفهم که وضعیت خیلی بی‌زیبه، هم در دنیا و هم در آخرت. خداوند بسیار چیزا را یعنی که به آخرت نمیگذاره، بسیار چیزا را به همین دنیا در نزد مردم و جهانیان به نمایش میگذاره که ببینید این است یعنی که عمل کرده که شما انجام دادید. بعضی الله سبحانه و تعالی بعضی گناهایی که ما و شما انجام میدیم اونها را تأخیر میگذارد به روز آخرت، تأخیر میگذارد به اون روزی که ما میتونیم که در اونجا در آخرت یعنی که از نزد الله جواب میگیم. ولی بعد بسیار چیزایش هست که یعنی که در این دنیا مؤاخذش میکنه، در این دنیا برای ما نشون میده، در این دنیا با معرض نمایش میگذارش، با معرض نمایشی مردم تو اینکه مردم ببینن جنایت انجام داده اعتراف. اما خاطر قبل از انجام دادن هر کاری باید هر انسان فکر کنه که چی است، اگر یکی خداوند پرده از این کار برداره چی گپ میشه. ولی وقتی انسان صادق است هر کاری که میگن الحمدلله کردم بگیره، گفتم بگیره، من میدونم که کیم و میدونم که چی کار کردم. با همون خاطر هر چی که شما میگه پروا ندارم. ولی وقتی انسان خودش پاک تازه نیست در هر یک گپی گفتگیش میتونه قفا نشینی کنه. چی برای اون میگه من فلان گناه دارم، من فلان چیز دارم. به همون خاطر انسان بهترین انسان همون انسانی است که هر کاری که میکند علانیت سریریتش یعنی که یک باشه، پنهان و آشکارش یک باشه. همون خاطر مسلمان و شخصی یعنی که دارای یک مهمتی بزرگ باید آشکارا و پنهانش یک باشه. هر چیزی که در آشکارا میگه همتا باشه در پنهان هم خیلی باشه. همین جوان مردی واقعی. خیلی ممنون گرامی، ان شاء الله که کلی زیاد واقعا خوش آمدین که در اومدین، از دیدن شما خوشحال شدیم. یک 4 دقیقه دیگه برنامه را
طولانی میکنیم فکر میکنم من، لیکن خوب یک 4 دقیقه صحبت کنیم خیر خوش کنیم خاطر مردم. خوش آمدین آقای محمد اقبال. سلامت باشید. باز در برنامه دیگه صحبت کنیم کرد. بیننده گرامی فعال باشید ان شاء الله که برادر منشر دستگیری کنه خدا خواه تا اینکه برادرای حقو بیشتر شوند تا بتونن در مقابل، یعنی وقتی شما خودتون صحبت کردن نمیتونید، پس برادر منوچهر و هر برادری که داخل میشوند، برادر منوچهر، برادر سلیمان، هر برادری که جدید وارد میشوند در صحنه، یعنی که چیز از نگاه افیری را گفته ایسم، پس دستگیرش کنه که برادر منوچهر هر وقتی ما خدمت داریم دائم مبارزه هست، یگون آدمی نو نیست، یا آدمی نوش فکر نکنه پیش بود. یکی درباره که در افیرهای یعنی پخش مستقیم در نظر دارم جدید وارد میشوند، کمک کنه تا اینکه یعنی بتونن که یگان کاری انجام بده. یعنی ان شاء الله هر یک قدم شما میتونه کاری انجام داده. من با شما باوری زیاد دارم ملت عزیزم و خیلی دوست می‌دارم هر یک قدم شما را. الله حفظتون کنه و باردار منشر خداوند موفق باشید. تشکر زیاد، دامون الله باشه که محمد اقبال. ممنون. خوب دوستای عزیز، اینک برنامه 20 که گپای مهم میگم انشالله. اینک چون که شما میبینین، تشکر به برادر محمد اقبال، تشکر به هر یکی شما. کدام نفرید که میخواین گپ بزنین بجخیم بگین گپ میزنیم، چون یک برادر شکایت کرده بود که نموندیم و گپ بزنیم و فکر میکنم که برنامه ما طولانی شده است. عبدالله کدام نفری از اینجا میخواد گپ بزنه، برادر عکس خطی گپ بزن، فکر میکنم خوب میشه. تشکر زیاد از مدیراتران عزیز. واقعا من هم به خاطر خدا باور تو کم مدیرات موندم، یا اون کس شخصا نمیشناسم، اما باوری دارم که انسانای صادقین، انسانای خوبین. خداوند در کار و در زندگی و در همه چیز شما برکت عطا بفرماید. واقعا خدمت کردین در دوام این افیر زیاده از 4.5 ساعت. خب این مبارزه است، اگر خیلی حساب کنید 4 ساعت شما رو باید ما اینجا بگیم که حساب کنیم، اما به خاطر مبارزه که از دوستان تشکر میگم به تک تک شما. تشکر به اون نفرایی که این صحبت ها را گوش کردن، تماشا کردن و بخشش میپرسم از همه شما که یگان چیز اگر خشتون نامه باشه، معقول نامه باشه، چون که من نمیتونم که برای همه شما معقول شم و هیچ نفر نمیتونه که همه کارش برای همه معقول شون. یک چیز عادی است، اما تشکر که صبر کردین، تشکر که واقعا یعنی محبت دوستداری دارین که در اینجا زیاده از 500 نفر تماشا میکنین. این هم یک محبت خاصی شما از دوستای عزیز. ما که هستیم، ما بندگان خالص و به خاطر ملت مبارزه برده ایستادیم. هر کاری که میتونین خدمتتون بکنین. والله این روزا هم غنیمتن، به خدا این روزا هم غنیمتن. یک وقتا بخشش یک وقتا خدا رحمت کنه آقای عمر علی قوت فاین خیلی که ما و شما یک جای میشینیم گپ میزنیم، هم تقاطع خدا رحمتی آقای عمر میشتیم گپ میزدیم و میدونستیم که اون روزا غنیمت های و این روزایی که ما و شما در اینجا نشستیم به خدا که غنیمتن. روزی میاد که این چیزا هم دیگه نیستن، روزی میاد که ما هم دیگه نیستیم و این چیزا را غنیمت بدونین. و از شما خواهش میکنم که من اگر یک نوار درباره یک حافظه و نمیم درباره یک آوازخوان کنم، اوقا پروا ندارم که چند خط تماشابین میگیره، اما وقتی که یک نوار درباره علم مثلا معارف و چیزا میکنم تماشابینش کم میشوه، یعنی ناراحت میشم تنها به خاطر او که مردم قدر اهمیت نمیتن به همین چیزا. اما این چیزا چیزای لازمی ان، این چیزا چیزایی هستن که در آینده همه ما و شما اصلا در تمام زندگی برای ما در کار میشه. و علم یگانه چیزی است دوستای عزیز که اگر که مردیرم روحت با هم علمت میروه دنیای برزخ. یعنی علم هیچ وقت نایت نمیگیرن، یگانه چیزی هست که او بوته همیشه هست. به همون خاطر هیچ چیزا را به اهمیتی نکنین. بله این دنیا به هر طریقی که باشه میگذره، اما در دنیا باید انسان سربلند باشه که در آخرت سرش پس نباشه، چون در دنیای که در روزه است اگر سرت خم باشه در آخرت هم سرت خم میشه. و دوستایی که در نشستین، خوب به همه نفرایی که کوشش میکنین، حرکت میکنین، خالص هستین. مهم از همه خالصیت شما در کاره. والله که خالص بدن در یک کار، محبت داشتن به خاطر مبارزه، به خاطر حقیقت گویی، اینم هر کس نداره. اما من باوری دارم که شما دوستای عزیز در اینجا دارین همین چیزا و ما کوشش میکنیم که روز تا روز
برنامه‌های خود درست‌تر بکنیم و روز تا روز کوشش بکنیم که تمام برادرای عزیز ما بتونن گپ بزنن و از اون برادرایی که اولین بار داخل شدن صحبت کردن تشکری میکشم. تشکر میگم که شما واقعا اولین بار حرکت کردین، باوری کردین و هر یک نفری میخواد که در آینده صحبت بکنه. ما هر روز پنجشنبه برادرای عزیز برنامه داریم، ساعت 18 است یا که 19. خواهش میکنم به توجهی نکنین. وقتی که برنامه را یک روز پیش میگذارم یا که صبحش کوشش بکنین که باز پخش بکنین با دوستان خود، با تمام نزدیکان خود، که ما بتوانیم روز تا روز همون عقیده‌ای که داریم برای مردم برسانیم. ان شاء الله من فکر میکنم که کلام علم، کلام حقیقت باید بر گوش هر یک نفر شنونده بشه و این یگانه خدمتی است که ما در حال حاضر میتونیم بکنیم و ایران باوری بکنیم که هیچ کاری که ما میکنیم به هدف نیست. ما هدف داریم. من شخصا هدف دارم که برای آینده ملت خدمت بکنم و هر یک نفری که احساس میکنه که دیگر راه نمونده است، یعنی راه نمونده است به خاطر چی؟ مثال این برادر که از داخل شد اینجا صحبت کرد، به خاطر فرزنداش داخل شد. یعنی به خاطر اینکه وقتی کودکش میبینه که برق نداره در عذاب دیگه مجبوره. این رژیم شما را مجبور کرده است که شما بفروین گپ بزنین، برای اون بفروین از حق تو طلب بکنین، بفروین طرفداری بکنین حقیقتا. میگن که اگر که خودت حقیقت گفتن نمیتونی، طرفدار اون برادر باش که حقیقت بگن. اگر برادرای یگان کم بودی دیگه باشه در همین کامنتری بنویسین و بعد افیرا با اتمام برسونیم، تمامش کنیم، خداحافظی بکنیم. کوشش بکنین نفرایی که ابونا نیستن ابونا بشین، چون اکثریت تماشا میکنن ابونا نیستن. آواز من کم گرفته است در دوام 4 ساعت، چون که باید آموخته بشه آدم. خوب دوستای عزیز، کم انتظار میشم که بنویسین همون فکر عقیده در کامنتاری ها چی چیز نرسید، چی چیز میخواستین خوبتر ببینین و دیگه همین چیزا. یک 3 دقیقه دیگه کامنتاری ها شما را میخونم، انشالله که به نظر میگیریم چیزهایی که نارسایی هایی که داشتیم. خوب، من کامنتاری های شما را نگه دارم. وقتی که میبینم تو 400 نفر در ساعتی 10:30 شب باز هم دل میکشه که با شما صحبت کنم. همین برادر تبربک، من اگر شما را نگذارم صحبت نکنین فکر کنم ناعدالتی میشه. بفرمایید برادر عزیز گپ بزنین، اما کامera تو بکشین. فرمایید تبربک. سلام علیکم. و علیکم السلام. فرمایید دوست عزیزم، کامera تو خاموش کن. برای چی برادر من سخن نمیگی؟ من از برای خودت در رحمانوف شکایت می نویسم. برادر خیلی در باره همین رحمانوف گذشت باید یک آدم انسان های گذشت. بسیار مردم توجیک یک ظالم خلاص می شود. اگر رحمانوف گذرد باید یک سیستم دولتداری تاجیکستان دیگر کنند. اگر سیستم دولت تاجیکستان دیگر نکنند یکون تغییرات نمی شود. یکم آزادی سخن، آزادی فکر کردن مردم، باید مردم آزاد فکر کند، گپ زده تواند. بعد کنکورنسی سالم باید باشد که مردم در تاجیکستان آدمای پیشرفت بسیار هستند. مثلا به فکر شخصی من حاضر یگانه آدمی که سیاستمدار به قوت این کبیری است. کبیری برای این آدم ها هستند. نو کبیری در همین برآمداش نشان داده است که او سیاستمدار نمره 1 است. مثلا یک بچه برآمد درباره تغییرات تاجیکستان، انا کمی کلمات روسی را استفاده هم برام بخشش و اگول نگپاش، اما گپای هوایی که شف میکند و نیکی شفتالو نمیگوید. برای که تاجیکستان هم مثلا یکون تغییرات جدی شود، اول اقتصادیات برداشتن در کن. اگر اقتصادیات ما باید یک آدمایی که در اقتصادیات کار کنن، اقتصادیات درست فهمن، سر دولت باید بیاید. همون وقت تغییرات می شود.
ولی میگوی که از کجا پول یافتن ممکن هست. در جهان سیستمی انا پروگرسیونی налогообложения. مثلا دولت های مثلا در این فرانسه برای چی دیپارتیه گریخته روسیه اومد؟ برای اون که در همون آدمایی که مثلا پول کلان کار میکنن تا قریب 60% 70% پولشون نلاگ میچن. در همون خیلی تاجیکایی که مثلا اساسا اکو در تاجیکستان فقط 6 تبار جناب باید همونا باید 60-70% پول درآمدشون باید نلاگ چن. انا پول از کجا؟ اینوستر، اگر اینوستر من مثلا اینوستر برای که تاجیکستان اینوستی رو باید کنم باید مننده کفالت حکومت تاجیکستان کفالت کرد که همون پولی که من اینوستی رو باید میکنم او را نمیدوزن یگان جا گم نمیشود. تو از کفالت محافظت کردن پول من. برای همین اینوستر بسیار من خودم آدما در من برآمدن که انا هست یهودی ها میخواین که زواد کلان انا انسولین میبرآورده که در تاجیکستان سازن پولش میتین همش میتین. عبیدالله بود رئیس حکومت برای که همون زواد در تاجیکستان اجازه دادن گفتن که $500,000 چیز میتین وزارت کمیتی فهمیده؟ برای که در تاجیکستان همون که عبیدالله و از رحمان دور رفتگی نیست و یک خدازدگی با همون که رحمان بر این آدم و همون خیلی و هم یک شخصی که همه وقت دربر همین مثل حکومت دارا بود حاضر همچون نادرکار شد برای که همه آیله همه جا را گرفت و همچون نادرکار یک چیزی که پمپرس بر این گرفتن پرت افتنش فهمیده؟ برای همون در تاجیکستان اقتصادیات تاجیکستان برداشتن ممکن. برای چی ممکن نه؟ برای اقتصادیات برداشتن یک آدمایی که فکر حاضر زمان داشته باشن، یک مردمی که 95% 99% درباره ملت فکر کند فقط 1% درباره خودش. نه اینکه در تاجیکستان آدم حکومت دارا 99% فکر خودشان میکنن 1% فکر مردم تاجیکستان هم. مردم تاجیکستان همچنین یک چیز نادرکار شدیان. برای همین این فکر شخصی من باید یک مثلا بچه های یاشی نسبت ملت حسیات ملت کلان داشته باشن. من انا فرق نیست که در سر دولت یهودی بیاید لیکن همون یهودی که منفیت ملت تاجیک منفیت حکومت تاجیک در تاجیکستان فقط تاجیکا زندگی نمیکنن. من انا فقط تاجیکا در نظر ندارم، ازبکا هستن پیش روسا بسیار بودن و یک آدم یک بیاین که حسیات همون ملت تاجیک چیزش انا همه چیزش به نظر گیرم همه گویم انا منفیتش نه اینکه یک آدمایی که فقط یک انا گروه یا وقت یک برادر دنگرگی داشتم من گفتم شما دنگرگی شما گفت اکای کاری اکا گفت ما گفت منم دنگرگی هم اونجا یک قبیله سر دولت آمدگی است تو همین ما را کوهش میتی. من یک آدمی که در همین جنگا در دوشنبه بودم من 4 بار قریب میکشتن. برای چی؟ برای که تاجیک بودم. کمبودی اساسی من تاجیک بودنم. اینا در آمدن در درون شهر کسی که کمتر مردم میشناختنش اول پای اول رو گفتن. از جمله من 4 مراتبه قریب میکشتن. من یک آدمی 30 سالم کلان است. یکی من میخواهم که در وطن من یک مردم خودشون آزاد ایست کنن. آزاد یک چخیر گویم یک اپوزیسیون باشد که حکومت به همون اپوزیسیون انا شتات سکند تو به نظر گیرد فکر و خیال بیاره. نه اینکه وای مثلا برای حکومت سیاه کنه شما آدمی به مقابل حکومت این خیلی فهمیدم ممکن و باید حکومت نرمال آدمایی که در همون سر دولت فکر و خیال درست دارن باید
خرسند شوند که آدمایی هست که ما را سیاه میکنن، نه اینکه وای همین برای حکومت را سیاه کنید، شما دشمن خلق، شما را باید برن در محبس سالهای طولانه محکم کنن. یک تاش مثلا من میدونستم زید سعید و یکو کمبودی نداشت، و یک توجیه فردی بسیار نسبت ملت خودش، ملت بسیار دوست میداشت. وای سال 97 20 میلیون دلار قطعی از روسیه در تاجیکستان آمدگی آدم. او میگفت که وقتی که من در مسکو پول بسیار داشتم، نه ابراموویچ پول داشت، نه علیشیر عثمانیچ پول داشت. کمبودی وای همین که دیرش بیر ملتش میسوخت، خست آمد تاجیکستان خودش در بلا زد. انا برای همون فقط فردایی که یک آدمایی که باز سر دولت بیان که ملتشون ناز بینن، ملتشون دوست دارن، وطنشون دوست دارن. وقتی که شما حکومت دارا رو سیاه میکنید، اینا بعضی عمیق مردم ما فهمیشش پس شده است که فرق نمیکند که حکومت چیست، تاجیکستان چیست. این تماما دو چیزی به همدیگر از همدیگر فرق دارد. حکومت این آدمایی که حاضر سر دولت چیستگیر ما در نظر داره. دولت این مثال تاجیکستان، تاجیکا، این تماما دیگه چیز. بعد اولش برای که اقتصادیات، برای که همه چیز باید همه چینامونیکا، مثلا همه کارگرای دولتی را باید یک مزدی مهنت یتید که او به همون مزدی مهنتش زندگیش گذراند. اگر همین کار نکنه، هزار قانون برارد که آدم ها را هر روز کشن، همون رشوه‌خوری و پاره‌خوری دوام میتید، او گم نمیشه. شما آل بیستین برادر عزیز، شما گفتین کلانسال هستین، شما گفتین کلانسال هستین و موضوع امروزه ما هم همین بود که ما از مردم سوال کردیم که این ما رحمانوف مرد بردیم گورو چوبش کردیم. قدم اول چیکار کنیم؟ چی گپ میشوه؟ یعنی خواستم که مردم هم ایجاد کنن، هم فانتزیاشو بالا بروه و هم در این باره فکر کنن که این افسانه نیست، این حقیقتی است که ما را انتظاره. امروز باشه، فردا باشه، دیر باشه، نزدیک باشه که این حقیقت ما شما را انتظاره. شما که مثلا کلانسال هستین و بسیار تجربه دارین در سیاست، اینا بگذاریم حاضر رحمانوف مرد، چی گپ میشه در تاجیکستان؟ کی پرزیدنت میشه؟ رستم پرزیدنت میمونن یا مردم میبرن در کوچه ها خرسندی دیگه رقص میکنن؟ چی گپ میشه؟ خیلی باوری دارم که قریب 90% مردم تاجیکستان همین حوزه حکومت دارا رو دستگیری نمیکنه. وقتی که مثلا رحمانوف مرد، و فکری من باید یک آدمای سالم جمع شدن، یک دولت موقتی تشکیل کنن، یک دولت موقتی که تا انا انتخابات نو شدن و یک انتخابات انده باید که یک آدمایی که مثلا با گفتم که سطح بلند داشتگی پروگرام داشته باشن که همون پروگرام خودشون قطعی مثلا از تلویزیون، از همه پروگرام های تلویزیون و یوتیوب اینترنت استفاده برن، همون پروگرامی اویو در همه مردم دسترس باشه. مردم فهمن که مثلا کبیریش چه خیلی پروگرام دارد، محمد اقبال مثلا منوچهر کوهستانی چه خیلی پروگرام دارد. و برای مثال من گفتم یا که مثلا برادرای 24 انو که حسین اشور و دیگر ها در تاجیکستان هم، در همین حکومت تاجیکستان هم بسیار فردای بسواد دانشمند و سطح بلند هستن، یک بیار نمیمونن کار کنن. برای اون که باید یک کس گپ زند، یک کس چی که گوید همه کس غلام برین امورا گوش میکن. دیگه خیر اگر فکر داشته باشه شما یک دشمنی مردم اعلان تو میکنن که دشمنی حکومت. فکری من باید همون خیلی آیسته وقتی که مثلا 5 سال پرزیدنتی، 5 سال همه دولت های پیشرفتند 5 سال، در مثال یک برادر برآمده 3 سال و 2 ساله، اینا گپای زیادتی. 5 سال مثلا در نیمی پروگرامش 2.5 سالنده باید یک برای در پیش مردم اچاتیت که در همین 2.5 سال چیکار کرد.
که همون مردم مثال بینن که همین آدم در دنیا مثال یک مثال کاری یک اینی کارا را کرد. بعد مثلا مردم هم خیلی چیز حقوق تیان که همین مردم اگر دونیم سالانده همه بینن که او یگون پیشروی یگون مثلا پروگرام خوب نداره توانن که باید اتحادیت کنن مثلا امضا جمع کنن همون گویان که اون کارش نمیشود فقط روی انا سول روی چیز قطعی به جنگ به یگون چی جنگ این یک کثافت است جنگ سولی گنده از جنگ نسل خوب است من جنگ دیدم برادرای من هم به هیچ کشتن به هیچی برای چی بودن برای توجیه بودن شد شما باور کنید من در همین دوشنبه همین حکومتدارا در آمدن در زندگی کنی با ترس من کار میرفتم با ترس می آمدم من انا نچالنیک اپراولینی بودم فهمیده ترسیده میرفتم ترسیده می آمدم من یک آدمی که در دوشنبه از بلا نمی ترسیدم همه خیلی شدن که در پیشم وقتی که آدم ها رو به چی کشتن وقتی خانم 16 کس در آمدن شما حس کرده نمیتونید من در چه حالت بودم زنم دخترم کودکان برای همون یک دولت کنیم که مردم آزاد گپ زده تونن آزاد فکر داشته آزاد فکر باشن فقط مردم آزاد سیستم معارف ما و معلم این یک باید یک معاش گیرد که دیگر هیچ فکر نکنه بخشش در این باره سیستم معارف گپ زدیم من فکر میکنم مردم ما خودشون نمیخوان همین سیستم معارفه یعنی از مردم نگاه میکنی همین مردم احساس میکنم که این معارف برای مردم هیچ اهمیتی نداره یعنی من باید میفهمونم منوچهر برای چی برای اون که تمام میکنن مثال میخواند گویه مکتب بعد انستیتوت تمام میکند یکون جای نه کار است نه هیچی نه یک معاش درست میگیرد آدم برای چه معلومات میگیره برای اون که همون معلومات شما را خوراند وقتی معلومات شما را خوراندن نمیتونه اون معلومات که نه در کار است قدرش پس میشه آدم معلومات هیچی نه در کاری چیزی در افت اوخی ما هم خیر شده است که همون دیگر بچه مکتب تمام میکنن میپرسیش کجا میره میگوت روسیه ما یک دولت گاستربایتر با گاستربایترهای بی سواد تیار میکنن همون آدم ها را مثلا یک قیامت مکتبای اولی تشکیل چیز کردن مکتبای اولی در تاجیکستان و هوا کی نه در کارن معلومات هوا هیچ جنده کار نمیگیره اکادمی نوک داره پر اکادمیکو و در کجا همون کار اکادمیک انا تطبیق شده است که اکادمیک عنوان اکادمیکی رو گرفته و وای همون مثال خیمیک باید یکون مثال برای دکتر که تشریح کردن باید همون شما یک نوگیری در همون علم مثلا اکادمیک شدننده و در کجا در یک تاجیکستان یک دولت قفو زدگی یک دولت فساد زدگی بیچاره در دور اتحاد شوروی حالی بسیار وقت سیاه میکنن اتحاد شوروی را من بسیار فکرهای بسیار آدم ها خطیر راضی نیستم در یک فاحشه نمیفته در تاجیکستان یک فاحشه نبود حالی بیچاره این عیب مردم عیب زنکا نیست عیب ما مردکا نمیتوانیم که یک شرایط درست برای همون دولت ما برای زنکا تشکیل کنیم که همون زنک فکری بد نکنه فقط کاری ما مردکا همین زنک برای این افسوزدت کنی این زنک اونتای و زنک اونتای یک بار همون با چه اساس همین راه با میرود یک بار شما فکر نمیکنه بعد کثافت اساسی ملت ما در همین که زنک ها ما بی سوادن وقتی که زنک بی سواد شد اون اویله بی سواد میشه برای اون که زنک این اساس خونم همه مردکا در روسیه کودک قطعی همون زنک میمونه اگر زنکی با سواد باشد فرزندش سواد میگیره وقتی که مکتب اومد باید یک کس چین قطعی درس تیار کنه روسا همه خیره همه ملت های پیشرفته همه خیره ما همه خودی گوسفند برین در کوچه سر میتیم میخوام که باید دانشمند شود و برای دانشمند شدن من مثلا یک وقت یک چیز بودم ترینر بودم
من بچه ها را یک 40 کسه به پول مشق میدادم. میپرسیدم که پدر و مادری کدامت بگوی گریبانت میبیند که چرکینه یا نه، میگوید بعد فرزندم آبازی کنو بعد خواب رو یک سر خیزی دندانت شو سر روت شو کوچه برآمدی گپ یگان تاش گپ نمیزند که پدر و مادرم هم خیلی میگوید. و ما میخوایم که ملت ما پیش رود. هیچ محل ملت پیش نمی رود. برای که ملت پیش رود در اون ملت خراجات حرکت کردن در کار. همه مشکلات این مردم ما را همه حکمت رحمان و فاسگانه مردم ما قدر در سطح پس نبودن، حتی در وقت شوروی هم برادر وقتی شوروی من آدمی وقت شوروی من روسیه صدها بار میامدم در اتحاد شوروی. باور کن من در 2 سال در یاکوتیا کار میکردم، من خودم تعریف نمیکنم. از من چچنش هم میترسید، داغستانیش هم میترسید، روسش که هیچ حساب نمیکردم. انا مسحت مو بلند بود. حاضر مورا یک هم کردین که یک آدمای نادرکو. من همین چیزا خطی مثلا همین مهاجرا خطی کار بار دارم و بیچاره هیچ سطح ندارم، برای که همون محیطی همون تاجیکستان مردم به سطح کردن پرس افتاد. محیط او مکارین که یک چی است وای انا پداگوگ گفته است که روسی کرده بعد تاجیکی ترجمهش میکنن. گفته است то что семья годами делает, улица может за неделю все разрушить. То есть то چیزی که اویله سالها خطی تربیه میکند کوچه در 1 هفته میتوند که ویران کند. وقتی در کوچه ما گپ حلال نیست، در دوشنبه فقط از حقارت بغیر از دغلی دیگر یگان چیز نمیبینی. وقتی که در اطراف شما آدمای همه خیلی بد رفتار و دغل و میلیتیاش میروید یگان گپ حلال نمیزنند بغیر از حقارت بغیر از دشنام. انا باید مردم محافظت کند، بجای محافظت کنی و یا بخاط حقارت. برای که یک آدمای به سطح از خفازدگی در میلیتی تاجیکستان حاضر کار کردن. مثلا تو سالهای انا 10-8 همون میلیسوهای دور اتحاد شوروی بودن، با قطعی با او گپ زدن میشد، یک دانش داشتن، یک خیرات داشتن، گپ زدن میشد، یک رفتار کرد. حاضر بغیر از حقارت او یک دوبینکش دادین، برای دوبینکش برای خودش محافظت کنی برای تاجیکا رو زدن است. تمام پروکراتورش میرید یگان حقوقیت نیست، سودش میرید همون خیل، پلیسش میرید همون خیل، همه جو. بعد همه کس یک معاش نوچیز میگیرن. وقتی که معاش نوچیز گرفتی که تو باید اویلت خورونی. همون پلیس هم بعضا وقت میبینیش وقتی که در دستی وای غلطی برای که از تو یگون چی کشد و گیرد تخمدوز باشه شترزوز زد میکنه تو پرتو. بعد یک چیز دیگه مثلا من آدم طبیعتم بیزه همین خودتا منوچیر 1 بار در کیف زنم تو خواب کنی، 2 بار در کیف زنم خواب کنی، برای که من آدم طبیعتا بعد من فکر میکنم انا حاضر توجیکای ما همش در همین حالت هست، همش در همین حالت. با چه سوال داری منان در گفت زن که من همین دلم ما شما را باید از اولی برنامه داخل میکردیم. ما را همین دیگر ابولات هم گفتم که همون تبربیگ سخن ته تو هیچی همون تبربیگ نگاه نکردی که دفعه دیگه حتما انشالله تبربیگ سخن میتیم. تبربیگ حتما دستش خطی همین خیلی یک طرف و طرف بکنه به خاطر کلان سولیت و به خاطر واقعا گپای درست و میتونیم که از صحبت‌های شما استفاده بریم. تشکر زیاد. امروز برنامه را تیار کردن امروز کمی خسته هم شدگی هستم، قریب 5 ساعت من حس کردم بعد بسیار التماس من یک کمبودی اما بسیار یک آدم را یک گپ 10 بار تکرار میکنن. همین دیدی که گپش به منطق رفت است در بور یک آدمی که گپ زند که همه مردمی که برآمد تو را گوش میکنن استفاده برن، نه اینکه همین من رفتم من بچم تولد شد بچم منتو شد سوید نشد. همه میدونه در تاجیکستان سوید نیست، همه میدونه دینا. همین یک گپ 10 بار تکرار کردن. تبر بگی عزیز گپ دایی است که مردم اولین بار میوروین و
بغیر از این چیز موضوع ندارن. همه تبربک تولد شدگی نیستن که اخی این مردم همش اگر سواد شد گپی مردم اگر سواد شون همشون مثل شما بود دیگه در کار نبودیم مدعیجه اصلا خودشون دیگه از خفای زندگی شدن میگرفتن. به همون خاطر ما وقتی که با یک جامعه کار برداریم و جامعه مردمی با سواد داره مردم بی سواد داره دیگه نمیشه که در اوج سطح گذاری کنی. به همون خاطر ما هم کوشش میکنیم که در اینجا هر یک نفر حرف دلش بگه و نفری باشیم که بتونیم که حرف دل جامعه را گوش کنیم. مثلا بعض نفر در زندگیش هیچ وقت صحبت کردگی نیست بغیر از تلفنی که با خانواده‌اش امروز از زیاده از 500 نفر تماشاش میکنه گوش میکنه او هیجان زده میشه. شاید که مثلا یک گپ 20 بار تکرار بکنه. همین خودم پیش از اینکه در پیش کامera میام دل ما در میگیره تا در حالی که ما زیاده از 7 سال میشه که در همین صحبت کردن مثلا مبارزه هستم. یعنی این چیزایی هستن که بله این گپ شما درست است که یک نفر اگر 100 بار یک گپش تکرار کرد این گپ درست است، اما وقتی که یک نفر اولین بار میوره میگه که اولین بار ما صحبت میکنم او را ما نمیتونیم که ناراحتش بسازیم که دل سرد بشه. او را ما کار میکنیم که او دفعه دیگه باز بیشتر صحبت بکنه. نه از نقطه نظری خودت درست. من او آدم چیز کردنی نیستم برای اون که مردمی مور هم خیلی مردمی بیسواد کرده پرتافتن مردمی که دو کلمه درست گفتن نمیتوانند. مثلا همون خیلی شدیم که زبان ادبی خسروی تاجیکی گم شد ساده است. همون زبان کوچکی بخور بگیر ای چه آمده آدم رو همون خیلی کردن در کار که اویسته ما باید زبان ادبی دولتی تاجیکی است. من در وقتی اونورسیت خوندنم یک بچه قلعه خومی رحمتی همکورسم بود یک وقت برآمد و بعد همین لهجه قطعی گپ زدن گرفت. یک معلمی تاریخ کپیسیس بسیار مرده که خوب بود ولی هم با فکرم در حیات است. بعد گفت که برادر گفت تو استودنتی اونورسیت هستی و تو زبان ادبی دولتی تاجیکی است و درست گپ زدن یاد گیر. ما در قلعه خوم هم خیلی گپ میزنیم. گفت یک قلعه خوم تا تعریف نکن 7 خر داشت با قلعه خومه یکی گپی وای برین آخر بعد گفت بیا گفت اکو پامیرش برود پامیری قدی گپ زند یخنابی قدی آخر بعد زبان ادبی دولتی تاجیکی کجا میشود. و ما مثلا من از یک نوحه کوهستان ام اصلا در دوشنبه خیلی عمرم اساسا گذشته که در دوشنبه نه که من از کوهستانم وادی زرافشان مردم ما هر کشلاقش لهجه داره. ما حرکت میکنیم که مثلا زبان ادبی دولتی تاجیکی رو درست گپ زنیم. من نمیگویم که من بسیار درست گپ میزنم، من حرکت میکنم. مثلا در وادی زرافشان بخور بگیر دف شو چوکه سای ای چو میشای همین گپای استفاده نمیبره. مثلا گیر میگوین خور میگوین رو میگوین برو نمیگو رو شین بسیار با مثلا من اکن چیز یک وقت یک برادر کلابی گفت که ما همین زبان دولتی به نزدیک است. بعد من یک کلمهش گفتم دیگه خب کرد. گفتم اساسا کلمه اتاتون و خب کرد اتا گفتم این کلمه ترکی درباره محل رفتی که ما خونی مرده ما محلچگی که ما هستک. اما من عموما منوچهر عینی عموما من محلچگی از همه برادر منوچهر محلچگی از همه چیزی بد است. باید ما توجیه شویم. با این گپ من معنای محلچگی نداره. پروست من امو گپ من چیکی باید ما حرکت کنیم که ادبی درست گپ زدن یاد گیریم. ما اصلا حاضی یک چیز از ده برادر عزیز وقتی که ما میگیم ادبی حاضی مردم ما حتی اگر که با همون لهجه‌ای که در خانه صحبت میکنن صحبت کنن من راضیم. میدونیم به خاطر چی؟ به خاطر که امروز نه تنها همون لهجه‌ای که شاید که مثلا بعضی کلمه ها دیگر طور گفته شان استفاده این برن. مثال مثلا ما مردم کوهستان ما مثلا در جای ما زندگی میکنیم ما میگیم که علاخونه انجور خونه مثال گفته ایستادم. امروز مردم در همون کوهستان میگن کوخنی مثال گفته ایستادم که همون چیزایی که مردم تاجیکی استفاده برن. یه علاخونه درسته در جای ما آشخونه میگویم. مثلا آشخونه مثال گفته ایستادم که بعضی چیزایی هستن که گپ درست من مردم
تحقیر کردنی نیستم، برای که این عیب مردم نیست، این عیب همون مکتب. فهمیدید؟ کارخانه‌های دولتی از در همون تلویزیون تاجیکستان میبرون لهجه خطی گپ زد. فهمیدید؟ انا کثافت ما در کجا؟ ما آهسته زبان ادمی ما رو گم میکنیم. و برای چی من گفت سوریا؟ من این خطی یگان مردم درباره زبان ادبی شما 100% درست میگین آقای تبربک. اصلا من هم طرفدار او هستم که مردم زبان مادری خود و ادبی خود خوب بیاموزن، صحبت بکنن. فکر نکنم که اونقدر مشکل باشد، اما ما امروز در یک سطح هستیم که باید کوشش بکنیم که حداقل مردم بدون کلمه‌های روسی زبان تاجیکی را صحبت بکنن. ما فکر میکنم یک نفری که لهجوی صحبت میکنه او تیزتر میتونه که با زبان ادبی صحبت بکنه از اون نفری که لهجوی را 50% روسی گپ میزنه. به همین خاطر تشکر زیاد برادر تبربک، تشکر به همه بینندگان عزیز. من راستی خوشحال شدم از اینکه شما داخل شدین. دفعه دیگه انشالله از اول در این باره صحبت خواهیم کرد. منم گفتم که خسته شدم، اما به خاطر کلانسالی شما گذاشتم که شما صحبت بکنین. لهجه خوب دارین واقعا. این لهجه که شما صحبت میکنین بله این لهجه بودی درفشان یعنی لهجه خیلی خوب است، فهمو هست و لهجه برادری غرمی هم خوب است، لهجه برادری کلوبی هم زیباست. اما وقتی که همه مردم به هم لهجه زیبای خود گپ میزنن، چون اگر ما امروز یک موسفیدی که اصلا کلمه روسی را استفاده نکنیم برای بگوییم که به همین لهجه خود گپ بزنه، خوب او لهجه جوانا را ما نمیگیریم، دیگه لهجه همون نفرایی را میگیریم که بدون این ها و حو گپ میزنن. مثلا نفرایی که واقعا هم زبان خود هم لهجه خود کوشش میکنن که داشته باشن. مشکل نیست، در این باره ما حتما با شما صحبت خواهیم کرد. درباره لهجه، درباره زبان یک برنامه میسازیم. برادر تبربک تشکر زیاد. خدا نگهدار شما باشه. همه تماشابینان عزیز خداوند نگهدار همه شما باشه ان شاء الله که هر روز تشکر زیاد برآمده خودت گوش میکنم. از پیشم یک وقتی قنیگونو میکردم، بعد همون از گرمانیا بسیار برآمد میکرد. یک گرمانی و یک وقت درباره همون یک دختری که تاجیک، دختری که در افغانستان، تاجیک افغانستان مثلا مقایسه کردن، چه دختری که افغان چه آزاد گم میزنه، دختری که تاجیک دو کلمه گم میزنه، گپزنی را گم میکنه. همه چیزا رو همش من گوش کردم. بسیار پروگرام‌های خوب داره. مثلا پروگرام‌های تربیوی بسیار شدن از سرکار که مردم خلاص قاشق درست قپیدن و گپ زدن و کوچه برآمد چه رفتار کردن، همه چیزا رو گو پروگرامتون خوش کنید که مردم بسیار از همه این فکرها هستن. واقعا درست میگن. یعنی بعضی چیزای تربیوی میخواهیم داشته باشیم. انشالله که باز هم با شما در صحبت خواهیم بود. شما در همون یوتیوب در اونجا بنویسین که من برای شما ایمیل خود روان کنم، در اونجا میتونیم که با طریق ایمیل صحبت بکنیم. بعضی تیم‌ها شاید که ما از شما بیاموزیم و هر نفری که در اینجا عالم است، من میدونم پروفسورها در اینجا نشستگی هستین، هر نفری که میتونین به من کمک بکنین. شاید فکر بکنین که بعضی چیزا را میتونین که مثلا بفرستین برای من در فیسبوک من، در اینستاگرام من، شما میتونین چیزا را بفرستین و ما کوشش میکنیم که با اون برنامه‌های تربیوی را بیشتر بکنیم. تشکر به همه شما. خدا نگهدارتون باشه تا برنامه دیگر.